دفعه پمپ بنزینه. گزارشگر من و تو صدای شماست. مشهد هم زدن همین الان میدان قدس ترجیح بوده نارمک تهران. اگه شاهد رویدادی هستید یا تصویر و گزارشی از وقایع در اختیار دارید، الان رو پلم نگاه کنید نصف بلوک رفته. از طریق گزارشگر من و تو اون رو با دیگر هم میهنان در میون بذارید. ساعت 7 تا 7 دقیقه تهران، از محله آریا شهر. دود معلومه. شرق تهران ساعت 10 دقیقه به 8. دودی که از صدا و سیما بلند شد. شما رسانه هستید. سلام بر شما، وقت بخیر، خوش آمدید به این برنامه خبری. من علی همدانی هستم. ساعت به وقت لندن 10:50 بامداد چهارشنبه، به وقت تهران 12:20 پخش زنده برنامه‌های من را از این لحظه آغاز می‌کنیم. انفجارهای مهیب در شرق تهران و از بین بردن مراکز سنتریفیوژی حکومت در ساعات گذشته در صدر خبرهای جهان قرار داشته. ارتش اسرائیل اعلام کرده که یک سایت تولید سنتریفیوژ و مکانهایی برای ساخت سلاح در ایران رو هدف قرار داده. ویدیوی ارتش اسرائیل منتشر کرده از لحظاتی که آماده می شده. بله، این ویدیویی هستش که دیدیم. ارتش اسرائیل گفته که این حملات توسط بیش از 50 هواپیما انجام شده و بر اساس آن تأسیسات تولید سنتریفیوژ در تهران و همینطور چندین سایت ساخت تسلیحات از جمله تأسیسات تولید مواد اولیه و قطعات مورد استفاده در مونتاژ موشک‌های زمین به زمین مورد هدف قرار گرفته. تصاویری که از تهران مخابره شده نشان می‌دهد که بخش‌های عمده از شمال و شمال شرق تهران دیشب آتش بسیار گسترده‌ای رو دیدن. در بیانیه ارتش آمده که بیش از 50 فروند جنگنده نیروی هوایی اسرائیل در چارچوب تلاش گسترده برای آسیب زدن به برنامه توسعه سلاح هسته‌ای جمهوری اسلامی یک سایت تولید سنتریفیوژ در تهران را بمباران کردند. این سایت به منظور افزایش حجم و سرعت غنیسازی اورانیوم برای تولید سلاح هسته‌ای توسط حکومت اسلامی استفاده می‌شده. آنطور که ارتش اسرائیل گفته، می‌تونیم یک بار دیگه ویدیویی رو که ارتش اسرائیل منتشر کرده از لحظاتی که آماده می‌شدن تا این سایت رو مورد هدف قرار بدن ببینیم. بله، همونطور که داریم می‌بینیم این جنگنده‌ها آماده میشن. رژیم جمهوری اسلامی گفته شده که از این سنتریفیوژها استفاده می‌کرد. همینطور بر اساس گزارش‌هایی که دریافت کردیم، دانشکده افسری امام حسین متعلق به سپاه پاسداران جمهوری اسلامی هم که فرماندهان سپاه پاسداران به ویژه از آنجا فارغ التحصیل شده بودند، دیشب مورد حمله قرار گرفته. با این وجود که شب گذشته خبر آمد که منطقه 18 تهران را ارتش اسرائیل در پیام‌هایی گفته بوده که تخلیه بکنید، منطقه‌ای که گفته می‌شد نزدیک است به فرودگاه مهرآباد، اما ظاهراً انفجارها جای دیگری بوده. تصاویر بسیار زیادی ما از همه شما دریافت کردیم، با وجود آنکه اختلالات گسترده اینترنتی وجود داشت و حتی برای لحظاتی اعلام شد که ارتباط اینترنت ایران با جهان قطع شده، اما به بحث برقراری مجدد ارتباط با وجود اختلالات گسترده تصاویر زیادی رو از آنچه که دیشب در تهران اتفاق افتاده دریافت کردیم. بر اساس تصاویری که ما دریافت کردیم، برخی از این انفجارها به اندازه‌ای گسترده بوده که رنگ آتش آن سرخ بوده، سرخ‌تر از همیشه بوده و همینطور یک مخاطب نوشته بود و البته در تصاویر هم گویا بود که این انفجارها شکل قارچی به خودش داشته. میتونیم شروع بکنیم تماشای این تصاویر رو که از تهران به دست ما رسیده از انفجارهای شب گذشته. بله، همونطور که نگاه میکنید انفجارهای گسترده‌ای بوده. همونطور که به شما گفتم، اسرائیل گفته که توسط بیش از 50 هواپیما این انفجارها انجام شده. نگاه میکنیم به تصاویری که از تهران دریافت کردیم. بله، پردیس امشب 26مه 27 خرداد پردیس رو زدن. حالا کجاشو نمیدونم. وای خدا رحممون کنه. بازم منو میزنم.
یا امام زمان. وای دارم میزنن همینجور. دردیسه. این کجاه؟ بهمون خیلی دور نی. نه تهران اینجا کجا؟ دردیسه. این چیزه بود کجا بود؟ بهمون نزدیک الان. آقا اون روزی گفت چیه؟ نه این طرف فناوری این ور بود. اصلی این ور رو زدن. الان اینجاست. دوباره داری میزنه. دیدی گفتم حال کردی. صدا اولی اومد. آنچه که تماشا می‌کنید بینندگان گرامی در ساعت 12:26 به وقت ایران 10:56 بامداد هست به وقت لندن. برنامه زنده ما رو تماشا می‌کنید که از لندن به سوی شما پخش می‌شود. تصاویری رو که تماشا می‌کنید تصاویری هست که از انفجارهای دیشب به ما رسیده از شمال شرق و برخی دیگر از مناطق ایران، تهران از جمله از دانشکده افسری دانشگاه امام حسین. وای دودو نگاه کن. وای 10 تا بکنم زد، 10 تا 15 تا زد. یه چیز عجیب زد. دودو نگاه کن. قارچی ها میبینی؟ وای هنوز صداش نیومده. قارچیه واقعا قارچیه. یا خدا چی زد؟ ابوالفضل این چیه؟ یا حسین چقدر نزدیک این کوه؟ چیه؟ چرا اینقدر بزرگه؟ آتیشو ببین. وای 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 اصلا همه جا روشن شد. این چرا اینقدر وای حاجی کجاییم؟ بام پارکیم. نگاه کن. بله کامران. این محلی کامران داداش سرخستاره. کوچه همه جا روشن شده. زدن کیری. پارک پایین. بابا این محله حاجی، این تو محل خودمون سرخستار نیست. سرخستاره این داداش. کوه رو نگاه. پشت کوهی. سرخستاره این داداش. پارک پلیس سرخستار. آی حاجی چی
بله، تصاویری که نگاه کردید شب گذشته سه‌شنبه و شب و چهارشنبه صبح بود که از تهران به دست ما رسیده بود. لحظاتی قبل خامنه‌ای در حساب کاربریش در شبکه اکس توییت کردن خودش که از این کارا نمی‌کنه، البته دفتر معظم انجام میدن. پیام تلویزیونی خامنه‌ای به ملت ایران تا دقایق دیگر منتشر خواهد شد. ظاهرا این پیام ضبط شده است، منتشر خواهد شد. اما اجازه بدید که تصویر دیگری رو که در نخستین ساعات سحر امروز دریافت کردیم که مخاطبی که برای ما فرستاده نوشته که منطقه حکیمیه تهران رو نشون میده، باز هم در شرق. ساعت 4:27 بالای حکیمیه. تصاویری که تماشا کردید تصاویری بود که در طول شبانه روز در طول 12 ساعت گذشته از تهران دریافت کردیم. یک بار دیگه خبر رو تکرار میکنم که نیروهای اسرائیلی، ارتش اسرائیل تایید کرده که مناطقی رو در تهران مورد هدف قرار داده. شب گذشته به گفته ارتش اسرائیل این حملات توسط بیش از 50 هواپیما انجام شد و بر اثر آن تأسیسات تولید سنتریفیوژ در تهران و همینطور چندین سایت ساخت تسلیحات از جمله تأسیسات تولید مواد اولیه و قطعات مورد استفاده در مونتاژ موشک‌های زمین به زمین مورد هدف قرار گرفتند. همینطور گزارش‌ها حاکی است که آنطور که رسانه‌های وابسته به سپاه پاسداران گفتند، خبرگزاری فارس از جمله دانشگاه امام حسین در حومه شرقی تهران هدف قرار گرفته شده. این دانشگاه یکی از مراکز اصلی آموزش فرماندهان سپاه پاسداران و آنطور که گمان می‌رود بسیاری از فرماندهان و مقامات حکومت اسلامی از فارغ التحصیلان این دانشگاه، البته دانشگاه امام صادق هستند. البته بماند که جمهوری اسلامی از آنچه که رخ داده تحت عنوان هدف قرار گرفته شدن یک مرکز آکادمیک و آموزشی نام برده. شب گذشته به دنبال خط و نشان‌هایی که خامنه‌ای کشید در حساب توییتری خودش با انتشار یک پست به نام که میخونم براتون، به نام نامی حیدر نبرد آغاز می‌گردد، علی با ذوالفقار خود به خیبر باز می‌گردد. لابد اشاره است به تشابه نام او و نام امام اول شیعیان. جمهوری اسلامی اعلام کرد که حملاتی رو به اسرائیل، حملات موشکی رو به اسرائیل آغاز کرده. عبدالرحیم موسوی که هست رئیس ستاد کل نیروهای مسلح جمهوری اسلامی با حضور که به تازگی به این منصب رسیده، با حضور در تلویزیون حکومت این پیام رو فرستاد. ملت بزرگ ایران آنچنانی که تا کنون در تاریخ نشان دادند در برابر هیچ گونه تجاوزی سر تسلیم فرود نیاوردند و در مقابل این اقدام وحشیانه هم ضمن ایستادگی رژیم صهیونی را به سزای اعمال جنایتکارانش خواهند رساند انشاءالله به حول و قوه الهی. اما عملیاتی که تاکنون اجرا شده صرفاً هشدار برای بازدارندگی بوده است و عملیات تنبیهی به زودی اجرا خواهد شد. لذا به جد به ساکنین سرزمین‌های اشغالی به ویژه تل‌آویو و حیفا هشدار داده می شود برای حفظ جان خود این مناطق رو ترک کنند و خودشون رو قربانی امیال حیوانی نتانیاهو نکنند. آزادگان جهان هم اطمینان داشته باشند ملت بزرگ ایران با طلایه‌داری نیروهای مسلح انتقام خون شهیدان را خواهند گرفت انشاءالله به حول و قوه الهی. بله، آنچه که دیدید رئیس ستاد کل نیروهای مسلح جمهوری اسلامی بود. صبح امروز وزیر دفاع اسرائیل هم توییت کرده و نوشته نمادهای حکومت بمباران میشوند. او نوشته از صدا و سیما گرفته تا نهادهای دیگر مردم در حال فرار هستند. این سقوط یک دیکتاتوری است. این حرفی بود که وزیر دفاع اسرائیل زده و گفته که عملیاتی که در حال انجام هست سقوط یک دیکتاتوری است. در زمینه ادعاهای جمهوری اسلامی درباره توانهای تسلیحاتیش دیروز سخنگوی وزارت دفاع حکومت اسلامی چنین گفته: به لحاظ جنگ سخت ما دست پری داریم. در وزارت دفاع ما از گذشته
وقتی مقایسه میکنیم با قبل از انقلاب که 90% تسلیحات و تجهیزات ما وابسته به خریدهای خارجی بود، الان بیش از 90% تسلیحات و تجهیزات بسیار پیشرفته‌ای که معدود کشورهایی در دنیا چنین تجهیزات پیشرفته موشکی و غیر موشکی رو در اختیار دارند به صورت بومی هست. چون ما 110 دانشگاه پشتوانه دستیابی ما با این تسلیحات و تجهیزات پیشرفته و قابلیت ساز آفندی و پدافندی بوده و همچنین ما امروز صنایع نظامی و صنایع دفاعیمون از قبل با توجه به برآوردهایی که وجود داشت که این رژیم یک رژیم در واقع جنایت پیشه و متجاوز و شروری هست و پیش بینی هایی میشد که این رژیم ممکنه دست به شرارت بزنه، از گذشته وزارت دفاع دست نیروهای مسلح رو و منابع مورد نیاز اونها رو از جهت تسلیحات، تجهیزات، مهمات و امکانات پیشرفته پر کرده که بخشی از اینها هنوز بخش قابل توجهیش به لحاظ نوع تسلیحات و نوع تجهیزات استفاده نشده. امروز یکی از این موشک‌ها برای اولین بار استفاده شد که دیدیم در واقع اصلا اونها متوجه نشدن، یعنی گفتن به هیچ وجه اصلا ما حس نکردیم که اصلا رهگیری بکنیم، ردگیری بکنیم و با او مقابله بکنیم. این شگفتانه ها رو بیشتر خواهند دید و لذا جنگ ترکیبی بخش سختش خوشبختانه قابلیت های بسیار بسیار ارزشمندی وجود داره و به مرور زمان دشمن صهیونی کم خواهد آورد. بله، این اظهارات در حالی هستش که شب گذشته با وجود آنکه جمهوری اسلامی اعلام کرد که حملات موشکی رو هم دیشب هم بامداد امروز آغاز کرده، اما ظاهرا این موشک‌ها اصابت نکردن. خبرها در این زمینه رو دیرتر به دقت برای شما خواهم گفت. همینطور آژانس بین‌المللی انرژی اتمی لحظاتی قبل در بیانیه‌ای تایید کرده که تأسیسات سنتریفیوژی تسا در کرج و یک مرکز تحقیقاتی در تهران مورد هدف قرار گرفته و این سازمان این خبر رو لحظاتی قبل تایید کرده. ما میدونیم که ارتش اسرائیل هم گفته بود که تأسیسات سنتریفیوژی در تهران رو مورد هدف قرار داده بوده. اما همونطور که به شما گفتم لحظاتی قبل خبر آمده بود که علی خامنه‌ای قرار هست تا لحظاتی دیگر خطاب به مردم پیامی رو منتشر بکنه. این پیام قطعا زنده نخواهد بود آنطور که در لحن پیام ها بود. تلویزیون حکومت اسلامی پخش برنامه‌هاش رو به سوی برون مرز محدود کرده و دریافت این تصاویر بسیار مشکل هست. تصاویری که تماشا می‌کنید از طریق تلویزیون ایران و از طریق شیوه ویژه‌ای هست که ما داریم استفاده می‌کنیم برای دریافتش. به محض اینکه اظهارات خامنه‌ای رو دریافت کردیم شما رو در جریانش قرار خواهیم داد. این دومین باری خواهد بود که خامنه‌ای در طول 5 روز گذشته ظهور کرده. مشخص نیست مکان اون کجا هست. اشاره می‌کنم به اظهارات روز گذشته دونالد ترامپ دیروز در 2 توییت متفاوت، یکی از جمهوری اسلامی خواست که بدون قید و شرط تسلیم بشه. بله، همونطور که نگاه می‌کنید در شبکه سوشال آقای ترامپ پستی رو منتشر کرده که از جمهوری اسلامی می‌خواهد که جمهوری اسلامی بدون قید و شرط تسلیم بشود. او در پست دیگری در همین شبکه اجتماعی به خامنه‌ای گفته بود که مقامات امنیتی و سازمان‌های امنیتی لابد آمریکا و اسرائیل اطلاع دارند که مخفیگاه او کجا هست، اما فعلا قصد کشتن او را ندارند. آقای ترامپ با لحنی هشدارآمیز گفته بود که شهروندان غیر نظامی آمریکا و اسرائیل لابد و همینطور پایگاه‌های نظامی آمریکا نباید مورد هدف قرار بگیره و صبر آمریکا در حال صبریز شدن هست. بعد با طعنه آقای ترامپ گفته بود که از توجه شما به این مورد سپاسگزارم، خطاب به خامنه‌ای. اما در اظهارات بی سابقه ای از یک مقام اروپایی، فردریش مرز صدر اعظم آلمان از حملات اسرائیل به جمهوری اسلامی ابراز خوشنودی کرده و گفته اسرائیل با بمباران ایران بخش سخت و کثیف کار را برای بقیه به دست گرفته و انجام داده. آقای مرز که در حاشیه اجلاس گروه 7 در کانادا با شبکه ZDF آلمان مصاحبه می‌کرده گفته من فقط می‌توانم احترام عمیق خود را به ارتش و دولت اسرائیل به علت شجاعت آنها برای دست زدن به چنین کاری ابراز کنم. صدر اعظم آلمان گفته از نظر او حکومت جمهوری اسلامی با حملاتش برای جهان فقط مرگ و ویرانی به بار آورده و قتل و آدمکشی توسط حماس و حزب الله و همچنین به گفته او
چنانچه اکنون ایران بر سر مذاکره بیاید دیگر نیازی به مداخله نظامی نخواهد بود. آقای متز گفته در غیر این صورت او موافق نابودی کامل برنامه هسته‌ای حکومت اسلامی است که به زعم او میتواند گام بعدی قرار بگیرد. صدر اعظم آلمان گفته برآورد او این است که برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی به طور گسترده‌ای از بین رفته، اما اسرائیل تسلیحات ضروری برای نابودی کامل آن را در دست ندارد، تسلیحاتی که آمریکا در اختیار دارد. آقای مرس همچنین در گفتگو با یک شبکه تلویزیونی دیگر آلمان گفته از نظر او حکومت ایران پس از حملات اسرائیل ضعیف شده و احتمالاً به قدرت سابق خود باز نخواهد گشت که این موضوع آینده این کشور را غیر قابل پیش بینی می کند. اظهار نظر کم سابقه صدر اعظم آلمان بود. ما اطلاع داریم که مقامات اروپایی معمولاً بسیار محافظه‌کار هستند درباره اظهار نظرهاشون درباره مقامات حکومت اسلامی. شب گذشته شاهزاده رضا پهلوی در پیامی با مردم ایران سخن گفت. همیهنانم، جمهوری اسلامی به پایان خود رسیده و در حال سقوط است. خامنه‌ای همچون موشی هراسان زیر زمین پنهان شده و کنترل اوضاع را از دست داده است. آنچه آغاز شده برگشت ناپذیر است. آینده روشن است و ما با هم از این پیچ تند تاریخ عبور خواهیم کرد. در این روزهای دشوار دل من با همه شهروندان بی‌دفاعی است که آسیب دیدند و قربانی جنگ طلبی و توهمات خامنه‌ای شدند. من سالها کوشیدم تا میهنمان گرفتار آتش جنگ نشود. پایان جمهوری اسلامی، پایان جنگ 46 ساله آن با ملت ایران است. دستگاه سرکوب رژیم در حال فروپاشی است. تنها یک خیزش همگانی لازم است تا این کابوس برای همیشه پایان یابد. اکنون زمان ایستادن است. زمان بازپسگیری ایران. همه با هم، از بندر عباس تا بندر انزلی، از شیراز تا اصفهان، از تبریز تا زاهدان، از مشهد تا اهواز، از شهر کرد تا کرمانشاه به صحنه بیاییم. پایان این رژیم را رقم بزنیم. نگران فردای پس از سقوط جمهوری اسلامی نباشید. ایران دچار جنگ داخلی و بی‌ثباتی نخواهد شد. ما برای آینده ایران و شکوفایی‌اش برنامه داریم. ما برای 100 روز نخست پس از سقوط، دوران گذار و استقرار یک حکومت ملی و دموکراتیک برای ملت ایران و به دست ملت ایران آماده ایم. خطاب به نیروهای نظامی و انتظامی، امنیتی و دولتی که این روزها بسیاری از آنها به من پیام می‌فرستند. برای حفظ رژیمی که سقوط آن آغاز شده و حتمی است، روبروی ملت ایران نایستید. خود را فدای رژیم پوسیده نکنید. با ایستادن در کنار ملت، جان خود را حفظ کنید. در گذار از جمهوری اسلامی نقشی تاریخی ایفا کنید و در ساختن آینده ایران سهیم باشید. ایران آزاد و آباد پیش روی ماست. باشد که به زودی در کنار شما باشم. پاینده ایران، زنده باد ملت ایران. به خبری که لحظاتی قبل به دست من رسیده توجه بفرمایید. سازمان سنجش از لغو نوبت دوم کنکور 1404 خبر داده و گفته زمان بعدی دوشنبه 16 تیر اعلام شده. سخنگوی کمیسیون آموزش مجلس حکومت هم اعلام کرده زمان برگزاری آزمون سراسری حدود 3 هفته به تعویق افتاده. با وجود اعلام همه این گزارش‌ها، وزیر آموزش و پرورش پزشکیان گفته جای هیچ نگرانی نیستش. خدمت شما بگم که لحظاتی قبل همینطور خبر آمده که ارتش اسرائیل برای نخستین بار از زمان آغاز درگیری تایید کرده که یک پهپادش در ایران سرنگون شده. ارتش اسرائیل پیش از ظهر چهارشنبه تایید کرده که یکی از پهپادهای این کشور دیشب
بر فراز ایران سرنگون شده. ارتش اسرائیل گفته در جریان یک عملیات یک موشک زمین به هوا به سوی یک پهپاد نیروی هوایی شلیک شده. پهپاد در خاک ایران سقوط کرد، اما نگرانی بابت نشت اطلاعات وجود ندارد. به گفته ارتش اسرائیل از بامداد جمعه بارها عملیات هوایی در ایران انجام شده. یک بار دیگه خبر رو تکرار میکنم. شب گذشته البته یک تصویر حکومت اسلامی منتشر کرد و ادعا کرد که یک پهپاد اسرائیل رو سرنگون کرده و حالا ارتش اسرائیل این خبر رو تایید کرده که از زمان آغاز این عملیات تا حالا تنها یک پهپادش سرنگون شده. جمهوری اسلامی امروز صبح بار دیگر گفت که چندمین هواپیمای یا جنگنده رادارگریز F-35 اسرائیل رو مورد اصابت قرار داده و اون رو سرنگون کرده. در روزهای گذشته ما بارها این خبر رو شنیدیم، از جمله رسانه‌های حکومت اسلامی خبر از دستگیری و بازداشت یکی از خلبانان زن یکی از این جنگنده ها دادن. تا حالا خبری از این جنگنده زن نبود که اگر بود لابد نشان میدادن. ارتش اسرائیل همه این گزارش ها رو تکذیب کرد. یک بار دیگه خبر رو تکرار میکنم. لحظاتی قبل ارتش اسرائیل تایید کرده یکی از پهپادهاش توسط یک موشک زمین به هوا مورد حمله قرار گرفته، اما گفته که خطر نشت اطلاعات وجود نداره. در گزارش دیگری من به شما بگویم که نماینده حکومت اسلامی در سازمان ملل متحد در گزارشی که انتخاب منتشر کرده گفته هیچ چیز مانع غنیسازی اورانیوم برای مقاصد صلح‌آمیز توسط ما نمی شود و این حق ذاتی ماست. این نماینده حکومت در سازمان ملل در ژنو نگفته با کدام سانتریفیوژ قرار هست این اورانیوم ها غنیسازی شود بعد از آنچه که میشنویم از تخریب امکانات سانتریفیوژی حکومت. اما اجازه بدید که به خبرهایی بود که در طول چند ساعت گذشته به دست ما رسیده بازگردیم. از اردبیل این گزارش به دست ما رسیده. شبکه خبری اسرائیلی I24 گزارش کرده که در پی حمله سایبری گروه هکری گنجشک درنده به پلتفرم رمزارز نوبیتکس دست کم 48 میلیون دلار ارز دیجیتال از این صرافی به سرقت رفته. بر اساس این گزارش گروه گنجشک درنده اعلام کرده پلتفرم نوبیتکس نقش موثری در دور زدن تحریم‌ها و تامین مالی فعالیت‌های تروریستی حکومت اسلامی از طریق ارز دیجیتال ایفا کرده. برخی گزارش‌ها حاکی است که مبالغ به سرقت رفته به کیف پولی واریز شده که عنوان آن حاوی عباراتی اعتراضی علیه سپاه پاسداران بوده. اما همونطور که به شما گفتم در ساعات شب گذشته و بامداد امروز حملات گسترده‌ای به اهدافی در شمال و شمال شرق تهران صورت گرفته. یک تأسیسات سنتریفیوژی حکومت مورد اصابت حملات هوایی اسرائیل قرار گرفته. از کرج هم گزارش‌ها درباره هدف قرار گرفتن یک تأسیسات هسته‌ای سنتریفیوژی حکومت حکایت میکنه. از حکیمیه تهران هم ما گزارش‌های مشابهی داشتیم. تصاویری که شب گذشته ما دریافت کردیم نشان می‌دهد آتش و ستون‌های دود بسیار بسیار بزرگی در شرق تهران دیده شده. این ستون دود همچنان تا بامداد امروز هم ادامه داشته. این مجموعه از گزارش‌هایی است که از انفجارهای شدید و مهیب دیشب از شرق تهران به دست ما رسیده. فاز 8 پردیس ساعت 2:30 نصف شب. پردیس امشب 26مه 27 خرداد پردیس رو زدن. حالا کجاشو نمیدونم. وای خدا رحممون کنه. بازم منو میزنم. یا امام زمان. وای دارم میزنن همینجور. پردیسه
این کجاه؟ بهمون خیلی دور نی. نه تهران اینجا کجا؟ این چیزه بود کجا بهمون نزدیک الان. آقا اون روزی گفت چی؟ نه این طرف فناوری این ور بود، اصلی این ور رو زدن، الان اینجاست. دوره داره میزنه. دیدی گفتم حال کردی. صدا اولی اومد. یه چیزی زرن ترکوندن، نیا کن. یا اول پس روشن شد هوا. یا خدا وای دودو نگاه کن. وای 10 تا فکر کنم زد، 10 تا 15 تا زد. یه چیز عجیب زد. دودو نگاه کن. قارچی ها میبینی؟ وای هنوز صداش نیومده. واقعا قارچیه. یا خدا چی زد؟ ابوالفضل این چیه؟ یا حسین چقدر نزدیک این کوه؟ چیه؟ چرا اینقدر بزرگه؟ آتیشو ببین. وای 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 اصلا همه جا روشن شد. این چرا اینقدر وای حاجی کجاییم؟ پاهم پارکیم. نگاه کن. بله کامران. این محلی کامران داداش سرخساره. کوچه همه جا روشن شده. زدن کیری. پارک پایین. بابا این محله حاجی، این تو محل خودمون سرخسار نیست. سرخسار این داداش. کوها رو نگاه. پشت کوهی. سرخسار این داداش. پارک پلیس سرخسار. آی حاجی چی؟ بله، تصاویری که نگاه کردید در طول چند ساعت گذشته از تهران به دست ما رسیده بود. اما نگاهی بندازیم به وضعیت پروازها در حوالی ایران که به نظر من بسیار گویا هستش. همونطور که می‌بینید آسمان ایران، عراق، سوریه، کویت حتی و جنوب ترکیه، اردن همینطور و لبنان خالی از پروازهای هواپیماهای تجاری. شاید خبر از اتفاقاتی می‌دهد در ساعات آینده. ما اطلاعات داریم که برخی هواپیماهای جنگنده و سوخترسان ایالات متحده آمریکا که در بریتانیا نگهداری می‌شدند به سمت خاورمیانه پرواز کردند. اجازه بدید که به کرمانشاه بریم. این تصویر رو ما امروز صبح دریافت کردیم. چهارشنبه 28 ساعت 7:30 صبح کرمانشاه.
مثل باران موشک میاد پایین. پادگان هم مثلا. بینندگان گرامی، همکاران من اینجا حاضر هستن تا تماس‌های تلفنی شما رو دریافت بکنن، اما خواستم به شما بگم که از آنجایی که رهبر حکومت اسلامی بعد از 5 روز قرار هست صحبت بکنه درباره آنچه که در مملکت اتفاق میفته و به ویژه آنکه مقامات آمریکایی و اسرائیلی گفتند از مخفیگاه او خبر دارند و از او خواستند تا تسلیم بشود، به محض شروع سخنرانی او ما باز خواهیم گشت، خبرها رو پی خواهیم گرفت، اما تا پیش از اون از شما دعوت میکنم برای ما گزارشاتون رو ارسال بکنید، جایی نرید، روی همین شبکه تلویزیونی بمونید. ما لحظه به لحظه آنچه که در ایران اتفاق میفته رو به کمک خبرنگارانمون در جای جای ایران گزارش میکنیم و همینطور از طریق تلفن‌های شما. سالمه و تینا منتظر شما هستن. شماره تلفن گزارشگر ما رو یادداشت کنید. رسانه واقعی شما هستید و گزارشگر اولین و تنها پلتفرم مردمی برای انتشار ویدیوهای شما. برای ارسال ویدیو به واتساپ یا تلگرام گزارشگر همین حالا این QR کد رو اسکن کنید. بینندگان گرامی، وعده داده بودم که با دوستانم، همکاران نازنینم سالمه و تینا همراه بشین، اما خلاصه متن آنچه که خامنه‌ای گفته آمده. همونطور که حد زده میشد این پیام زنده نیست، مستقیم نیست، به خاطر اینکه او احتمالاً دسترسی به امکانات زنده نداره و به هر حال حکومت اسلامی رهبرش لحظاتی قبل اعلام کرده. این مطلب رو میخونم و با شما میخونم، اولین باری هست که دارم میبینمش. رژیم صهیونیستی مرتکب اشتباه بزرگی شده و به سزای اعمال خود خواهد رسید. خامنه‌ای گفته ایران تجاوز رژیم صهیونیستی به حریم هوایی خود را نخواهد بخشید و خون شهدای خود را فراموش نخواهد کرد. و خامنه‌ای همینطور گفته نیروهای مسلح ما آماده دفاع از میهن هستند و مورد حمایت مسئولان و همه مردم قرار دادن. پیام خامنه‌ای هست. یک بار دیگه من برای شما پیام خامنه‌ای رو در حالی که کوشش میکنم ببینم آیا متن کامل این حرفا رو میتونم برای شما پیدا بکنم یا نه میخونم. خلاصه حرفای خامنه‌ای چنین هست: رژیم صهیونیستی مرتکب اشتباه بزرگی شده و به سزای اعمال خودش خواهد رسید. خامنه‌ای گفته ایران، یعنی جمهوری اسلامی، دفعتاً ایران شد اون جمهوری اسلامی اینها. ایران تجاوز رژیم صهیونیستی به حریم هوایی خود را نخواهد بخشید و خون شهدای خود را فراموش نخواهد کرد. خامنه‌ای همینطور گفته نیروهای مسلح ما آماده دفاع از میهن هستند و مورد حمایت مسئولان و همه مردم قرار دارند. تا اندازه، البته این خلاصه چند خطی هست که لحظاتی قبل خبرگزاری‌های حکومت این رو مخابره کردن. به نظر میرسه که پیام، دست کم این چیزی که من میبینم پیامی است نه به سفت و سختی که قبلا خامنه‌ای صحبت میکرد. به هر حال به محض دریافت تصویر این خبر یا متن کاملش باز خواهم گشت، اما بریم سراغ سالمه و تینا. از رو رسانه ها، بله، به محض اینکه پیام رو ارسال کردن همان لحظه رو ظاهرا همکاران من به من اطلاع دادن که این پیام رو از تلکس خبرگزاری ها برداشتن. پیام خامنه‌ای رهبر حکومت اسلامی که منتشر شده بود رو و برای شما خلاصش رو خوندم. بلافاصله خبرگزاری‌های حکومت از تلکس خبرگزاری‌ها برداشتن. به محض دریافت متن کامل پیام رهبر حکومت اسلامی و تصویرش به شما باز خواهیم گشت. این شما و این سالمه و تینا. درود بر شما. خیلی خوشحالم یک بار دیگه در کنار شما و تینای عزیز همراهتون هستیم تا صدای شما باشید. لطفا با ما تماس بگیرید و گزارشات و مشاهدات خودتون رو به ما بگید. واقعا مملکت، حالا میدونستیم بی صاحبه، ولی اصلا خنده‌دارترین اتفاق این بود که الان علی همدانی میگه که هنوز خبر بیرون نیامده، پاک کردن. احتمالاً خودشون خوندن چقدر حرفاش ضایع است، بهترین ندیم بیرون، بذار پاکش کنیم یه جوری دیگه ادیتش کنیم بدیم. ولی یک از دوستان به اسم کاربری به اسم پریسا به مسخره نوشته بود آخه رهبر انقلاب حتی اینترنت هم نداره. بعد دیگه چون الان خودشون هم دوچار یک جور سردرگمی هستن در بین خودشون و خب دقیقاً یکی از نشانه های حکومت هایی که در حال فروپاشی هستن و در این سطح آسیب میبینن همین سردرگمی و پریشانی هستش که اینو اول کجا باید منتشر کنیم. آیا شاید وزارت ارشاد باید چک میکرده اول، اصلا وزارت خونه دیگه بعد مرکز تبلیغاتشون مورد تهاجم قرار گرفته، یعنی کاملا طبیعیه. حالا میاد دیگه، حالا بیاناتش، حالا هر چیزی که گفته. تینا، من دیشب خب نخوابیدم، بیدار موندم و این
اتفاقی که برای ایران افتاد که لحظه به لحظه گوشه به گوشه تهران و بالا و پایین اینا زدن، انقدر من عصبانی شدم تینا، یعنی اصلا گفتم من فقط فردا بیام جلوی دوربین اینو بگم. همونجور که تو خودت گفتی ما به نظر من تو جنگ که بودیم، چون آب که نداشتیم، برق که نداشتیم، گرونی که بود، خبرایی که میگفتیم از گرونی مرغ و گوشت و لوبیا و همه اینا بودش که مردم داشتن با یه همچین چیزایی با زندگی روزمرهشون داشتن دست و پنجه نرم می‌کردن. اونا هم اگه بود به دلیل میدونم به دلیل جرم، نه میگم اون اگه گوشت و مرغ و اینا هم حتی وجود داشت به دلیل گرانی و تورم و اینا نمیتونستن بله مایحتاج اولیه‌شون رو تهیه بکنن. بعد یهو میبینی همین جور دارن بمباران میشن، اینا پول و خرج چی؟ این همه تجهیزات، این همه پایگاه. من کاری ندارم به اختلاسایی که کردن، موشک‌ها و بمبا و نمیدونم جای دیگه خرج کردن تو سوریه، لبنان، حماس، نمیدونم اینا اصلا پولای اون میلیاردی به کنار. شما این همه پول خرج کردین که این همه پایگاه زدید، بعد مردم میگفتن لوبیا گرون شده نمیتونیم بگیریم. یعنی ما باید در مورد سیب زمینی صحبت میکردیم، در مورد پیاز صحبت میکردیم، بعد الان همه اینا هم نزدیک شهرها درست کردین. یعنی اینا اصلا من هر چی نگاه میکردم این شهرهای اطراف تهران، خب وضعشون، خب من زمان من نبودم، مثلا من شهرک پردیس من اصلا نبودم وقتی من تهران بودم. شهرک پردیس رو درست کردی رفتی بغلش پایگاه زدی، شهرک اندیشه رو درست کردی رفتی بغلش پایگاه زدی. یعنی هم نزدیک شهرها میلیارد پول خرج کردی به جای که خرج مردم بکنی. حالا خیلی گله‌مندن چرا ما پناهگاه نداریم، آژیر نداریم. اصلا یعنی شما ببینیم پول مملکت کجا خرج شده، الانم باز داره دودش میاد تو چشم مردم. اونا بعد تن بدنشون بلرزه، اونا باز دارن تقاصشو پس میدن. من انقدر عصبی میدم اینجا رو زد، اونجا رو زد، اونجا رو زد. شماره برنامه رو اینجا اعلام میکنم 2044 118 32 41 083 2044 118 32 41 083. لطفاً با ما تماس بگیرید. ببخشید من اصلا نمیتونم بگم، دیشب گفتم من همین رو فردا میام جلوی دوربین میگم، انقدر عصبانی شدم. نه حق داری، برای اینکه در کنار اون همه اون هزینه هایی که شد در لبنان، در سوریه، عراق و تمامش دود هوا شد و رفت. الان شما میبینین حتی این در واقع جسد نیمه جانی هم که از خود حزب الله در لبنان مونده نتونه اصلا نفس نکشیده الان زمانی که، یعنی هیچ و پوچ، اینا هیچ و پوچ شده. در عین حال هم به قول تو تمام این مراکز و در جای جای شهر تهران، من واقعا میدونی همیشه به هر چیزی که اینا ساختن در کار اینا نیست، وقتی هم میسازن من واقعا نسبت بهش بدبینم. یعنی به قول خودت مثلا شهرک هایی که میسازن، شهرک های جدید، ببین توی چیتگر پر از این پایگاه های نظامی و تسلیحاتی گذاشتن، هیچ وقت اطمینان نداشتن به اون چیزی که در دست ساخت ایناست. چون آدم باید روی کردشون رو نگاه کنه دیگه، یعنی روی کردیه که از طرف گروه‌های نیابتیشون دنبال شده، سپر انسانی درست کردن. حماس این کارو کرده، همیهنانمون دیدن، حزب الله این کارو کرده. اما خب تحولات هم چیزی که به طور کلی میخوام بگم در مورد خود خامنه‌ای اینه که واقعا جالبه که خب ما همش اشاره میکنیم که الان پنهانه دیگه، نمیدونی کجاست، چیکار داره میکنه. بعد حتی وزیر دفاع اسرائیل مقایسه کرده بود خامنه‌ای رو به سرنوشت صدام. من میخوام بگم که حتی قابل مقایسه با سرنوشت صدام هم نیست، چون صدام تا لحظه سقوط بغداد هم حضور داشت. یعنی حضور داشت، پنهان نشده بود و دیگه بعد از سقوط بغداد بود که پنهان شد. اما خب این از همون ابتدا مخفی شده و معلوم نیست اصلا کجاست. سردرگمی که در انتشار حتی پیامش وجود داره، خب اینم یه نشانه دیگه است. و یه مورد دیگه هم که به نظرم خیلی قابل توجه بود و در این کلن میگم تحولات خیلی سریعه، یکی پیام دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا خطاب به علی خامنه‌ای بود که در واقع اشاره کرد به اصطلاح رهبر معظم انقلاب. یعنی تحقیرش کرد. یعنی رئیس جمهور آمریکا گفت تو دیگه معظم نیستی، تو یک فرد تحقیر شده هستی. و واقعا جایگاهی که حتی جهان الان براش قائله، اونو دیگه از اون لیدر نمیدونه دیگه.
دقیقاً، یعنی اینطور به نظر میرسه که میگه همچین جایگاهی نداره. فکر کنم یه تلفنم اومد که امیدوارم از ایران باشه، نمیدونم. اگر از زرین پشت میریم، زرین پشت اگر درست دارم میگم. آقای بهنام درود بر شما، روی خط هستید. زرین دشت. درود بر شما، خسته نباشین. ممنون. بفرمایید بهنام جان. از زرین دشت هستید، بفرمایید. بله، زرین دشت استان فارس هستم، تماس میگیرم. بله. اینجا اوضاع خب خیلی وخیم نیست، یعنی یه شهر کوچیکیه، درسته. خیلی تو جنگ و اینا دخیل نیستش، ولی خب مردم اینجا خیلی پشت جمهوری اسلامی هستن، یعنی اصلا فکر نمی‌کنن، اصلا نمیفهمن که چه خبره، هیچ چی ندارن. چرا اینو میگید آقای بهنام؟ چرا؟ چی میبینید که اینو میگید؟ ببینید من هستم، من بینشونم الان، من خودم مال تهران هستم، ولی چون همسرم اینجایی هست، ازدواج کردم اینجا هستم، بینشون دارن زندگی میکنم. بله. یعنی منظورم اینه که مشاهداتتون چیه که میگیم پشت جمهوری اسلامی هستن؟ یعنی مثلا میریم بیرون چیزی میبینیم؟ اینجا خیلیشون خطشون پرید. من متوجه منظورش نشدم که آدم که نمیتونه راجع به یه شهر کلی اینجوری نظر بده، ولی خب خطشون اصلا پرید. داشتی میگفتی که ترامپ اینو میگفت. آره، این تغییر لحنی که هم حالا به لحاظ تحقیر رهبر جمهوری اسلامی، همین که دیشب در بخشی به این اشاره کردش که آسمان ایران در اختیار ماست. بله. چون تا پیش از این بحث در مورد اسرائیل بود. وقتی از ضمیر ما استفاده میشه، این یه تغییر مهمه دیگه. یعنی اینکه من هم الان خودمو در کنار اسرائیل، و برای همین بود که تمام تحلیل ها برای این مبنا بود که آمریکا هم حالا وارد شده. باز میدونم یه تماس تهران داریم، از تهران بریم برمیگردیم به تینا. پری نازنین از تهران، درود بر شما، روی خط هستید. الو، سلام. درود به شما. پری جان، خسته نباشید. مرسی، خیلی ممنون. از کجای تهران، از کدوم منطقه تهران هستین اگر دوست دارید بگید؟ من از طرف پاسداران هستم. پاسداران. پس شما هم صدا شنیدید، تجربهشو داشتید؟ صدا که خب مگه نمیشه که آدم نشنوه؟ بله، چون اون حوالی رو وزارت اطلاعاتو که زدن خب سمت شما بود. بله، سمت ما بود. ما الان که تقریبا 4-5 روز هستش که نمیتونیم بخوابیم. ببین پری جون، ما هممون داریم تر خوش داریم، واقعا داریم با هم میسازیم و یه واقعیتیه. ببینین زمانی هم اگر که شما در جنگ، حالا شما جای بچه های ما هستین، ما خب یه سنی ازمون گذشته، ولی اون موقع هم هر رژیمی که بیاد همین بساطه. یعنی الان جمهوری اسلامی همین بساط بود، شاه هم که میخواست بره همین بساط بود. 46 سال شما فکر کنین الان من نوین که 3 تا زایمان داشتم، بچه من الان چند سالش باشه خوبه، میشه 46 سالش دیگه. حالا پسر بزرگ من 50 خورده، دومی همین زمانی که بود که انقلاب شد بچه من به دنیا آمد. یه سوالی فقط من چون متوجه نشدم درست منظورتون این هستش که هر رژیمی که در حال سقوط هست شرایطش اینه، یا اصولا هر رژیمی که بر سر کار هست شرایط همینه؟ ببینید هیچ نه، اون سقوط که خلاصه چه بخواین چه نخواین، شاه با اون همه عظمتش سقوط کرد، اینها هم همینطور. حالا زمانش تا چه زمانی میخواد برسه اون مشخص خدا میدونه، خدا عالم میدونه. ما الان با 2 تا شرایط متفاوت کاملا روبرو هستیم. این رو نمیشه اینطوری که شما ساده سازی میکنید، نمیشه به این شکل کنار هم قرار داد. یعنی 57 به یه دلیل اون اتفاق افتاد و شاه تصمیم گرفت که ایران رو ترک کنه. الان من خب ادامه سوال. الان در شرایط جنگی هستیم و خامنه ای حاضر به تسلیم نیست، در شرایطی که داره میبینه که در واقع بازنده این جنگ نابرابری هست که خودش شروع کرده. مقایسه شما برای من گنگ بود، اما به هر حال اگر که باز هم تماس بگیرید دوست دارید با هم دیگه میتونیم راجع به این مسئله گفتگو کنیم.
بریم شهریار پیش علی. شهریار جان از روی خط هستید، درود بر نه ببخشید علی جان روی خط هستید، درود بر شما. سلام، خسته نباشید. خیلی ممنون. برنامه خوبتون. اول از همه خانمی که قبل من تماس گرفته بود باید بگم که اینا دیگه مهلتشون خیلی وقت تموم شده، اینا تاریخ مصرفشون خیلی وقت تموم شده. این نیست که کی دورانشون تا خدا میدونه، نه، اینو ما مردم باید تعیین کنیم دیگه، از دست خدا هم در اومده. این که من میخواستم بگم خب شرایط سخته. بله شما نزدیک اسلام شهر و بیدگنه و اینا هم هستین درسته؟ آره. بله. محدوده شهریار رو زدن، بعد ما اینجا شاهدیم هر روز اتفاقاتی که تهران داره میفته، صداهاش، تصاویری که داریم میبینیم، با اینجا معلومه ما نزدیک تهرانیم. بعد شرایط جنگیه، چیزیه که این جمهوری اسلامی برای مردم ساخت، ما رو بهمون جنگ رو تحمیل کرد. آقای خامنه‌ای که الان خودش معلوم نیست تو کدوم لونه موشه. فقط میخوام بگم که من یه نظری دارم، البته نظر منه، الان شرایطی که مردم باید بیان جلو، ولی مردم ما الان تنها مشکلی که داریم نداشتن یک رهبره. مردم ما الان یه رهبر نیاز دارن. ما الان شاهزاده رو با تمام وجود الان نیاز داریم بهش، بیانیه بده، از مردم بخواد، یعنی هماهنگ کنه مردم تو چه تاریخی، تو چه زمانی بیان جلو، مردم بیان تو خیابون، بتونیم اینا رو بیرون کنیم. ما اگر خودمون نیاییم بیانیه دیشبشون رو دیدید علی جان؟ درسته. من خیلی زودتر از اینا توقع داشتم شاهزاده بیاد جلو. بازم ممنونم ازش. مردم ایران همه پشتشن، مردم ایران همه دوستش دارن، مردم ایران همه از این رژیم متنفرن. رژیمی که بچهای ما رو کشته، رژیمی که بچهای ما رو کور کرده، ما چجوری میتونیم حامی این رژیم باشیم؟ اینا ارزشیایی که زنگ میزنن هم واقعا متاسفم براشون. دیگه تاریخ مصرفشون گذشت، ارباباشون دارن فرار میکنن. پزشکیان امروز اومد اختیار وزرا رو به معاونات داده. یعنی چی؟ یعنی اینکه وزرا دارن فرار میکنن، یعنی اینکه مملکت رو هواه. وقتی رهبرشون میاد اختیارش میده به سپاه، یعنی چی؟ یعنی که آقا خداحافظ، من رفتم، ملت به خودتون بیایید، الان باید بیایید جلو. این تعداد کمی هم که موندن از اینا همه خدمه و حشرن که یه ارباباشون رفتن و اینا دارن دست و پا میذارن. فقط دیگه رهبر ما نیاز داریم. الان نیاز واقعی ما به شاهزاده است. الان باید بیاد خلاقیت نشون بده، الان بیاد رهبریشو نشون بده، بیاد بیانیه بده، اما مردم بخواد، تاریخ بده، تایم بده، مردم بیان تو خیابون تا بتونیم ما این توفالا رو بیرون کنیم، بتونیم مملکتمون رو بگیریم. وگرنه به امید چی دیگه موندید؟ دیگه چی میخواید برامون بیاره؟ اسرائیل و آمریکا دیگه این همه رو زدن دیگه. میخواید دونه دونه بیان جارو کنن براتون، فرش قرمز پهن کنن؟ بابا برای مملکتتون بیاد بیرون، برای آینده بچه‌هامون. ما که آیندهمون تباه شد، ما نسل سوخته بودیم، ما دیگه چیزی برای دست دادن نداریم. برای اون بچه‌هامون، برای آینده بچه‌هامون بیایم بیرون. حداقل ببینین علی فرار کردن که نمیشه. علی جان ببینیم، سپاسگزارم از نظراتتون که با ما به اشتراک گذاشتین و من اینو خب در بسیاری از بینندگانمون که مثل شما تماس میگیرن و نگران تداوم و ادامه این جنگ هستن که هر روزش، هر لحظهش به هر حال خسارتی رو بر جان ایران تحمیل میکنه. اما یه نکته‌ای که اینجا وجود داره، توی این شرایط ما شروع میکنیم همدیگر رو خطاب قرار دادن، کمکاری خودمون رو خطاب قرار دادن. من همیشه میگم اون مردمی که ما میگیم علی جان، اون مردم شما هم هستین. یعنی مردم یک گروه دیگری نیستن جدا از همه ما. و من باور دارم که این شرایط، یعنی این چیزی که جلوی چشمشون مردم دارن میبینن، واقعا ابتدا باور نکردنی به نظر میاد. یعنی اینکه شما بدونید که یک ساختاری که چنین ترس و وحشتی رو در دل مردم انداخته بعد از 14 در عرض چند روز مقابل چشمانتون در حال فروپاشیه. بنابراین مردم نظاره‌گر ابتدا هستن تا بفهمن شرایط چیه. یک خرد جمعی من باور دارم که وجود داره. شاهزادم یه سری راهکاراشون رو ارائه دادن. در این مرحله شاید مهمترین چیزی که هر کسی که حتی نگران واکنش افراد به موقعیت هایی که
استرس هستش متفاوته. واکنش من ممکنه خروج از شهر باشه، اما باز هم ابتکار عملهایی هست که میتونه به ما کمک کنه تا اون بزنگاهی که طبق صحبت شاهزاده رضا پهلوی برای حضور خیابانی آماده بشه. اما اون مسئله که الان مهمه اینه که اعتصابات سراسری، ببینید من هنوز هم میدانم که نیروهای میانی هستن که مشغول کار هستن، اینور و اونور کسانی هستن که مشغول کار کردن هستن. بنابراین ادامه اعتصاب سراسری که هزینه ای رو تحمیل نمیکنه بسیار اهمیت داره و خطابم شاید به خانواده و خود نیروهای نظامی هستش که باز هم بخش مهمی از پیام‌های شاهزاده مربوط می‌شد به اونها و چند نکته در موردش وجود داره. یکی این که باید بپیوندن واقعا به مردم برای اینکه جلوی تداوم این جنگ رو بگیرن. بپیوندن، اگر بپیوندن تاریخ ساز میشن در ایران و خودشون سهمی در ساخت آینده ایران خواهند داشت که این به باور من بسیار مهمه و خانواده هاشون خواهش میکنم در کنارشون باشن. افراد سطح بالا شما مطمئن باشین که الان در تنش بسیاری هستن. شما علی شادمانی جانشین فرمانده قرارگاه مرکزی خاتم الانبیا که خیلی برای اینا مهمه، ظرف 4 روز رفت. شما فکر میکنین نفر بعدی که قراره بیاد چی پیش خودش فکر میکنه؟ چقدر ترس بر جانش افتاده؟ نگاه نکنید 4 تا بسیجی ایست بازرسی اینور و اونور نیروهای اینا مثل بادکنک 2 روز دیگه ترکیدن، همینا رو هم نمیبینید دیگه حضورشون. به نظر من اعتصاب سراسری و ریزش. بله، مرسی علی جان که با ما تماس گرفتیم. میریم هلند پیش حسین. درود بر شما حسین جان، روی خط هستید. درود، خسته نباشید. خیلی ممنون. حسین جان شما خانواده‌تون ایران هستن؟ من خانم به شخصی من هلنده ولی فامیل دارم ایران. آره. باهاشون صحبت میکنید؟ والا نه، من تماسی ندارم ولی از طریق اخبار رو دنبال میکنم و اینا. خیلی جمهوری اسلامی ضربه خورده. از این جریان اسرائیل هم از زمان شاه بوده. میخواستم اینو بگم که از زمان شاه همین برادر مهدی چمران میرفت لبنان با اسرائیلیا میجنگید. همین که به حساب میگن شهید چمران، اتوبان شهید چمران به نامش شده. اینا بالاخره بعد از 40-50 سال مخالفت با اسرائیل موی دماغ اسرائیل شدن، ضربه‌اش خوردن. حتی زمان شاه خیلی میرفتن اسرائیل مخالفت میکردن با اسرائیلیا. اینا حقشون از انگلیسی ها میخواستن چون اسرائیل مستعمره انگلیس بود. اینا حقشون از اسرائیلی ها میخواستن. من خواستم همین رو بگم. خیلی ممنون. خیلی ممنون. موفق باشید. ممنون، مرسی که با ما تماس گرفتید. بریم تهران پیش پویا. پویا نازنین درود بر شما، روی خط هستید. درود بر شما، امیدوارم که روزای خوبی رو داشته باشین. صدا میاد؟ بله داریم صداتون میشنویم. ما تقریبا توی منطقه هستیم که ما بین فرودگاه مهرآباد و بیت رهبری پدافندا جفتشون کار میکنن. یعنی منطقه 18 هستی؟ نه، منطقه 10. منطقه 10. بله بفرمایید. میشنویمتون، بفرمایید. میشنویم صداتو پویا جان. یه صحبتی هم داشتم با آقای علی حمید که پیروز بود. خیلی به خاطر این بچه‌هایی که بچه‌های سپاهی بودن، سردارا بود. خطشون پرید. قطع شد تلفنشون. خب یه سری هم خب یه سری پیام دارم بخونم. یه سری هم دوستان خب این مدتی که اینترنت نبوده خب خیلی تعداد پیام‌های کمتری به دست ما رسید یا گزارش‌های کمتری تا اینترنتشون وصل می‌شده به ما پیام میدادن، به دایرکت‌های شبکه‌های مجازیمون، شبکه‌های اجتماعیمون پیام میدادن. یکی از پیام‌ها این بود: سلام، وقت بخیر. دیشب منطقه 18 خلیج فارس، خیابان 8 متری و یافت‌آباد و شاداباد مورد حمله قرار گرفته بود. ساعت 3 بامداد کل مردم از ترسشون بیرون بودن. نه پناهگاهی بود بخوام برن نه چیزی.
بله. دیگه دیشبم گذاشته بود. همه مشخصه. من فقط بگم به محض اینکه رهبر جمهوری اسلامی سخنرانیش رو شروع کنه ما همراه میشیم با همکارم علی همدانی و شما رو در جریان میذاریم. اما فقط در این حد بگم که رسانه‌های بین‌المللی تیتر زدن که علی خامنه‌ای گفته که هرگز تسلیم نمیشه. بنابراین شما میبینید که اینجا نه تنها این فرد ایران رو وارد جنگ کرده بلکه حاضره تا پای ویرانی کامل ایران بر سر جاش بشینه و اینجاست که واقعا البته من انتظار بیش از این هم نداشتم واقعا، اما میشه انتظار داشت از نیروهای نظامی که واقعا ایران براشون مهمه یا حتی اگر جان خودشون براشون مهمه و نمیخوان جانشون رو فدای رژیمی کنن که سقوطش در این شرایط حتمیه. یعنی هر عقل سلیمی که نگاه به اطراف خودش بکنه میدونه که شما اگر ادامه بدید در کنار اینها جانتون رو فدا کردید بابت هیچی. بنابراین هرچه زودتر در کنار مردم قرار بگیرید به پایان این جنگ بیشتر زود کمک میکنید. واقعا این مسئله خیلی مهمیه برای اینکه دیکتاتورها خطاها و اشتباهاتی میکنن در لحظات سقوط که نه تنها خودشون هزینه اون خطا و اشتباه رو میدن بلکه تمام کسانی که در خدمتشون هستن هزینه اون خطاها و اشتباهات مهلکشون رو میدن. در تاریخ سابقه نداشته که دیکتاتوری در لحظات آخر این چنینی خطاهای این استراتژیک مثل خامنه‌ای نکنه. بنابراین برای جان خودتون یا اونهایی که ایران براشون مهمه کنار بکشید و اجازه بدید که ایران نفس بکشه و ایران از این شرایط خارج بشه که شما درش انداختید. اصلا حکم مرگش رو صادر کرد با این چیزی که گفته. میریم سوئیس. حکم مرگش صادر شده بود ولی دیگه. آقای حامد از سوئیس روی خط هستید. درود بر شما. درود بر شما و شبکه خوب ممنون خانم سالو و همکار محترمتون. من یه دو تا مسئله میخواستم بگم. اول اینکه من توی این نسا فعالم و مخاطب تقریبا خوبی هم دارم. فقط یه چیزو من نمیفهمم، چرا خیلی از مردم ایران نسبت به کسایی که این ور آب دارن فعالیت میکنن، دارن برای کشورشون، برای آزادی وطنشون هر فعالیتی میکنن، اینقدر جبهه میگیرن، ماها رو وطن فروش میگن. با مردم ایران ماها وطن فروش نیستیم، ماها دلمون داره میسوزه، ماها خانواده هامون ایرانه. هیچ کس از تجاوز هیچ کشور خارجی به خاکش خوشحال نمیشه. ولی مشکل ما با جمهوری اسلامیه. تا ماها هر کدوم از من میبینم بچه‌ها هر کسی میاد از ایران حرف میزنه سر یه وطن فروش بهش میچسبه. من یه چیزی بهتون بگم واسه این که واسه دلگرمیتون نیست، به نظر من واقعیته. یکی این که شما نگاه کنین کسایی که به ما زنگ میزنن اگه ارزشی اگه نباشن هیچ کسی که از ایران زنگ میزنه به ما نمیگه وطن فروش. برعکس متوجه میشن که ما همراهشونیم، داریم صداشون رو میشنویم. اینایی که الان توی اینستاگرام راه افتادن، تو فضای مجازی یه سری راه افتادن، یا وابسته به خود همون رژیمن یا سایبریاشونن. مثلا شما دیشب ببینین اصلا اینترنت نبود. در اکثر نقاط ایران اینترنت قطع شده بود. تلفن‌ها به ما میگفتن که ما اینترنت نداریم. من یهو می‌دیدم همینطور مثلا چند هزار تا یه جایی میریزن و نمیدونم حالا حرفای خودشونو میزنن، حالا به غیر از لبیک یا خامنه‌ای این چرت و پرتایی که میگن، همین حرفای ناامید کننده رو میزنن. یه سری هم بلاگر رو اینا هستن که نونشون تو اینه. یا این مثلا میبینم این ورزشکارای وابسته به جمهوری اسلامی الان راه افتادن، خب اینا نونشون توی اینه. اینا اصلا واسه اینجور زمانها تربیت شدن. برای همین اینو به نظر من اصلا بس ندیم به کل مردم، به خاطر اینکه مردم متوجه میشن. البته تعدادی افراد ناآگاه هم هستن که فریب این پروپاگاندای حکومتی رو میخورن، ولی بله خیلی کمن. یعنی من به شما امیدواری میدم که مردم میفهمن. بله میگم یک سری از مردم اینا با پروپاگانداشون گول زدن، گفتن آیا اگه ما بریم اینجا میشه سوریه. نه این خبرا نیست. اینا برن تازه ایران میفته رو دو. میگن شبیه کجا میشه؟ میگن شبیه سوریه میشه. شما میدونید که مردم سوریه نیستن. نه اجازه بدین اصلا من به شما همین سوریه‌ای که مثال میزنن بگم. اتفاقا مثال بسیار خوبیه. میدونید چند وقت پیش دقیقاً قبل از اینکه این ماجرا پیش بیاد سوریه به سویفت متصل شد. تحریم‌هاش برداشته شده. پول ملیش میدونید ارزشش چند برابر شده؟
نسبت به گذشته. یعنی این من فکر نمی کنم چندان مثال خوبی باشه برای کسانی که میخوان مثال بزنن. من فکر می کنم که هر کشوری انقدر پیچیده است با توجه به تاریخ خودش، شرایط اجتماعی خودش، شرایط فرهنگی خودش، جنس حکومتی که برش حاکمه، نسخه پاسخ مناسب خودش رو داره و نمیشه کاملا بگید که ایران شبیه سوریه میشه، ایران شبیه عراق میشه به عنوان مثال، یا شبیه مدل افغانستان میشه. هیچ کدوم از اینها، این ساده سازی ها و برابر سازی ها به نظر من درست نیست و یه حرف کلیه. چون شما از این افراد بپرسی خیلی خوب الان به من بگو شرایط سوریه چطوریه، ازش بپرسید که فکر میکنم 400 خورده‌ای برابر شده واحد پولیشون بعد از این ماجرا، بعد از اینکه تحریم هاشون برآورده شد به سویفت حساب بین المللی. ما در جنگ نبودیم، به سویفت متصل نبودیم، هیچ ارتباطی نداشتیم. هر کی به شما گفت عراق، بفرمایید که عراق چه نوع حکومتی بوده، جمهوری اسلامی چه نوع حکومتیه. همین صدام حسین تا لحظه سقوط بغداد حضور داشت، یعنی همونجا شما میتونستید ببینید حضور داشت. خامنه‌ای کجا الان حضور داره؟ شما کجا میبینیدش؟ ببینید اینقدر متفاوت شرایط، نحوه عملکرد اسرائیل حتی با نحوه عملکرد آمریکا دو رویکرد کاملا متفاوته در حمله کردن به یک کشوری. بنابراین هر کسی شما رو جلوی این پرسش رو قرار داد، بهش بگید که ازش سوال کنید، پرسش کنید، بهتون اون جزئیات رو بگه که شیطان در جزئیاته، اون وقت مشخص میشه اون حرف مبنا نداره. و مرسی از شما که مثل بقیه خیلی هموطنان دیگه خارج از کشورمون تو این شرایط در کنار مردم هستید و دارین براشون فعالیت میکنید. خواهش میکنم، وظیفه است. و من فقط در انتها یه چیزم بهتون میگم، کنار اینایی که گفتم یه تشکری بکنم، دست اون مردمی رو ببوسم که با اینکه تو ایرانن، با اینکه با این وضعیت خفقان همچنان فکرشون هم مسیر با ما. من دارم میبینم خیلی از اینایی که تو ایرانن هم فعالیت میکنن، دمشون گرم. یعنی ایران زمانی که آزاد بشه، شماها حق بیشتری داشتید از ماهایی که خارج از کشور. شماها دل و جرأت دارید، شماها برای آزادی وطن تلاش کردید. امیدوارم که هممون یه روز توی ایران آزاد کنار هم باشیم. مرسی. سپاس فراوان از تماس شما. مرسی. بریم لندن پیش جاوید. آقای جاوید درود بر شما، روی خط هستید. آقای جاوید صداتون رو اصلا ندارم. قطع شد. یه جای لطفاً وایسین، قطع شد اصلا خودشم. آنتن بده. یه پیغام دیگه هم من بخونم که فکر می‌کنم الان داشتم یه عالمه پیغام نوشته بودم اینجا. درود آقای عباسی، من در مورد وضعیت اینترنت در داخل ایران که دیروز بچه‌های شبکه از مردم پرسجو می‌کردن 2 بار وایس فرستادم اما به خاطر کندی نت ارسال نشد. امیدوارم پیام ارسال بشه. راستش وضعیت اینترنت افتضاحه. من خودم دیروز کامل قطع بودم، الانم اینترنت گوشیم قطعه، اما دستگاه وای فای تونستم به سختی وصل بشم. احتمالاً اونم دوباره قطع میشه. فقط خواستم در این روزهای سخت در کنار هستین ازتون تشکر کنم. خواستم بگم پس اینترنت نیست. اینو به جواب آقای حامد. و تینا چی داری می‌نویسی همه تون دوتو؟ اتفاقا دارم تحقیق میکنم راجع به همین که هر وقت هم میهنانمون تماس میگیرن راجع به سوریه و موارد دیگه، اما الان میدونم سخنان عمود خیمه رو عمر علی آماده است. بریم پیش علی همدانی که الان با شما خواهد بود. بله، ظاهرا پیام رهبر حکومت اسلامی در حال پخش هستش. همکاران من اگر حاضر هستید این پیام ها رو با هم تماشا بکنیم و پخشش بکنیم که از طریق تلویزیون سراسری حکومت اسلامی به دست ما میرسه. تماشا بکنیم به اظهاراتی که علی خامنه‌ای داره میکنه. من از صاحبان فکر و بیان و قلم به خصوص مرتبطین با افکار عمومی جهانیان انتظار دارم این معانی و مفاهیم را تبیین کنند و اجازه ندهند دشمن با پیامی که دارید تماشا میکنید هنوز پیام ویدیویی خامنه‌ای نیست و بسیار حیرت آور هست که دارن متن پیام او رو میخونن و تصویری از اون منتشر نمیکنن. یادآور روزهایی است که صدام حسین قایم شده بود مخفی
مخفی شده بود و فقط پیام‌های صوتی او به رسانه‌ها می‌رسید. در حیرت آور واقعا من همین حالا پیام صدام حسین رو که روز 25 مارچ 2003 منتشر شده جلوم هستش. این پیام صوتی بود که او فرستاد به خاطر اینکه در مکانی نبود که امکان پیام تصویری داشته باشه. حتی در آن زمان من دارم می‌بینم مقامات آمریکایی ابراز تردید کرده بودن که اصلا او زنده هست یا نه، آیا این صدای او هست یا نه. ما می‌دونیم که صدام حسین بدل داشت. همونطور که داریم می‌بینیم پیام خامنه‌ای شبکه خبر تلویزیون حکومت داره پخشش می‌کنه. مشخص نیست این پیام چرا به صورت نوشتاری و از طرف گوینده تلویزیون داره خونده میشه و نه توسط پیام ویدیویی او نشون داده میشه. بشنویم ببینیم که تلویزیون حکومت چه داره میگه و پیام خامنه‌ای چه است از قول شبکه خبر حکومت اسلامی. به آنها میگوییم اولا تهدید را برای کسانی انجام دهید که از تهدید میترسند، در حالی که ملت ایران معتقد به این آیه شریف است که ولا تهنوا ولا تحزنوا و انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. و تهدید هیچگاه در رفتار و اندیشه ملت ایران آنچه که می‌بینید پیام خامنه‌ای نوشتاری خامنه‌ای هست توسط شبکه خبر حکومت ایران داره پخش میشه. تردیدها درباره اینکه او کجاست و چرا پیام ویدیویی از او منتشر نمیشه بالا گرفته. نیست و افراد با خردی که با ملت ایران و تاریخ آن آشنا هستند هیچگاه چنین حرفی را بر زبان جاری نمی کنند، زیرا ملت ایران تسلیم شدنی نیست و تسلیم تعرض هیچ کس نخواهد شد. ایشان خاطر نشان کردند آمریکایی ها و کسانی که با سیاست های این منطقه آشنا هستند می‌دانند که ورود آمریکا به این مسئله 100% به ضرر او خواهد بود و ضربه خواهد خورد، ضربه‌ای که صدمه آن به مراتب بیشتر از صدمه است که ایران خواهد خورد. رهبر انقلاب تصریح کردند ورود نظامی آمریکا در این میدان بدون تردید موجب صدمه جبران ناپذیر برای آنها خواهد شد. حضرت آیت الله خامنه‌ای ضمن توصیه مجدد به ملت عزیز ایران برای مد نظر داشتن آیه شریفه ولا تهنوا ولا تحزنوا و انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین خاطر نشان کردند. پیامی که مشاهده می‌کنید پیام علی خامنه‌ای هستش که به طور حیرت آوری تا این لحظه پیام ویدیویی از اون منتشر نشده. همونطور که به شما گفتم عکسی که تماشا می‌کنید عکسی هست از اون که ویدیویی منتشر شد از اون روز 23 خرداد روز جمعه. عکس جدید هم حتی نگذاشتن. عکسی که می‌بینید روز 23 خرداد هست که در قالب پیام تصویری که او در آغاز حملات هوایی اسرائیل منتشر شد در واقع منتشر شده. حالا پیام نوشتاری خامنه‌ای رو می‌خونیم که مشخص نیست از کجا ارسال شده و چرا پیام ویدیویی از اون نیامده. ممکنه در ساعات آینده خواهد آمد، ممکنه دارن از نظر امنیتی و اطلاعاتی چک می‌کنن که پیام حاوی مکان او نباشه. گوش بکنیم ببینیم دیگه چی گفته او. بله، شبکه خبر بازگشت به پخش اخبارش. همونطور که به شما گفتم و همونطور که دیدید پیام خامنه‌ای آمده که من اجازه بدید که ببینم آیا میتونیم متن کامل این پیام رو که تلویزیون حکومت بله متن کامل پیام خامنه‌ای حتی متن کاملش هم نیامده نوشته مشروح این پیام تلویزیونی به زودی منتشر میشود. همین پیام است که خوانده شد. پس این پیام ویدیویی نیست، پیام نوشتاری بود که علی خامنه‌ای لحظاتی قبل به نقل از او تلویزیون حکومت گفت یادآور تمام پیام‌های نوشتاری که از صدام حسین میآمد. همین حالا من پیام صدام حسین روز 23 مارس 25 مارس سال 2003 وقتی که حملات آمریکا علیه رژیم صدام حسین آغاز شد رو جلوی خودم دارم. تردیدهای آن موقع مطرح شده بود. ارتش آمریکا مطرح کرده بود که اصلا مشخص نیست آیا صدام زنده هست یا مرده، به خاطر اینکه این پیام بعد از هدف قرار گرفتن یکی از مکانهایی که تصور میشد صدام حسین در اونجا مخفی شده آمده بود. یک بار دیگه خبری رو که آمده تکرار میکنم. بینندگان گرامی، لحظاتی قبل تلویزیون حکومت اسلامی پیامی رو منتشر کرد به نقل از خامنه‌ای و گفت این پیام نوشتاری هستش. میبینم که خبرگزاری‌های دولتی هم خبرگزاری حکومتی هم خلاصه این پیام رو فعلا منتشر کردن، نه مثل کاملش رو خبرگزاری ایرنا خلاصه از این پیام رو گذاشته. برای شما میخونم.
تیتر خبرگزاری ایرنا آن هست آمریکایی ها بدانند ملت ایران تسلیم شدنی نیست. اشاره و پاسخی هست به پیام روز گذشته دونالد ترامپ رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا که به خامنه‌ای گفته بود تسلیم بشو و خامنه‌ای در این پیام گفته از رفتار متین، شجاعانه و وقتشناسانه ملت ایران در قضیه اخیر تهاجم ابلهانه و خباثت‌آمیز دشمن صهیونی، واژه‌ای تازه در کلام خامنه‌ای، آن را نشانی رشد ملت و قوام عقلانیت و معنویت دانست و گفت ملت ایران در مقابل جنگ تحمیلی محکم می‌ایستد، همان گونه که در مقابل صلح تحمیلی هم محکم خواهد ایستاد. یک بار دیگه من به شما بگم خامنه‌ای گفته در مقابل جنگ تحمیلی محکم می‌ایستد، همون گونه که در مقابل صلح تحمیلی. بله، ببینیم تلویزیون حکومت داره چی پخش میکنه. بله، صحبت بکنیم ببینیم که چه داره پخش میکنه تلویزیون حکومت. دارن با مردم مصاحبه میکنه و همه دارن میگن که اوضاع آرام هست، مشکل سوخت وجود نداره، هیچ مشکلی نیست، همه سهمیه ها رو برداشتن. سهمیه بشنویم این مسئله این دیگه، ولی وقتی مردم رو میبینیم به این رشادت و غیرت وزیر راه و شهرسازی ترمینال بودم، پایانه جنوب بودم، بسیار در آرامش. البته که یه مشکلاتی رو داریم در تامین بلیط، در تامین اتوبوس، ولی بسیار همراهن. امروز هم همینطور جلسه‌ای که گذاشتیم اختیارات تام و انشالله سربلندتر از موضوعات قبلی از این موضوع هم خارج خواهیم شد. متشکرم. آقای وزیر، روزا مردم نگران مدارس و آموزش و پرورش بله، وزیر آموزش و پرورش حکومت. ذره‌ای نگرانی نباشه، کارها رو با جدیت تمام داریم دنبال می‌کنیم. مدارس در کنار مردمن برای به هر حال خدمات به مردم. همین لحظاتی قبل خبر آمد که دور دوم کنکور به تعویق افتاده و آزمون‌های آخر سال مدارس برگزار نشده. وزیر آموزش و پرورش اما زنده در تلویزیون میگوید که همه چیز آرام است. ما که نگران آب و برق مردم داریم، بالاخره با اقدامات بله، وزیر مقابله می‌کنیم. آب و برق، انرژی. حال تأسیسات هسته‌ایمون چطوره؟ بله، خوبه الحمدلله. رئیس سازمان انرژی اتمی اسلامی. جنسشون جنس غرور و اقتدار، هرگز زیر بار زور نرفتن، هرگز تسلیم نشدن. دشمن مطمئن باشه که تصاویری که می‌بینید از تهران به ما میاد بعد از جلسه هیئت دولت هستش. لحظاتی قبل پزشکیان ظاهراً به وزرا گفته که اختیاراتشون رو تفویض بکنن به معاونان خودشون، لابد از ترس کشته شدن. پیش نمیاد، همه کارا داره طبق روال جلو میره. تو هم که آقای دکتر نوری چند بار اعلام کردن، ذخایر هنوز دست نزدن که میزانی که الان ما داریم، منظور ذخایر ارزی هست، مصرف میکنن. سعی میکنیم با استانایی که مقدار مصرف بالاتر رفته یا شرایط عوض شده به اونها هم برسونن. منظور استانهایی هست که مردم از شهرهای بزرگ بهش فرار کردن. الحمدلله. بله، لازم خدا را شکر. همدلی خیلی بیشتر از روزها و هفته‌های گذشته است که این خودش خیلی مهم است. همه تولید کنندگان، تامین کنندگان. بینندگان گرامی، این صحنه‌ها رو یادتون باشه ها. پایکار هستن که برای خود این صحنه‌های تاریخی رو با هم زندگی می‌کنیم در حالی که آسمان ایران، آنطور که پرزیدنت دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا گفته و بنیامین نتانیاهو نخست وزیر رژیم صهیونیستی به قول حکومت اسلامی، آسمان ایران به طور کامل باز هست و هیچ اثری از دفاع جمهوری اسلامی نیست. مقامات حکومت، وزرای حکومت هستند که تماشا می‌کنید از جلسه هیئت دولت اومدن بیرون و میگویند همه چیز آرام است. از مردم به شهرهای دیگه رفتن، اونجا قاعدتاً باید تامین کالا با سرعت بیشتری انجام بشه. نانوایی‌ها بعضی جاها صف بود، الان سهمیه‌شون اضافه کردن. قرار شد که در واقع نانوایی سیار رو در اون شهرها مستقر کنن. و الحمدلله بازار هم به نظر میرسه آرام باشه. بله، بازار تعطیل شده در تهران. سازمان انرژی اتمی به اظهارات اخیر مدیر کل آژانس، ایشون که به اندازه کافی کوتاهی کرده که در پیشگاه تاریخ ثبت شد دیگه، که نقش مخرب ایفا کرد. امیدواریم که بتونیم با مستندسازی این رو تو تاریخ ثبت کنیم که تعلل تاریخی ایشون موجب این سوء استفاده ها شده. سوال گفتم بپرسم اول از همه، این روزا خیلی دلتنگ 23 برمیگرده ان شاء الله.
دادی. پیمان جبلی رئیس سازمان صدا و سیما: با شجاعت و غیرت و تعصب تمام بخش‌های خبری، تمام شبکه‌ها، تمام برنامه‌ها ادامه پیدا میکنه. ممکنه حالا برای اینکه بالاخره ما دیگه جایی به نام استودیو شبکه خبر که قبلا بود نداریم، ولی به تدریج آنچه که تماشا میکنید به صورت زنده ما داریم برای شما نشون میدیم. آنچه که میبینید شبکه خبر در حال حاضر داره پخش میکنه، گرچه این گزارش ظاهراً دقایق پیش ثبت شده. با شجاعت همکاران ما، به ویژه با شجاعت مثال زدنی همکار بسیار عزیزم خانم امامی ادامه کار داد و بله ادامه کار دادن. من مجددا از همکاران بسیار خوب و شجاع و غیورم در رسانه ملی تشکر میکنم و دست و بازوشون هم میبوسم. و این مسیر ادامه داره آقای جبلی؟ من حتما ادامه دارم. تو همه شهرها خوشبختانه همه جوانای ما پای کارن. توی بحث ورزشکارا و به هر حال اونایی که به هر صورت مردم اینها رو دوست دارن، اونها پای مسائل نظام هستن و دنبال این هستن که یک کمک بکنن به اتحاد آفرینی و وحدت. مانند آقای مهدی طارمی که به دلیل نبودن پرواز نتونست سفر بکنه و در مسابقات جام باشگاه‌ها شرکت کنه. قد بودیم و به خطر ان شاءالله. امیدوار هستم که با وحدت، با انسجام، با همدلی این بحرانی رو هم که الان درش قرار گرفتیم، حتما اگر همصدایی و همدلی وجود داشته باشه ما با قدرت میتونیم این مسیر رو طی کنیم. خلاصه این روزها دولتی ها با امید و پشتکار و انگیزه بیشتری دارن کار و همینطور خبرنگاران صدا و سیما که بله آقای سلامی در همان معاونت سیاسی رادیو تلویزیون حکومتی کار میکنه، طبقه 4 ساختمان شیشه‌ای معاونت سیاسی، جایی که دفتر پیمان جبلی در اون قرار داره. رئیس سازمان همونطور که میدونیم 2 روز پیش مورد حملات گسترده هوایی قرار گرفت. عرض کنم خدمت شما که سازمان صدا و سیما گرچه گفته است که آنچه که اتفاق افتاده برخلاف موازین بین‌المللی است چون رسانه‌ای رو هدف قرار دادن، اما اسرائیل گفته که دستگاه تبلیغاتی رژیم رو هدف قرار دادن و گفته از این مرکز برای عملیات‌های نظامی هم استفاده می‌شد. اما همونطور که به شما گفتم طی شبانه روز گذشته حملات گسترده هوایی علیه مواضعی در تهران و کرج صورت گرفته. خامنه‌ای از مخفیگاهش به راستی پیامی نوشتاری فرستاده، پیامی که مشخص نیست چرا تلویزیونی نیست. رهبر شجاع حکومت اسلامی که میدونید ولایت فقیه در هنگام انتخابش در مجلس خبرگان بر اساس قانون اساسی حکومت اسلامی که مطابق با کتاب ولایت فقیه آیت الله خمینی نوشته شده در دهه 40، شجاعت از جمله شاخصهای رهبر و ولی فقیه هست. این کلمات من نیست، این کلمات عباس گودرزی هم هست، رئیس و سخنگوی هیئت رئیسه مجلس حکومت اسلامی. رهبر شجاع جمهوری اسلامی لحظاتی قبل تنها پیام نوشتاری فرستاد و گمان زنی ها درباره آنچه که به روی آمده اتفاق افتاده گفت. اما اجازه بدید به پیام سخنگوی فارسی زبان ارتش اسرائیل نگاه بکنیم در مورد حملات چند ساعت گذشته در شرق تهران. با درود، ما در 6مین شبانه روز از عملیات طلوع شیران هستیم. عملیاتی با هدفی کاملا آشکار. رژیم ضربه بسیار سنگین در قلب سرزمین خود متحمل گشته که انتظارش را نداشت، نه از نظر زمان، نه سرعت و نه شدت آن. شب گذشته در چارچوب تلاش گسترده برای ضربه زدن به زیرساخت‌های هوایی رژیم 50 فروند جنگنده نیروی هوایی اسرائیل در تهران تأسیسات تولید سانتریفوژ را که برای ادامه و تقویت غنیسازی اورانیوم طراحی شده بودند هدف قرار دادند. این عملیات مکمل اقدامات قبلی ما برای ضربه زدن به مجموعه‌های هسته‌ای از آغاز عملیات است. از شروع عملیات تا کنون بیش از 1100 مؤلفه مختلف را هدف قرار دادیم. بله، پیامی که شنیدید پیام ارتش اسرائیل بود که درباره حملات شب گذشته که در چند نقطه از ایران و تهران انجام شده بود پخش کردم. همونطور که به شما گفتم وزیر دفاع اسرائیل هم در توییتی نوشته تهران را طوفانی جارو خواهد کرد. در واقع او گفته نمادهای جمهوری اسلامی، نمادهای رژیم اسلامی رو هدف قرار دادن. این هدف قرار دادن از صدا و سیما آغاز شده و به سایر نقاط کشور هم خواهد رسید. وزیر دفاع اسرائیل گفته این
چنین است که یک دیکتاتوری فرو خواهد پاشید. اما تا این لحظه که من با شما صحبت میکنم با وجود آنکه پیام رهبر حکومت اسلامی رو صدا و سیما قرائت کرد و خواند، اما پیامی از اون منتشر نشده است. خبرگزاری‌های نوشتاری جمهوری اسلامی هم صرفاً به انتشار خلاصه‌ای از این پیام اکتفا کردند. شاید پیام کلیش اصلا مهم نیست. خامنه‌ای گفته افراد با خردی که ایران و تاریخ ایران رو میشناسن هیچگاه با زبان تهدید با این ملت سخن نمیگویند، زیرا ملت ایران تسلیم شدنی نیست. اشاره‌ای به آنچه که دونالد ترامپ روز گذشته گفته بود که خامنه‌ای باید تسلیم بشه و او خط و نشان کشیده آمریکایی‌ها بدانند هر گونه ورود نظامی آمریکا بدون تردید با صدمه جبران ناپذیر برای آنها همراه خواهد بود. اجازه بدید که یک بار دیگه از همه شما دعوت بکنم تا با ما تماس بگیرید و گزارش‌های خودتون رو از جمله واکنش خودتون رو به این پیام نوشتاری خامنه‌ای به ما بفرمایید. همکاران من اینجا نشستن منتظر واکنش شما به این پیام. رسانه واقعی شما هستید و گزارشگر اولین و تنها پلتفرم مردمی برای انتشار ویدیوهای شما. برای ارسال ویدیو به واتساپ یا تلگرام گزارشگر همین حالا این QR کد رو اسکن کنید. واقعا من باید تشکر کنم از این سیرکی که علی همدانی به ما نشون داد که ما بعد از این همه روزی که اینجا در کنار شما بودیم، در کنار شما گریه کردیم، استرس داشتیم و همه این حرفا، یه لبخندی واقعا رو لب من آورد که اینا اصلا واقعا پیش خودشون چی فکر کردن. یه دونه دونه که حرف می‌زدن میگفت همه چوکه، تحصیلات همه سر جاشه، مدارسمون هم بله امتحانا بعداً برگزار میشه، همه چی آرومه، ما چقدر خوشحالیم. بعد یه چیزی دیگه هم که من یادداشت کردم توی بیانیه عمود خیمه که حتی جرئت نکرده صداش، رو صدات میترسی پیدا بکنن، یه زن اومد جای تو اون بیانیه رو خوند، یه زن اومد جای مقام معظم رهبری اونو خوند، گفتش که ما رو تهدید میکنید، تهدید رو کسانی بکنید که بترسن. تو اصلا نترسیدی، که حتی میگم جرئت نکردی صدا بدی، حالا ویدیو بخوره تو کلت، صدا بدی. یعنی حرف نمیزدی به نظر من خیلی سنگین تر بودی، بیانیه نمیدادی خیلی سنگین تر بودی. یعنی افتضاح. یعنی حتی فکر نکنم صدام هم اینجوری نبود دیگه. بعد از سقوط بغداد خب بله پنهان شد دیگه، همون چیزی که گفتم، ولی حتی از صدای یک زن استفاده کرد برای اینکه پیامش رو بخونن. ولی این رو نمیشه ازش ساده گذشت. اینکه پیام علی خامنه‌ای حتی نسبت به چند شب پیش که تونسته بودن ازش یک پیام تصویری بگیرن، با امروزی که حتی صدای خودش رو هم نمیتونی بشنوی، به نظر من نشانه این نیست، نشانه‌ایه که حتی این فرد پنهان هم نشده، این فرد فراریه. بله. چون چیزی غیر از این نمیتونه باشه. شما زمانی پیام رو به صورت حالا یا تصویری باید بگیری قاعدتاً، اگر در جایی هم پنهان شدی و مستقر هستی، خب، یا باید صوتی باشه. حتی هیچ کدوم از این گزینه‌ها نبوده. بنابراین تو پنهان نیستی، تو در حال فرار هستی. و خب به نظر من امروز یک خبرهایی هم مبنی بر اینکه روسیه وارد شده و داره سعی کرده حالا یه حالت میانجیگرانه‌ای به خودش بگیره که اگر مثلا آمریکا وارد بشه در کنار اسرائیل، وارد جنگ بشه، خب این شرایط رو خیلی بدتر میکنه، تنش رو بالا میبره و هشدارهایی رو داده. من واقعا میگم این رهبر فراریه و حالا کدوم سمت و سو، با توجه به اینکه آدم باید رویدادها رو کنار هم دیگه بذاره دیگه. یعنی اظهار نظرهایی که آقای پوتین کرده، الان بشار اسد کجا رفت؟ بشار اسد رفت روسیه. من نمیدونم، فقط دارم میگم که اینا نشانه های مهمیه وقتی شما نه صوت و نه تصویر از رهبر تحقیر شده جمهوری اسلامی میبینید. این یعنی این فرد پنهان نشده، این فرد فراری هستش و این مهمترین نکته‌ایه که من از این موضوع میگم. بعدم که بقیه همه واقعا اگه حرف نمیزدن و شما آهنگ همه چی آرومه من چقدر خوشبختم اصلا برنامه جوکر رو پخش میکردی از شبکه
صدا و سیما کاملا گویای تمام صحبت‌هایی که بود. و یه نکته دیگه هم در کنار این پیام خامنه‌ای باید در نظر بگیرید، پزشکیان از وزراش خواسته که مسئولیت‌هاشون رو به معاونین نشون بدن. این نشانه ها خیلی با خودش حرف ها داره که نباید نادیده گرفته بشه. بله، بریم سوئد پیش پویا بختیاری. بله، پویا بختیاری نازنین روی خط هستید. درود بر شما. درود بر شما، وقت شما بخیر. شنیدید الان پیام درمانده فراری رو؟ بله، خیلی خنده‌دار بود. من یه چیزی که به ذهنم رسید میخواستم بهتون بگم. ما یه رهبر داشتیم در زمان شورش 57، جرأت اینو داشت که اومد توی تلویزیون و برگشت گفت من صدای انقلاب شما رو شنیدم. و الان با کسی طرف هستیم که جرأت اینو نداره یه فایل صوتی از خودش بیرون بده. یا به قول شما یه خانوم باید بیاد از شبکه خبر پیغامش رو براش بخونه. این چیزی بود که میخواستم بهتون بگم. و بعضی از بیننده ها که زنگ میزنن، بعضی از دوستانی که میبینم میترسن، از دوران گذار میترسن. ما یه برگ برنده داریم به اسم شاهزاده رضا پهلوی. این برگ برنده ماست. ما هیچ وقت افغانستان، عراق، سوریه و کشورهایی مثل این کشورها نمیشیم، چون که ما یه برگ برنده بسیار بسیار بزرگ داریم که فقط به فکر ایرانه. خواهش میکنم اعتماد کنید و پشت به پشت هم بدیم که مملکت رو بسازیم دوباره. شما خانواده دارین در ایران پویا جان؟ بله بله، باهاشون صحبت میکنید؟ باهاشون در تماس هستم. تماس‌های خیلی کوتاه به خاطر وضعیت اینترنت. بله بله. کجا هستن؟ تهران هست؟ کدوم شهر هستن اگر مایل هستید بگید؟ عراق هستن. بله. پس اونجا هم اینترنتشون ضعیفه. بله، اینترنتشون ضعیفه. مشاهداتشون چیه وقتی بیرون میرن از مردم، از جو عراق؟ مشاهداتشون میتونم بهتون بگم که خیلی ها ترسیدن، خیلی ها هستن که امیدوارن و یه جو نمیدونم چطور بهتون بگم 50-50 راه افتاده. ترسشون، ترسی که میگی خب ترس از جنگه، درسته؟ خب به نظر من یه ترس طبیعیه. خب همه شوکی وارد شده. بله بله بله. یه قسمتش ترس از جنگه، یه قسمتش ترس از اینه که اونهایی که سر کار هستن، پست و مقامی دارن، توی اداراتی دارن کار میکنن، از این میترسن که فردا روزی این پولی که در میارن دیگه وجود نداشته باشه، در صورتی که همین الانش هم وجود نداره متاسفانه. و حاضر نیستن که چشمشون رو باز کنن روی این حقیقت. درست. بیشتر ترسشون اون جوری که من شنیدم این بوده. حالا ترس از جنگم بوده 100%. درست. خیلی ممنون پویا جان که با ما تماس گرفتید و برنامه ما رو دنبال میکنم. مشخصه که در ماشین هم هستید. مرسی که از همین توی ماشین هم نشستید و برنامه ما رو گوش میکنید. مرسی. خواهش میکنم. سلامت باشید. ممنون. خدا نگهدار. خدا نگهدار. خدا نگهدارتون. بله. باز من بذارین پیغام بخونم تا تینا داره هم تو مشغول رو یادداشت میکنه. چیزی داری بگی؟ آره حتما. حالا من باز هم تکرار میکنم پیام علی خامنه‌ای که نه صوتی و نه تصویری بود و بازخوانی صدای یک زن فقط برای من یک معنا داره. این رهبر پنهان شده نیست، فراریه. رهبر که دیگه اصلا نیست، فراری هست. اما در پیامش توی یه قسمتی اشاره کرده، نوشته که در واکنش به اون هشداری که بهش دادن که ترامپ گفت تسلیم نامشروط باید بشی، گفته که افراد با خردی که ایران و ملت و تاریخ ایران رو میشناسند هیچگاه با زبان تهدید با این ملت، تأکید میکنم روی ملت، سخن نمیگن، زیرا ملت ایران تسلیم شدنی نیست و آمریکایی‌ها بدونن هر گونه ورود نظامی آمریکا بدون تردید با صدمه جبران ناپذیر همراه خواهد بود. اینی که برات خوندم یک پاراگراف بود. در همین پاراگراف تعداد کلمه ملت، یعنی شاید در حد 4 خط، میخوام بشمارم 1 2 3 بار کلمه ملت رو تقریبا در هر یک خط 1 بار. خب
فکر میکنم هوش مصنوعی رو میشه داد سخنرانی‌های علی خامنه‌ای رو در تمام این سالها که رهبر جمهوری اسلامی بود بررسی کرد و ببینید که چند بار من دارم میگم شاید 30 و خورده سال داریم از صحبت میکنیم، ببینید چند بار از ملت استفاده کرده و در 3 خطی که امروز نوشته 3 بار واژه ملت رو به کار برده. در تمام 30 و خورده سال صحبتش و روی صحبتش به روی امت بوده و امت اسلامی بود. یه سوال الان متن جلوته میخوام ببینم، چون من دیدم توی کامنت ها مردم گفتن دیگه جمهوری اسلامی نیست شده ایران. میخوام ببینم از جمهوری اسلامی استفاده کرده یا ایران بیشتر؟ از ملت و ایران و تاریخ ایران. بله. ما میدونیم که دیکتاتورها تمام هم و غمشون و تمام تلاششون این بوده که تاریخ رو بتونن حذف کنن و تحریف کنن و این خیلی بحثه. حالا شما الان میخوای اتکا کنی به تاریخ ایران، خودش گویای همه چیز. نمیخوام بیشتر از این صحبت کنم. حالا بریم فلاند پیش الهه. الهه جان روی خط هستی، درود بر شما. درود بر شما، درود بر شما. خیلی خوشحالم که تونستم تماس بگیرم و اینکه واقعا یه احساس خیلی خوبی توی وجود همه ما ایرانیای خارج از کشور مثل ایرانیایی که داخل ایرانن و همراه با هیجان، استرس، باور کنید صدای من داره میلرزه. من خبرها رو دنبال میکنم یا اینکه ماشین سرکوب اسرائیل الان باید بیفته دنبال این آخوندهای بی پدر، این رژیم تروریستی که تمام ایرانی‌ها رو خونشون رو کردن تو شیشه. ما از اینجا شاهد بودیم چقدر اعدام کردن، چقدر کشتن، چقدر بچه‌ها تو سطل آشغال دنبال غذا بودن. الان کجان؟ اینایی که میخواستن شربت شهادت بنوشن، طرفداری میکردن، مردم رو تو شیشه میکردن، تو زندان چقدر الان زندانیای سیاسی ما داریم که من الان فقط فکر اونام. واقعا هر لحظه آرزوی آزادی ایران رو دارم، هر لحظه. بعد این بیشرف اومده میگه از سوراخ موشش پیغام داده من هرگز تسلیم نمیشم. تو خیلی وقت تسلیم شدی. بله درسته. مرسی، ممنون الهه جان. اگه اجازه بدیم ما خطای ایران رو بگیریم. ممنون که ما تماس گرفتین. بریم تهران پیش بردیا. بردیا جان درود بر شما، روی خط هستید. درود بر شما سالوم خانم گل. درود بر تینا بانوی گرامی. درود به شما. درود ریاست دانشگاه ایران پرستان ایران. داوید شاه پاینده ایران و ایرانی. بردیای عزیز. تینا بانو من خیلی سعی کردم تماس بگیرم، بچه‌های کامیونیتی هم از همینجا درود میفرستم، ولی خب خطا خیلی خرابه. اینترنت من در حد شما بردیای کامیونیتی هستید که اینجا می‌نویسید؟ بردیا همیشه خیلی خوشحالم صداتون رو میشنوم. منم همینطور. خیلی با سختی گرفتم، با این شماره هم نتونستم بگیرم، شمارهاتون رو یادداشت کردم، 10-12 تا شماره امتحان کردم تا تونستم یکی رو بگیرم. خیلی فقط یه پیامی برای هم میهنان عزیز داشتم. عزیزان میدونم که جنگ هست، ترس هست، فلان هست اینا، ولی الان وقت فتح تهرانه، نه ترک تهران. نباید این عزیزمون رو ترک کنید. بردیا هیچ وقت تهران رو ترک نمیکنه. اگر قرار شد تهران ویران بشه منم باهاش ویران میشم. بردیا جان من واقعا من نمیدونستم اصلا شما ایران هستید. واقعا ممنون ازت که این همه حمایت شجاعانه اینجا هستی. میبینم چیا مینویسی، مردم ایران رو داری چجوری حمایت میکنی. واقعا دمت گرم. مرسی از شجاعتت، مرسی از همبستگیت، مرسی از همراهیت. اینترنت نیستش، به بچهای کامیونیتی خیلی درود منو برسونید. همشون دارن میشنون، دارن برات درود میفرستن، همینطور دارن برات مینویسن و بهت سلام میرسونن و بهت درود میگن. من هستم، بردیا هست، حین بردیا هم هزار هستش. تهران رو نگه داریم. ما باید فتح کنیم تهران. حتما همینطوره. بردیا جان خودت که خب مطمئنم سر کار نمیری، دست از فعالیت برداشتی، چقدر فکر میکنین که شرایط، میخوام ببینم چه تعدادی از افراد سر کار میرن، چقدر این اعتصاب به معنای اون حالا یه شکلیش که واقعا اجباری هم شده از طرف بازاریا و یه سری کسب و کارها به هر حال دنبال شده، ولی میخوام ببینم که چقدر این ایده اعتصاب رو دنبال میکنن هم میهنانمون.
والا خیلی ها شرکت کردن، یعنی یه سری ها که مجبور شدن شرکت کنن چون اصلا به قولی دیگه کسبه‌ای که بودن مثلا مشتری نمی اومد در مغازه‌هاشون رو بستن. خودشون هم مستحضر هستن. خیلی ها وسایل داخل مغازه‌شون هم انتقال دادن به انبارها و یه درصد خیلی کمی مثلا شاید در حد به شما بگم 30% اصلا از این پرسنلی که هستن الان سر کاراشون حاضر میشن. حتی من همسایه هامون هستش که سرباز هستن، اون سربازا من چیز کردم نرفت نمیرن پادگاه و الان مثلا سربازی بوده که متأهل با همسرش دوتایشون رفتن شما. البته حقم دارن، مشکلی نیستش، ولی من هست مثل منم هست خیلی ها. فقط من چیزی که میخوام از عزیزان پادشاهی خان اینه که ما یه جوری باید همدیگر رو پیدا کنیم. ما باید همدیگر رو پیدا کنیم، هسته‌های اولیه رو تشکیل بدیم. هستین رو خط بردیا جان؟ بله هستم. بله. بچهای کامیونیتی نمیدونی دارن اینجا برات چی کار میکنن؟ رویا، پریسا، فکر کنم علی ایرانی نوشت که منم در بردیا جان عشقی داداش، منم تهران هستم، همه به سلام میرسونم. ندیدم کی نوشته بود. من دیروز از به امید گفتم که بپرسه بردیا کجاست، حالش بپرس، پس اینترنت نداشتی که نتونستی. به پریسای عزیز، حمید جان، نمیدونم مجبان بانو، به همشون درود منو بفرستید. بله حتما دارم میشنون صداتو و همم دارم برات درود میفرستم. بردیا جان خیلی مواظب خودت باش. قربونتون برم. و امیدوارم به زودی همدیگر رو در تهران ببینیم. میبینی. بردیا جان من یه سوالم خیلی سریع بپرسم همین حنان دیگه، نظرت راجع به این پیامی که از خامنه‌ای منتشر شد چیه؟ با این شکل یه چیزی بگم خدمتتون تینا بانو، شما واقعا باهوش هستین، واقعا گل سرسبد هستین. من افتخار میکنم، ای کاش من یه خواهر مثل شما داشتم. دیگه منو باید خواهر خودتون بدونین حتما. عزیزین واقعا هم همینم هست. من یه چیزی شک کردم تینا بانو، من فکر میکنم این مرده. من فکر کردم فراریه، یعنی اون برام محتمل. آخه این حجم از پنهانکاری و اینا، این حتی اکثرا حالا شما فرمایشتون، شما استاد هستین، خیلی بیشتر از من میکنم، منم واقعا نمیدونم. ولی این دیگه اگه در حال فرارم باشه میشه یه 4 تا مثلا صحنه درست کرد بنشوننش که به اندازه 30 ثانیه ازش فیلم بگیرن. این کارم میشد کرد، ولی من فکر میکنم مرده. باید دید نظاره‌گر. این اگر باشه یعنی واقعا دیگه جای معطلی نیست. الان اون ونایی که می اومدن تو تهران سیاه رنگ توشون 20 تا قورباغه مثل لاک پشتانی اینجا می اومدن بیرون که مردم بترسونن، الان اون ونا میان ولی 2 نفرن. بله. یعنی الان موقعشه. حالا مشخص میشه بردیا جان اصلا نمیشه این پنهان بمونه برای مدت طولانی، خصوصا با اشراف اطلاعاتی که الان حالا هم خود کشور اسرائیل هم آمریکایی ها دارند، نمیتونه برای پنهان بمونه. یعنی دیر یا زود من و شما متوجه میشیم که ایشون فرار کردن به سمت روسیه و پیش دوستانشون مانند بشار اسد یا به قول شما یا کشته شده یا اسرائیل کشته شده یا به قول سالم سکته کرده مرده. بله مرسی بردیای نازنین، خیلی خوشحال شدیم صداتو شنیدیم. ممنون. مواظب خودتون. حتما میادش، حالا دیرتر در روز میادش. بله مرسی، خدا نگهدارت. بریم باز تهران پیش قاسم جان روی خط هستید، درود بر شما. درود بر شما، خسته نباشید. خیلی ممنون قاسم جان. تینا خانم بله خانم سالمه، اول این آقا بردیا، ما یه موقع آرزو داشتیم با علی دایی و علی کریمی عکس بگیریم، حالا این آقا بردیا شده ملکه ذهن آرزوی ما که باهاش عکس بگیریم. تهران لحظه شماری میکنیم بهش ببینیمش، این یه مقدمه. بعد تینا خانم ازم حضور شما، ما یه همسایه داریم رفته سفر مکه، بعد این همسرش متولد 70، 2 تا بچه هم داره، اوایل مثلا کوچیکن 5-6 سال و زیر 10 سال. بعد این وقتی صدای پدافند میاد، صدای انفجار میاد، به شدت میترسن، گریه میکنن، جیغ میزنن و فلان اینا.
حالا من هیچ ادعایی ندارم، نمیخوام قهرمان فیلم‌های هندی یا فیلم‌های اکشن از خودم درست کنم، ولی با توجه به اینکه غرب کشور متولد شدم و 6 دهه از زندگیمو تقریبا گذروندم و جنگ ایران و عراق رو دیدم. بله. جنگ مدرن الانم دارم میبینم. اون موقع روستایی که ما بودیم کلیدور پروازی جنگنده‌های عراقی بود، طوری بود که ما آنتنای خونمون و آنتن تلویزیون سیاه‌سفیدمون آوردیم پایین، با اینقدر با قررش از ارتفاع پایین میرفتن. بعد یه انبار نفتی بود تا تو حاشیه شهر همدان، اومد جنگنده بمباران کرد، یه خطایی خلبان مثلا یه خطایی کرد، یه چشمه اونجا بود زد، مادرای حاشیه نشین که شیر لوله کشی شیر آب نداشتن می اومدن بنده خدا اونجا ظرفاشون رو میشستن. خطای خلبان زد یه دونه از مادرها پیش بچهش بیش از 60-70% بدنش متلاشی شد. پزشکی قانونی اومد تو یه دونه کاور جمع نشد. بعد 2 ساعت زنگ زدن، از این باجه تلفن زردا بود، زنگ زدن یه کاور دیگه آورد، شاید 30% بدنش اصلا پیدا نشد. ولی الان جنگ مدرن شده، ما باید دشمن دانایی طرف هستیم، اینقدر نیاز نیست بترسن، مخصوصا زنان و کودکان تهران. حالا اگه اطراف شمال جاهای دیگه ارزم حضور شما منزل مسکونی ویلای خونه فامیلی دارن برن، ولی اینقدر نیاز نیست بترسن. جنگ بسیار مدرن شده ارزم حضور شما. بعد فکر نمی کنم با توجه به سفارت‌های خارجی که تو تهران هست، فکر نمی کنم جنگ خشونت رو پیدا کنه، از اون دقت خودش خارج بشه. نیازی نیست اینقدر مخصوصا خانم‌ها و کودک‌ها بترسن. حالا اگه جایی هست برن، اگه نیست که تو این تهران ازم حضور شما خونسردیشون رو حفظ کنن. بعد تو اون روستایی که ما بودیم چشمه بود، قطعات بود. چشمه رو وقتی داشتیم لایروبی میکردیم، تمیز میکردیم، گلالود میشد، ولی بعد از اینکه تمیزش میکردیم تو آینده چشمه این آب مقطر میشد، مثل آب اشک چشم زلال میشد. زیاد نگران نباشن و به آینده امیدوار باشن. این پیام من بود. برسونین بهشون. خیلی ممنون. موفق و پیروز و پایدار باشید. خیابون جام جم منتظرتونیم. مرسی، خیلی ممنون قاسم نازنین که با ما تماس گرفتید. به امید بگو تابلو شبکه افق قرار عوض بشه شبکه شام یادت نره. حتما به امید بگو. حتما. مرسی، خیلی ممنون. سلامت و پیروز باشید. کسی دیگه پشت خط هست صحبت کنه. پیروز و جاودان باشید. بدرود. بریم تهران پیش کیان نازنین روی خط هستید. درود بر شما. سلام، خسته نباشید. خیلی ممنون. کیان جان از تهران برای ما بگید. خیلی دوست دارم احساسی نشم و بتونم صحبتامو بکنم. خواهش میکنم کسایی که میان روی خط داستان تعریف نکنن. بفرمایید. شما صحبت خودتون رو بفرمایید. ما توی شهر قدسیم. اول اصلا میخواستم نگم منطقمونو. ما تا صبح زیر بمبارون بودیم. یعنی من از دیشب هی میخوام نگاه بکنم ببینم کسی میاد صحبت بکنه. چند بار گوشیمو شارژ کردم بتونم باهاتون صحبت کنم، یه سری خبرها بدم. سالومه و تینای عزیز، شما خیلی زحمت میکشید. خدا رو شکر که شما هستید، ما میتونیم خبرامون رو به شما بگیم، حداقل شما پخشش بکنید. من داشتم تلویزیون جمهوری اسلامی نگاه میکردم، همه چی رو داشتن عادی جلوه میدادن، میخندیدن، مسخره میکردن، یعنی به سخره گرفته بودن هممونو. من خانواده‌ام الان همش یه سریاشون رفتن شهرستان، من خودم الان با خانومم موندم توی اینجا. یعنی واقعا من اصلا آدم ترسویی نبودم، ولی یه جون دارم، دوست دارم فدا کنم واسه این مملکت. کاملا طبیعیه کیان نازنین کاملا طبیعیه حسی که داریم. بله. ما دیروز رفتیم خرید بکنیم، 2 تا کارت داشتیم که متاسفانه جفتش مسدود بود. خدا رو شکر پیشمون پول نقد. بله. وضعیت جنگیه. میخوام بگم که چرا عادی جلوه میدن؟ چرا دیشب اینجا زدم پادگان رو ترکوندن، همه بیرون بودن. من خواهرم 4 صبح با شوهرش با بچهش بنده خدا بلند شدن رفتن بلیط تهیه کردن. حالا آشنا داشتن رفتن زنجان
خیلی استرس دارم. کیان جان، جنگ حرفامو... هیچ وقت نباید عادی سازی بشه و این احساسی که شما دارید کاملا طبیعیه. وقتی این صداها رو میشنوید، وقتی این تصاویر رو میبینید، من متوجه هستم و کاملا بهتون حق میدم. ما از اینجا وقتی تصاویر رو میبینیم وحشت زده میشیم. من دیشب به تینا گفتم، یکی از ویدیوهایی که فرستاده بودن، اون انفجاری که طرف شرق تهران بود، من بسیار اصلا حالم انقدر بد شده بود و متعجب بودم از کسانی که فیلم میگرفتن و داشتن میخندیدن و فیلم میگرفتن و میگفتم چطور ممکنه من اینجا وحشت زده دارم این تصویر رو نگاه میکنم و اونا دارن میخندن. و بدونین که اونا براشون عادی نیست. هر کسی یک جوری عکس العمل نشون میده توی این همچین شرایطی. جمهوری اسلامی ایشالله که آخراشه. من و خانومم خدا شاهده، با اینکه مشکل مالی اونجوری نداریم، ولی خدا شاهده هر شب خانومم میگفت چیکار کنیم بریم بیرون، چیکار بکنیم بریم یه حرکتی بزنیم، چیکار کنیم بریم داد و بیداد کنیم، مردم بیان بیرون. مردم تو رو خدا اگه ما بیایم بیرون اینا خودشون میذارن میرن. ما دیگه زیر این بمبا ما نمیگیم خوشحالیم، وطنمونه، بالاخره مملکتمونه. دوست داریم اینجا رو، دوست نداریم این اتفاقا. ولی میبینید الان رهبر جمهوری اسلامی معلوم کدوم سوراخ موشیه اومده، از ترس اینکه حتی پیامک به نظر من نزده، نوشتن روی کاغذ بردن دادن واسش خوندن، از ترس اینکه جاش لو نره. بله، یعنی حتی حاضر نشده صدا بده. خواهش میکنم کیان جان آرامش خودتون رو حفظ کنید، خواهش میکنم. ما در کنارتون هستیم لحظه به لحظه. و خواستم بگم که همونطور که دیدید هر باری که قرار بود اقدامی انجام بشه هشدارش هم از قبل اومد. اگر منطقه 3 بود که بخش‌های مسکونی اونجا هست، اگر منطقه 18 دیشب بود، میخوام بگم که آرامش خودتون رو حفظ کنید و باید لحظه به لحظه با هم دیگه دنبال کنیم ببینیم که چه پیش میاد. ولی بهترین کاری که میتونید در این لحظه بکنید همین اقدامی هستش که به نوعی در یک اعتصاب سراسری فرو برید. این دیگه من خودم مغازه‌مو بستم 6 روز. درود به شما. شما بهترین کارو کردید و واقعا اگر در اطرافیانتون یا آشناهاتون حتی افرادی هستن که در نیروی انتظامی فعالیت میکنن، در نیروهای نظامی فعالیت میکنن، خواهش میکنم تماس بگیرید. من راجع به اینم 30 ثانیه میتونم بگم. بفرمایید. ولی نمیتونم بگم چه شخصی هستن. با نزدیکترین کس هم که داشتم صحبت میکردم، ببخشید نمیتونم بگم، داشتم میگفتن که مسئولین، حالا اسمش هم بازم نمیارم، یعنی یه مرده متحرکن، به زور دارن میان سر کار، همشون ترسیدن، واقعا زوری دارن میان، یه سریاشون نمیدونم به خاطر چی زوری دارن میان. یعنی داشتن میگفتن که یه مرده متحرکن، نمیتونن کاری انجام بدن، فقط زوری دارن میان سر کارشون. همون زوری هم یعنی این که الان دیگه میدونن برای حفظ جان خودشون هم که شده، اگر میخوان در آینده و ساخت ایران سهیم باشن و اگر میخوان تاریخ ساز بشن در تاریخ این مملکت، باید در کنار شما قرار بگیرن کیان جان تا زودتر این ماجرا تموم شه و ادامه دار نشه. ولی آرامشون حفظ کنید. درود به شما، ما در کنارتون هستیم. بازم هر موقع خواستید با ما تماس بگیرین کیان جان. بازم دوست داریم صدای شما رو بشنویم. مرسی، خدا نگهدار. خب وایس من بازم پیغام ببینم دارم بخونم براتون. بزنید تلفن ها رو بخونم. 2044 118 32 41 083 2044 118 32 41 083 با ما تماس بگیرید، با ما صحبت کنید و مشاهداتتون رو با همه به اشتراک بگذارید. منتظرتون هستیم. بله. چیزی باز پیدا کردی بگی؟ نه، یه خبری همه رو تون داری دردون توی این مدت، اما گوشم همش به بینندگان نمونه. نه، فقط خواستم بگم که سخنگوی وزارت راه و شهرسازی هم از تمدید لغو پروازها تا ساعت 2 بامداد پنجشنبه خبر داده. این خبریه که همین لحظه به دستمون رسیده. من حالا میدونم که با علی هم به زودی همراه خواهیم شد، اما باور کن من هیچ چیزی، یعنی الان تأکیدم تمام مدت
بر دو چیزه. یکی این اعتراض خیابونی قطعا بخشی از این مسیری هستش، یعنی اعتراضم که دیگه اصلا به کی، اینا اصلا یه حکومتی که نابود شده، وزیر دفاع اسرائیل اومده گفته که ما مراکز نمادین رو هدف قرار میدیم. منظور از مراکز نمادین به عنوان مثال ساختمان پروپاگاندای صدا و سیماست، مراکزی هستن که به سرکوب مستقیمن. این استراتژی یه ذره فراتر از استراتژی اینه که من جلوی تسلیحات هسته‌ای و تهاجمی رو میگیرم. استراتژی برای تغییر یک نظام سیاسی که به نظرم اینم خیلی قابل توجه بود و خواستم بگم که برآیند ارزیابی‌های رسانه‌های بین‌المللی بر مبنای اینه که رفتار علی خامنه‌ای مشابه همه رفتارهای دیکتاتورهای پیشینی بود که در مرحله سقوط قرار دارن. درست. بریم تهران پارس. پویای نازنین از تهران پارس، درود بر شما، روی خط هستید. سلام، وقتتون بخیر. میخواستم از طریق شما صدامو به هموطنای عزیزم برسونم و آرزو میکنم حالشون خوب باشه. اگرم نیست با یه جوری صحبتهای من حالشون بهتر بشه. تو این شرایط ما الان هممون ترسیدیم و ترس مخالف شجاعته و من دوست دارم که الو؟ صداتون هست، میشنویم پویان جان. دوست دارم که مردم بدونن که جمهوری اسلامی کاری کرده که ما قدرت‌های واقعیمون رو فراموش کرده باشیم. قدرت ذهن، قدرت این که میتونیم با ذهنیت و مخصوصا تو حالت جمعی یه حرکتی انجام بدیم که واقعا دیگه بقیه رو بسپریم به خدا، مثل خیلی کارهایی که دیگه که تو زندگی انجام دادیم. اصلا یکی از دلایلی که جمهوری اسلامی توی مدت مونده اینه که این همه دعا، این همه آرزو کردن، این همه حرف زدن، این همه با صدای بلند خواستن که جمهوری اسلامی بمونه. واقعا اینا موثره. من از مردم میخوام که تو این شرایط یه مقدار ذهنیتشون رو مثبت کنن، آینده رو اونجوری که دوست دارن تصور کنن، شب قبل از خواب، صبح بعد از بیدار شدن. درسته این مقدار سخت غیر واقعی میاد، ولی ببخشید من صدام میلرزه. آخه پویا جان بذار یه چیزی رو بهت بگم، چقدر نکته درستی رو اشاره کردی. برای اینکه من میدونم خیلی ایرانی‌ها این رمان 1984 جورج اورول رو خوندن، خیلی محبوبه. یادمه در این روبروی دانشگاه تهران میفروختن کتاب فروشی‌ها با اینکه ممنوع بود. یه جمله‌ای داره واقعا درخشانه، اونم داره ساختار حکومت تمامیت‌خواه نشون میده. میگه که این حکومت‌ها کارشون اینه، میگن که فقط کافیه تصور این رو در ذهن شهروندان ایجاد کنی که تمام مدت 24 ساعته دارن نظارت میشن و زیر سایه ترس و خفقان زندگی کنن، حتی اگر در حقیقت هم اینطور نباشه. و پویا به درستی، نمیدونم هنوز هست یا نه، به درستی این رو اشاره کرد. این تصویر باید، البته که به باور من مردم با یه ناباوری، اصلا این که به این صورت جمهوری اسلامی ظرف 5 روز به این فلاکت رسید، اصلا برشون هضمش یه ذره زمان میبره. بله. واقعا هم زمانه. یعنی من دیشب خودم تو ماشین اینجوری بودم که داشتم میرفتم خونه، تو راه پیش خودم فکر کردم این 5 روز چی شد. بعد شروع کردم دقیقاً به سران فکر کردن. گفتم اینا همه رفتن، الان اینا چه حسی دارن؟ الان اینا خانواده هاشون چه حسی دارن؟ چه بلایی سرشون اومده؟ اینا چه ترسی؟ یعنی خودم رو یک لحظه گذاشتم حتی جای اونا و گفتم من اصلا توی این 5 روز وقت نکردم به این فکر کنم که اونا الان چه وحشتی به وجودشون افتاده از این از اینکه میدونن سقوط کردن، از اینکه دارن به این فکر میکنن که مطمئنا میدونن که از بین رفتن، ولی واقعا توی این 5 روز وقت نداشتم. دقیقاً برعکسه. بعد اصلا اون سران دیگه قدیمی شده، یعنی تحولاتی که داره پیش میره در یه سطح دیگه از امروز علی خامنه‌ای رو داشتی. بله دقیقاً. بریم تهران پیش نسیم. نسیم جان درود بر شما، روی خط هستید. سلام، وقت عالی بخیر. خوب هستین؟ بله خیلی ممنون. من قبلا هم باهاتون تماس گرفتم سر همون انقلاب مهسا با تلویزیون من و تو، فقط به این دلیل که تریبون نداشتیم. امیدوارم این تریبون زودتر بهمون برگرده. و یه هشتگ میخواستم برای آقای خامنه‌ای که میاد توی پاراگراف 3 بار می نویسه ملت، ما مردمیم، مردم ایرانیم. الان با اینکه امکانش رو داریم از تهران خارج بشیم، زیر بمبارون موندیم و یه هشتگ میخوام بپرسم تو کجایی؟ بله تو کجایی؟ ما الان زیر بمبارون امکانش هم داریم که از تهران خارج بشیم. درود به شما. عزیزانمون کنارمونن.
کسی ولی تهران موندیم به خاطر اینکه اینجا خونمونه. بله. تو کجایی؟ حتی یه آژیر قرمز رو از مردمی که این همه سال 46 سال کل منابعشون رو خرج غزه کردی، خرج فلسطین کردی، خرج جاهایی که ما اصلا نمیدونیم کجای زمین هست کردی، تو کجایی الان؟ یه آژیر قرمز نداریم ما. درست. یعنی باید به کسی که به همون حمله کرده بیشتر اعتماد کنیم. این واقعا جای تأسفه. دقیقاً درسته. به درستی اشاره کردید. می‌خواستم فقط این هشتگ رو بپرسن از یعنی آقای خامنه‌ای بپرسن، مردم بپرسن که تو کجایی؟ الان کجایی؟ به عنوان رهبر تو کجایی؟ بله. نسیم جان، من واقعا به داشتن هموطنانی مثل شما افتخار میکنم. چقدر خوشحالم اینجا نشستم و دارم با شما صحبت میکنم و الان مردم ایران دارن صدای شما رو میشنون. مرسی. همه ما تهرانیم، تهرانم میمونیم برای اینکه اینجا خونمونه. ما از خونمون هیچ جا نمیریم. امیدوارم که سلامت که خونت اینجا نبوده. رفته دیگه. بله دقیقا فراریه، چون وگرنه فکر نکنم حتی یه جایی داشته که بتونه یه دقیقه بشینه یه پیام صوتی هم یه صدا ازش بگیرن. بله. باید تاوان پس میداد بابت تمام اون کارهایی که با پدر این سرزمین کرد و واقعا دارم میگم ناسپاسی که این جماعت داشتن از مردمی که این همه سال جبرتون رو تحمل کردن، همه چیتون رو. الان مردم تهران یعنی 5 شب ما از زور بمبارون هیچ وقت نتونستیم بخوابیم، نتونستیم چشم رو هم بذاریم، ولی حاضر نیستیم اینجا رو ترک کنیم به خاطر اینکه خونمونه. درود بر شما واقعا. امیدوارم که سلامت باشید. ممنونم. دیشبم نمیدونم چرا تلویزیونتون قطع بود، یعنی نمیدونم چی شده بود که آرم من و تو بود ولی تلویزیون قطع بود، نمیتونستیم پیگیری کنیم. مرسی از اینکه صدامون رو میرسونید. مرسی از اینکه از شما که با ما تماس میگیرید. خیلی ممنون. مرسی نسیم جان. مواظب خودتون باشید. خدا نگهدار. خدا. بریم لاهی جان، مادر مبارز. درود بر شما، روی خط هستید. مرد مبارز، ببخشید من خوندم مادر، مرد مبارز. درود بر شما، روی تماسشون پرید. ولی چه نکته دقیق و درستی رو اشاره کردن، این که تو کجایی؟ ما که هستیم. چه هشتگ قشنگی رو گفتن. بله واقعا. علی خامنه‌ای تو کجایی؟ بسیار. مثلا تینا خیلی خوشحالم که من اینجا نشستم، این هموطنان در این لحظات و این هموطنان شجاع من که میگه من اینجا نشستم خونم رو ترک نمی کنم، با اینکه نمیخوابن، بمباران کاملا درک میکنم، میگم ما از راه دور داریم میبینیم وحشت زده میشیم و خیلی خوشحالم که در این لحظات من اینجا هستم. واقعا من اصولا خیلی خوشحالم که من و تو برگشت روی آنتن برای در دسترس همیهنانمون قرار گرفت. مرتب دارم به این فکر میکنم که اگر این چنین نبود، اگر حتی این اتفاق در دوره‌ای بود که من و تو هنوز شروع به کار نکرده بود، ما چه کار میکردیم؟ من چطور میتونستم نقش خودم رو به عنوان یه ایرانی از اینجا ایفا کنم اونجوری که دلم میخواد؟ قطعا هم موقع به یه شکلی یه راهی پیدا میکردی، اما واقعا بعضی چیزا در سرنوشت به نظر من خیلی آدم منطقی ام، خیلی خردگرام، ولی یه سری چیزا فکر میکنم توی سرنوشت اتفاقی نیست. بازگشت تلویزیون من و تو توی این لحظات با اون تلاشی که ما کردیم که این باید باشه، که صدای مردم باشه، به نظر من اتفاقی نبود. من هنوزم اصولا آدم خوشبینی هستم نسبت به آینده ایران، بلکه به ایران ایمان دارم، به ملت ایرانم ایمان دارم. ولی خب الان یه شرایطی هم هستم نمیتونی اصلا کلن انقدر شادمان باشی، برای که هنوز نمیدونی چه تحولاتی پیش روته، چه اتفاقاتی خواهد افتاد. خب اما همینطور میگم باید قدم برداشت در لحظه، قدم برداشت در اون لحظه و روز به روز که ببینیم که به چه سمت و سوی میریم. دقیقاً. بریم تهران پیش نیکا. نیکای نازنین، درود بر شما، روی خط هستید. سلام سالومه جان. سلام تینا جان. درود به شما. سپاس از شما. قربونتون برم. من نیکا هستم از تهران. منم تو خونه خودم نشستم، در صورتی که خواهرام گفتم بیا پسرم
با خانومش رفته جایی، ولی من از خونم تکون نمیخورم تا پیروزی رو نبینم. یعنی خیلی خیلی الان خوشحالم از این موضوع، حالا هم خوشحال هم ناراحت مثل هموطنای دیگه که بهتون میگن، ولی خیلی امیدوارم. خیلی میفهمم کاملا، منم دلم با شماست، کاملا امیدوارم، اما قدم هامو هر لحظه به لحظه برمیداریم تا ببینیم با هم دیگه چه اتفاقی خواهد افتاد و به چه سمت و سوی میریم. ولی شما اگر که شاغل هستین اعتصابتون رو ادامه بدین، فکر میکنم علی همدانی در اون سوی استودیو منتظر ما هست. ما از شما خداحافظی داریم. نیکا جان ازت خداحافظی میکنم. مرسی که با ما تماس گرفتید. شما بیشتر. ما هم در کنارتون هستیم. خدا نگهدار. میریم پیش علی همدانی، مسئول خبر فوری من و تو. بله، شبکه خبر تلویزیون ایران در حال حاضر نشان می‌دهد پیام ویدیویی خامنه‌ای را. صهیونی یک اشتباه بزرگی کرده، یک جنایت بزرگی رو مرتکب شده و باید مجازات بشه و داره مجازات میشه. همین حالا داره مجازات میشه، مجازاتی که ملت ایران و نیروهای مسلح ما برای این دشمن خبیث انجام دادن و دارن انجام میدن و برای آینده برنامه دارن، مجازات سختی است و او رو دچار ضعف کرده. همینی هم که دوستان آمریکاییش وارد صحنه میشن و حرف میزنن نشانه. آنطور که همکاران من دارن بررسی میکنن، اولا صدای خامنه‌ای بسیار عجیب هستش، مکانش هم مشخص نیست. اخیراً رئیس جمهور آمریکا زبان به تهدید گشوده، ما رو تهدید میکنه، هم تهدید میکنه هم با یک بیان سخیف و غیر قابل قبولی از ملت ایران صریحاً میخواد که بیایید تسلیم من بشید. وقتی انسان این چیزها رو مشاهده میکنه واقعا تعجب میکنه. اولا تهدید رو به کسی بکنن که از تهدید اونها میترسه. ملت ایران نشان داده که در مقابل تهدید کنندگان دچار ترس نمیشه و لا تهینوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. این رو بهش ملت ایران معتقده. تهدید تاثیر نمیذاره در رفتار ملت ایران و در اندیشه ملت ایران. ثانیاً اینی که به ملت ایران بگن بیایید تسلیم بشید حرف عاقلانه ای نیست. افراد با خرد که میشناسن. خامنه‌ای به پست دیروز دونالد ترامپ هست که گفته بود تسلیم بی چون و چرا. تسلیم چی بگن؟ ملت ایران تسلیم شد. کیفیت صدای خامنه‌ای من نمیدونم آیا اینطوری ضبط شده این پیام، دلیل اینکه تأخیر داشتن بود که داشتن سعی می‌کردن این رو درست بکنن، یا این جوری هست که ما دریافتش می‌کنیم؟ تسلیم تعرض هیچ کس نمی‌شیم. منطق ملت ایران، این رویه ملت ایران. و البته آمریکایی‌ها، اونهایی که با سیاست‌های این منطقه آشنا هستن، می‌دانند که ورود آمریکا در این قضیه 100% به ضرر اوست. اونچه که او در این زمینه ضربه خواهد خورد به مراتب بیشتر است از اونچه که ایران ممکنه صدمه بخوره. ایران صدمه آمریکا اگر ورود در این میدان بشه، ورود نظامی در این میدان بکنه، صدمه جبران ناپذیری خواهد بود بدون تردید. من به ملت عزیزمون عرض میکنم همین آیه شریفه رو همیشه در نظر داشته باشید. زندگی به حمدالله به طور عادی در جریانه. نذارید دشمن احساس کنه که شما در مقابل او میترسید، احساس ضعف میکنید.
دشمن احساس کنه که شما از اون میترسید، دیگه شما رو، گریبان شما رو رها نخواهد کرد. همین رفتاری که تا امروز داشتید، این رفتار رو با قوت ادامه بدید. کسانی که امور خدماتی به عهدهشون هست، کسانی که با مردم سر و کار دارن، کسانی که امور تبلیغاتی و تبیینی بر عهدهشون هست، کار خودشون رو. آنچه که می‌بینید تصاویری است که از خامنه‌ای همین حالا داره منتشر میشه. این تصاویر ضبط شده است، اما برای اولین بار از تلویزیون حکومت پخش میشه بعد از آنکه پیام نوشتاری او را اول خواندن. ظاهراً کیفیت صدا یا مکانی که این صدا ضبط شده بسیار نامناسب است. ملت ایران رو، حقیقت رو و حق رو به طور قطع و یقین پیروز خواهد کرد انشاءالله. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بمونیم همچنان روی شبکه خبر ببینیم چی پخش میکنن. خدا حافظ رهبر عزیز و فرزانه ما باشه انشاءالله. ملت عزیز و سربلند ایران، آنچه که دیدید بیانات رهبر معظم انقلاب با ملت شریف و عزیز ایران. آنچه که تماشا کردید پیام ضبط شده خامنه‌ای بود. مشخص نیست این پیام کی ضبط شده، در چه حالتی ضبط شده. به هر حال جایی که حضور داشت تقریبا سعی شده بود که همون جایی باشد که روز جمعه 23 خرداد آخرین باری که دیده شده باشد. کیفیت صدای خامنه‌ای به گونه‌ای بود که ظاهراً امکانات ضبط صدا رو نداشتن. برای من هنوز روشن نیست آیا این پیام اینطور پخش شده یا از اساس اینطوری ضبط شده. همکاران من در حال بررسی تصاویر هستند. به نظر می رسید که چیزی درباره جایی که خامنه‌ای می نشسته بود درست نیست. آیا این مکانی واقعی است؟ آیا از امکانات کامپیوتری و صفحه‌های سبزی که می‌گذارند که بعد هر عکسی که دلشون خواست بر پشت صحنه یا بک‌گراند به قول خارجی‌ها بگذارند استفاده شده؟ به هر حال آنچه که تماشا کردید بسیار مشابهت می‌کرد، یادآوری می‌کرد پیام‌هایی رو که ما از سایر رهبران حکومت‌های منطقه دیدیم وقتی که در آخرین روزها بودند، وقتی که مورد حملات خارجی قرار گرفته بودند. پیام‌های مشابهی برای ماها از صدام حسین منتشر می‌شد، در حالی که حتی مشخص نبود آیا این پیام‌ها ضبط شده و به مرور پخش می‌شود به عنوان یک برنامه اضطراری. آیا او اصلاً زنده است یا نه؟ در پیام صدام حسین من دارم میبینم که مثلا او گفته بود که آمریکا خسارت جبران ناپذیری رو خواهد پرداخت بر اثر حمله. همون پیامی که خامنه‌ای گفت. خامنه‌ای به صورت مشخص به پیام روز گذشته دونالد ترامپ واکنش نشان داد. آقای ترامپ گفته بود که از جمهوری اسلامی خواسته بود که تسلیم بیچون و چرا شود. علی خامنه‌ای مانند همیشه این پیام را حواله به مردم داد و گفت مردم تسلیم نخواهند شد. همینطور ما میدونیم که روز گذشته دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا گفته بود که از مکان مخفی شدن خامنه‌ای اطلاعاتی در دسترس هست. باید ببینیم که چه می شود. برمیگردیم. دوست داریم واقعا واکنش شما رو بدونیم به این پیام. میتونید برای ما از طریق گزارشگر پیام بفرستید یا به ما تلفن بزنید. رسانه واقعی شما هستید و گزارشگر اولین و تنها پلتفرم مردمی برای انتشار ویدیوهای شما. برای ارسال ویدیو به واتساپ یا تلگرام گزارشگر همین حالا این QR کد رو اسکن کنید. خب بالاخره پیامش هم اومد از یه محیط فکر کنم خیلی صدا اکو داشت. من حالا محیط بسته. دقیقاً صداش که خیلی بدجور بود، رنگ و روش خیلی متفاوت تر از دفعه پیشی بود که صحبت کرده. والا قیافش کاری ندارم. الان به همکارم علی همدانی هم گفتیم که تصاویر رو بذاره کنار هم، چون من و تینا اینجا گذاشتیم کنار هم. میخواستن بگن که همونجا بوده. دفعه پیش که صحبت کرد همین پرده بود، همین پرچم بود. حالا یه ذره پرچم بیشتر دیده میشد ولی شما سایه‌اش رو اون پشت میدیدید. این دفعه سایه رو که اصلا نمیدیدی، که من فکر میکنم احتمال زیاد این یک گرین اسکرین بود و با اون صدای لرزان و انقدر صدای بد و یه رنگ و روی افتضاح این پخش شد و دیگه پخش شد دیگه. اتفاقا حالا حتما ما همکارانم در شبکه‌های اجتماعی و همینطور علی بیشتر بررسی میکنیم تفاوت تصویر رو. صدا که قاعدتاً در یک محیط کاملا بسته و اکو به شدت میپیچید در اونجا، در اعماق زمین فکر کنم، حالا هر جایی که هستش یا هر جایی که پنهان شده. بله. اما اینم جالب بود به نظرم که ابتدا پیامش رو یکی روحانی کرد. بله. و بعد
پخشش کردن، تونستن که پیام ویدیویی رو پخش کنن. اینم به نظر من شاید چیه دلیلش؟ به نظرم اینم قابل توجهه. حالا یا میتونه تمام اون کمبودهایی که توی این شرایط ویژه دارن عاملش باشه که اینکه حالا اون فیلم دیرتر آماده بشه، بعد فیلم باید مخابره بشه، فرستاده بشه به صدا و سیما. این ممکنه حالا یه سری اختلالاتی برای اون باشه، میتونم تاکتیکی باشه دیگه. یعنی اول مثلا من بگم که همه فکر کنن که این چرا خودش ظاهر نشد، بعد مثلا یه اقتداری از خودم نشون بدم، بگم دیدین، به قول تو نشون بدم که مثلا دیدین من همون سر جای خودم هم از جام تکون نخوردم. منم به مثلا بینندگانی که فکر کردن که مثلا در حال فرار و تو کجایی، مثلا یه بازی کنه با ایرانیا، بگه که نه من هنوز سر جای خودم هستم، در صورتی که هنوزم تو کجایی. دقیقاً. یعنی این بازم هیچ فرقی نمیکنه، تو کجایی فرقی نمیکنه. دقیقاً. من شماره ها رو یه بار دیگه اینجا اعلام میکنم چون عوضم شده. 2044 204 61 20 827 2044 204 61 20 827 با ما تماس بگیرید و نظر خودتون رو درباره این حرفایی که ایشون زدن و اینو که با این حالت و اینا. من همیشه میگم که همیشه توی برنامه من گفتم، حالا بازم میگم، آخه خامنه‌ای با این همه سن و سالی هم که داره همیشه خیلی پوست صاف و صورتی و اینا دیگه، الان اونم نبود. یعنی یهویی تو این چند روز، خب منم نمیدونم، منم جاش بودم، میگم دیشب داشتم فکر می‌کردم مثلا این چجوری تا حالا واقعا سکته نکرده. بریم تهران پیش اسماعیل. درود بر شما، روی خط هستید، بفرمایید. سلام. لطفاً اگر میشه صدای تلویزیونتون رو ببندید. بله. خسته نباشید. خیلی ممنون. اسماعیل جان شما این پیام رو شنیدید؟ بله شنیدم. نظرتون رو میتونیم بدونیم؟ والا دیگه همینی که شما گفتید دیگه، هر کی با آخر خط میرسه هیچ کی نمیاد بگه من همه چی برام تموم شد و باختم و میذارم و میرم و مثل همه کسای دیگه. من فقط از خدا میخوام انشالله یه طوری بشه که عاقبت این مردم به خیر شه. ما داریم میبینیم مردم با چه زجر و با چه بدبختی جونشون رو برداشتن این ور اون ور میرن. من خودم این چند روزه به خدا چقدر این مردم رو دیدم یا این بچه‌ها رو دیدم، اشک ریختم، ناراحت شدم. فقط دعامون مرینه. شما کدوم منطقه تهران هستین؟ اگر دوست داشتین. ما پایین شهریم، ما بالا شهر نیستیم. بله. آره. ولی خب من تو مسیرم میبینم مردم چجوری میرن. درست. با چه اضطراب و با چه نگرانی. شما سر کار میرید اسماعیل جان؟ الان سر کار تعطیلی همه جا. درست. کاری نیست که مثلا با اون صورت شما اینایی هم که میرن کاری ندارن. بله. اطرافیانتون بله، اطرافیانتون چطور؟ اونام همه یا نمیدونم تهران هستن یا سر کار نمیرن؟ چه کار میکنن؟ خیلی آشنامون تهران بودن، رفتن. من دیشب اتفاقا با چند تاشون تماس گرفتم، هیچ کدومشون نبودن، همشون رفتن. کاراشون هم مختلف بوده، خدماتی بوده، همه جوره بوده، رفتن، نیستن. درست. منتها ایشالله شما هم دعا کنید چیزی که حقیقت داره به گوش مردم برسونید تا ایشالله به امید خدا من فقط دعامه یه رأی نگه داشتم برای شاهزاده. یعنی حاضرم این چند روزه گفتم بمیرم، اونی که دارم اصلا خواسته نخواسته موشک بخوره نخوره بین بره، ولی عاقبت این مردم به خیر شه. یه روشنایی ببینیم از دور، یه امیدی داشته باشیم. هیچ امیدی نداریم. امیدتون از دست ندید. من خدا میخوام. نه چرا هیچ امیدی ندارین؟ شما الان یه رأی آمادم دارین. به خاطر این امیدی نداشتیم واقعا. تو الان مثلا میبینم 46 ساله، هر چی نگاه میکنم میبینم امیدی واقعا زندگی میکردیم. نه اینکه بگم من خونه دارم ماشین دارم ولی امید ندارم. یعنی امیدی که برای نوام برای بچم بگم مثلا من خودم بگم آقا من 4 سال دیگه بازنشسته میشم راحت، نه هر چی فکر میکنم میبینم باید تا آخر عمرم با این بساطی که تو این 46 ساله بوده همینطوری جون بکنم. اینطوری نخواهد. خدا کنه یه طوری بشه کار این مملکتم. نه من بگم، من با مردم زیاد سر کار دارم، با خاندان پهلویه، چون اینا صاحب این خونن. کسی که جایی رو درست کرده باشه راضی به خرابیش نیست، راضی به نابودیش نیست.
تا بتونه نگه میداره اینو. فقط خدا کنه. من خودم از خودم میگم یه رأی نگه داشتم فقط برای شاهزاده. انشالله بیاد این رأی هم به این بدم همه چی درست شه، چون میدونم وجودش داره، میدونم علمش داره، میدونم توانش داره، تو شخصیتش هست. کسی که نخواد با کشتن مردم بیاد، از روز اول گفته آقا نمیخوام کسی رو بکشید، نمیخوام الکی بریزید تو خیابون. این کاریه که ایشون از همه خواستن. خدا به خیر کنه. ما هم داریم دعا میکنیم. چی بگم، کاری هم از دستمون میاد واقعا. همین کاری که مثلا همین شما دارین اعتصاب میکنین. بله برای این دقیقاً به اعتصابتون ادامه بدید. به اعتصابتون ادامه بدید. شاید هم به زنگاه فراهم شد که یه خرد جمعی همه رو هدایت کرد برای حضور گستردهشون در خیابان‌ها. مرسی اسماعیل نازنین. ممنون که با ما تماس گرفتید. متشکرم. سلامت باشید. خسته نباشید. میریم لاهیجان پیش مرد مبارز که قطع شده بودن دوباره زنگ زدن. مرد مبارز نازنین درود بر شما، روی خط هستید. از ایران هست. از لاهیجان. اگر لطف کنید صدای تلویزیونتون رو کم کنید ممنون میشم. الو. بله. درود بر شما، روی خط هستید. درود بر شما تینای عزیز و سالمه عزیز دوست داشتنی. متشکرم. مرسی. مردی از دیار گیلان، از شهر زیبای لاهیجان با شما صحبت می‌کنم. چه شهر زیبایی که الان بسیار از هموطنان ما احتمالاً پیش شما هستن. 100% خودم ساکن تهران بودم ولی کاسب تهرانم. مغازه‌مو رو تعطیل کردم از روز یک شنبه و حالا خواسته و ناخواسته به این شهر اومدیم و اینجا البته خوشبختانه ما امکانات داریم ولی دوستان ما که امکانات ندارن خیلی نگرانیم. سالمه عزیز چجوری الان جو شهرتون؟ والا شهر ما که عادیه تقریبا، میگم میشه گفت عادیه. نه مردمی که از تهران و اطراف اومدن اونجا منظورمه. خب من دوست دارم مردم ما صبوری پیشه کنن، بالاخره کمک یکدیگر بکنن تا انشالله آینده خوبی داشته باشیم، همدیگر رو داشته باشیم، کمک کنیم به همدیگر انشالله به امید خدای بزرگ که بتونیم که یه آینده خوبی در انتظار ما باشه. هرچند که سالمه عزیز من شما رو دنبال میکنم زیاد و خانومم یکی از طرفدارای پرباقرص شماست. خیلی ممنون. و عرضم به حضور شما برنامه شما رو خیلی دوست داشتیم و دوست دارم، واقعا آرزوی قلبی منه که ملت ایران به همدیگه کمک کنن تا بتونیم آینده خوبی بسازیم، یعنی هوای همدیگه رو داشته باشیم. انشالله که الان من زندگیمو ول کردم، مغازه‌مو و خونه‌مو همه رو ول کردم اومدم اینجا، ولی هستیم ببینیم تا آینده چی میشه. بل اجبار بوده، همه همکارای ما تعطیل کردن، هیچ کس تو بازار نیست، همه تعطیل کردن تا ببینیم. واقعا در چند وقت پیش ما زندگی نمی‌کردیم، ما زجر می‌کشیدیم، واقعا بازار نابسامانی داشتیم و الان هم همینطوریه. حالا ببینیم در آینده ببینیم چی میشه، باید یه خورده مقاومت کنیم و بله از نامی که برای خودتون انتخاب کردید مرد مبارز مشخصه که کجا ایستادید. بله امیدوار باشید، مطمئنم آینده روشنه. من افتخار میکنم به گیلانی بودنم، به ایرانی بودنم و 100% ایرانو خواهیم ساخت، گیلانو خواهیم ساخت. مطمئن باشن. بله. مرسی. دوستتون دارم. وقتتون رو نمیگیرم. امید پیروزی. به همسرتون سلام برسونید. خدا نگهدار. بریم تهران پیش نیلوفر. درود بر شما، روی خط هستید. درود بر شما و خیلی ممنونم از زحمات قشنگی که همیشه میکشین و پای کشورتون ایران ایستادید. صدای از شما. بله صدای زیبای شما که برای گویندگی هم مناسبه. خیلی بزرگوارید. من زحمات شما رو قابل ستایش میدونم و الان تماس گرفتم فقط چند تا نکته مهم رو بگم. اول اینکه هر کسی امیدوارم برنامه رو میبینه و ایرانیه و وطن پرسته بشینه دو تا چهارتایی با خودش بکنه و به این نتیجه عالی برسه که ما 46 ساله که درگیر جنگیم، 46 ساله که کشتار داریم، 46 ساله که زندان داریم، اعدام داریم، بی هویتی داریم، بی فرهنگی داریم. همه چیز ما رو این رژیم آخوندیست به تاراج برد. همه چیز ما رو، جوانهای ما رو معتاد کرد، بیکاری و تورم رو زیاد کرد. میخوام بپرسم دوستان، یادتون رفته اسید پاشی ها رو؟ یادتون رفته متروپول و پلاسکو رو، ارومیه کازرون، زاینده رودی که خوش شد؟ اگر یادتون رفته بشینید دوباره به همه اینا فکر کنید. یادتون رفته 1500 نفر در یک شب کشته شدن؟
مردم تو چه فاجعه‌ای دست و پا زدن و صدا به جایی نرسید. ببینید ما خودمون این جنگو شروع، یعنی ما که نه، این رژیم، این آخوندان این جنگو شروع کردن. سالهاست این فکر اسرائیل ستیزی رو همه جا دارن پرورش میدن. آخه به چه علت؟ سالهاست تو مدرسه ها به بچه ها مجبورشون میکنن تو صف بیستن بگن مرگ بر آمریکا، مرگ بر اسرائیل. دنیا تبادل اقتصادات، تبادل رفتارها، تبادل دیپلماسی. چرا باید کشور ما با این همه فرهنگ، با این همه قدمت به این صورت زندگی کنه؟ چرا باید ما شهروندها رو به جون هم بندازه؟ برای اون عده‌ای که الان ارق وطن گرفتن و در جای ایستادن و تا چند روز پیش ندیدن مجاهد کورکور رو، صدای زجه های اون مادر رو نشنیدن، متاسفم برای اونهایی که این همه آدم تو بندر رجایی پودر شدن و صدا و سیمای میلی جمهوری اسلامی اصلاً به اینها بهایی نداد. متاسفم که میگن وطنم تسلیت. به چی تسلیت میگید؟ اسرائیل فقط داره از کشور خودش مبارزه میکنه برای اینکه هویت و فرهنگ و مردم کشور خودش رو از دست نده. فکر میکنید شروع کننده این جنگ کی بود؟ همینها بودن که رفتن توی 7 اکتبر با تروریست هاشون، با حزب الله شون باعث این فتنه، باعث این جنگ شدن و خودشون کلیپشون اومد بیرون، از سرداراشون میگفتن که ما قولی رو از چراغ در آوردیم که باید تا تهش بریم. دوستان اشتباه فکر نکنید. اسرائیل با ما جنگی نداره، با ما مردم. این رژیم برای تمام دنیا خطرناکه. تا زمانی که اینها باشن نه خاورمیانه خواهیم داشت، نه اروپا در امنیت خواهد، نه خودمون. هنوز هیچی نشده بانو توی پیجه هاشون اومدن مردم رو تهدید میکنن و نوشتن که بذارید این جنگ تموم بشه، میدونیم با شماها چی کار کنیم. ببینید اینا انقدر پستن، ناموس خودشون رو به باد میدن. من دلم خیلی پره بابت اینکه کج فهم نباشیم. از تمام و افکار 57 باید گذر کنیم. این نسلیه که ایدئولوژی رو پس زده، ایرانگراست. قدردان این نسل باشیم. در یک رفراندوم سال جدید مردم گفتن پاینده ایران جاوید شد. دنیا نشنید. اینا نخواستن ما بشنویم. ما در خفقان هستیم. صدای ما باشید و بدونید مردم، اونهایی که میدونن و به این نتیجه رسیدن که اسرائیل دشمن ما نیست و این رژیم دشمن ما هست، طرفدار شما هستن و طرفدار شاهشون رضا پهلوی. بازگشت خاندان ایران ساز پهلوی به کشور با ابهت، با شکوه و اینکه ایران رو به سمت آبادی، آزادی و فرهنگ ببریم و بسازیمش. صبوری کنین دوستان، طرز ایستادنتون رو سمت درست تاریخ بایستید. از اینکه هجمه کردن، حمله کردن، چپیا، واقعا متاسفم. دوباره زن، زندگی، آزادی رو اونور راه انداختن. ما اصلا همچین شعاری رو بدون مرد میهن آبادی نداریم تو ایران. و این استارتش از خود کشور خورد. اونی که الان میگه زن، زندگی، آزادی طرف ما نیست، بدونید اونها همون امثال مهتدی ها. ما درست اینترنت نداریم ولی بیشعور نیستیم. مهتدی ها هستن، امثال جوانمردی ها هستن. من اسم میبرم، خانم قومی کلا هستن، خانم گوشیفته فراهانی هستن که بسیار متاسفانه اسم کردن. بله، در این خیلی اذیت کردن. انقلاب 1401 رو دستهای پلیدی متاسفانه به سکوت و انزوا کشید و اینها نیلوفر جان پرید صداش. ولی چه بیننده واقعا آگاهی بودن. یعنی واقعا آدم لذت میبره. تک تک ایرانی هایی که میشنوی خودشون بهتر از تمام تحلیلگرانی هستن که تو مثلا ممکنه این ور و اون ور در رسانه های مختلف ببینی. یعنی من ساعت ها میتونم بشینم و فقط گوش بدم و خودم به شخصه از بینندگانمون یاد بگیرم و برای همینه که من به آینده ایران به شخصه خیلی امیدوارم. به خصوص برای همین می‌خواستم به اسماعیل جان از تهران بگم، البته فکر می‌کنم منظورشون این بود که تا حالا امید نداشتن ولی حالا امیدوار باشین و از رأی خودتون در آینده ایران امیدوارم. واقعا منم امید دارم که اون روزی بشه که بتونید در یک رفراندوم آزاد شرکت کنید و برای اولین بار پس از مدت‌ها رأی خودتون رو آزادانه اون چیز رو که می‌خواید به صندوق بندازید. بریم مازندران پیش جناب بابک. بابک جان درود بر شما، روی خط هستید. سلام، وقتتون بخیر. وقت شما هم بخیر.
سلام بر خانم بسیار عزیز. درود به شما بابک جان. بسیار عزیز و سلام بر خانم سلومه. از من خدمتتون که 2 تا خواهش داشتم. یکی این که دوستانی که زنگ میزنن سعی کنم این مقدار کوتاه‌تر صحبت بکنم که به هر فرصت برسه به بقیه دوستان. و یه خواهش دیگه ای که داشتم این هستش که الان تو شرایط خاص و واقعا جنگی که کشور قرار داره، من خواهشم از گروه بسیار خوب و عالی من و تو اینه که صورت شبانه روزی لایو باشید. میدونم سخت براتون، میدونم بسیار سخته. خب سعی بفرمایید که این حالتی که مثل حالتی که شیک 6 ساعت 12 ساعت 8 ساعت 2 نفر فرق این ارتباط طرفی که بین مخاطب و شما وجود داره این حفظ بشه. این خیلی مهمه. این از شما خواهش می‌کنم. بابک جان 12 ساعت فکر کنم بیشتر ما دیروز ولی مسئله میدونین چیه بابک جان؟ من و تو الان برخلاف گذشته یک تیم کوچک داره و اون چیزی که شما مقابل دوربین میبینید و پشت دوربین همه بچه‌ای هستن که واقعا بار یه ملت رو باید الان به دوش بکشن و با همه وجود میکشیم. ما اصلا در حال حاضر این تیم کوچیک حتی اون امکانی که رسانه‌های دیگه دارن برای تغییر شیفت، جابجایی‌های آنچنانی نداره، ولی اون چیزی که در توانش هست رو برای شما میذاره تا جایی که امکان داره زمان بیشتری در کنارتون باشه. باور کنید من خودم دلم میخواد 24 ساعت فقط بشینم اینجا با شما صحبت کنم. باور کنید، یعنی حتی اگه قرار 2 ساعت 3 ساعت بخوابم میگم کی صبح میشه من بیام بشینم اینجا که با مردم صحبت کنم. این تیم کوچیکه ولی همه توانش رو داره میذاره. هر چی میبینید همینیه که هست. بله. ولی ما هستیم، در کنارتون هستیم. می‌بینین که فرمت برنامه رو عوض کردیم که فقط با شما باشیم، که فقط صدای شما باشه. کاملا همه چی رو عوض کردیم به خاطر این شرایطی که به وجود اومده، برای این شرایط جنگی. کامل همه چی رو عوض کردیم که فقط صدای شما باشیم، گزارش‌های شما رو پخش کنیم، شما زنگ بزنید، با ما حرف بزنید و مشاهداتتون رو بگین و مردم صدای شما رو بشنون. زنده باشید. بله درست میفرمایید شما. درسته از لحاظ کوانتیتی و تعداد ممکنه کم باشید، ولی از لحاظ کوالیتی و کیفیت بسیار بسیار بالا هستید و امید یک ایران هستید. امید یک ایران هستید و به هر حال شرایط اینجا شرایط عرض کردم جنگی و بسیار سخت هستش و برای شما هم آرزوی سلامتی و هم آرزوی این که بتونید تلاش به هر حال بیشتر و مضاعفی اگه امکانش هست تا اونجا که امکانش هست داشته باشید. از هر دوتون ممنونم. از همه بچه‌ها. بابک جان قبل از اینکه برین، چون شما از مازندران هستین، میدونم خیلی از همیهنانمون الان اومدن به شمال کشور. اگر میشه از مشاهدات خودتون برامون بگید، از اینکه شرایط چجوریه. میدونم خیلی از همیهنان درهای خونه هاشون رو گشودن به روی مسافران. بله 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 کاملا. از که خب مازندران نسبت به وقوع جنگ خب خوشبختانه، حالا یا متاسفانه بگم چون اگه بخوام هم دردی بکنم، فعلا خلوت و آروم هست. خبری نیستش اینجا تا حالا نبوده. ولی همونطور که فرمودید من خودم شخصا احتمالا مثل بسیاری از هم استانی ها و هم شهری ها در خونه من باز هستش به روی کسانی. یعنی واقعا دوست دارم کسانی رو بیابم، کسانی که از مناطق جنگ زده، از مناطقی که به هر حال ناچار شدن که از اونجا بگریزن یا به خاطر حفظ جونشون از اونجا خارج بشن. در خونه باز هستش و واقعا میتونم خیلی از افراد رو بپذیرم، خیلی از افراد رو، خانواده ها رو میتونم بپذیرم با افتخار. درود بر شما. ما هم امیدواریم که مهمانان عزیز قدر شما میزبانان نازنین رو بدونن و این همبستگی رو قدرش رو واقعا بدونن که بسیار ارزشمنده. حتما همینطوره. قربان شما. ممنون. مرسی بابک نازنین. بسیار مشتاقیم و بسیار مطمئن هستیم از اینکه به زودی شما در ایران و کنار همدیگه خواهیم بود. بله مرسی، خیلی ممنون. مرسی که با ما تماس گرفتیم. قربان شما. روزتون خوش. خدا نگهدار. خدا نگهدار. دوستان ما مرتب داریم شماره های روی صفحه رو عوض میکنیم. من باز شماره رو براتون میخونم، یعنی حواستون باشه اگر میگیرید و نمیتونید تماس بگیرید صفحه ما رو نگاه بکنید. شاید شماره عوض شده، چون میدونم چند بار دوستان شماره رو عوض کردن. شماره که الان روی صفحه هست 2044 151 40 20 941 2044 151
40 20 941 با ما لطفاً تماس بگیرید که ما اینجا میخوایم، همه ایران میخوان صدای شما رو بشنون. تینا خانم این همه یادداشت کردی، چی یادداشت کردی؟ من مرتب آخه هم توی فضای مجازی هم با تیم سوشال میدیا مرتب در ارتباطم، هم خبرها رو هم کامیونیتی رو میخونم، هم نکته برمی‌دارم مینویسم از صحبتایی که همیهنانمون میکنن یا جدا میکنم، مثلا اونایی که فکر کنم مناسبه که پستشون کنیم روی سوشال میدیا. ولی یه صحبتی که داشتم میکردم راجع به این همین موضوعیه که یه صحبت جالبی رو وزیر دفاع اسرائیل میگفتش که این شادمانی رو که هدف قرار دادن که جانشین اون فرمانده ستاد مرکزی قرارگاه خاتم الانبیا شده بود، این 4 روز گذشت دیگه. در پیامش وزیر دفاع گفتش که اونایی که میخوان جانشین بشن حتما قبل از اینکه این شغلو بپذیرن، این پیشنهاد شغلی که بهشون میده، خیلی بیشتر فکر کنن به جای اینکه این واقعا یه حقیقتیه. من این بحث این که نیروهای نظامی بپیوندن به مردم، این رو نباید، من فکر میکنم مردم خودشون فکر میکنن که باید خودشون بار همه چیز رو به دوش بکشن و بار این تغییر که قطعا اینطور هست، من میدونم روی تک تک ما ایرانی‌ها بار سنگین مسئولیت وجود داره، از من و تویی که اینجا در تبعید نشستیم تا عزیزانی که در ایران هستن. اما یه بخش مهمی که نباید نادیده بگیرن وقتی تماس میگیرن، اون انتظاریه که ایرانی‌ها از نیروهای نظامی، انتظامی و امنیتی دارن که مرتکب جنایت نشدن. من باور دارم اونهایی که مرتکب جنایت شدن خودشون میدونن کی هستن و حالا تکلیفشون مشخصه و خیلی‌هاشون احتمالاً مشغول میشن که بخوان فرار کنن، کما این که الان زمینه‌هاشو دارن فراهم میکنن. اما اونای کسانی که واقعاً هم ایرانو دوست دارن، هم دلشون نمیخواد جانشون رو فدای یه همچین سیستمی کنن که رو به فروپاشیه، باید اون مسئولیت رو حس کنن که به پایان یافتن این جنگ نابرابر که جمهوری اسلامی مردم ایران رو بی پناه و بی دفاع در برابرش قرار داده، من فکر می‌کنم اینم یه جور خدمت کردنه، اینم یه جور دفاع کردنه از ایران. برای همین به این فکر نکنن، یعنی فقط باید فکر کنن بعضی وقتا شما وارد میدان جنگ میشین به این شکلی دفاع میکنین، بعضی وقتا با خروج از میدان جنگ نابرابر تحمیلی که جنگ شما نیست و جنگ ایران نیست و پیوستن به مردم دارید خدمت میکنید و میجنگید. همه صحبت من با اوناست و از مردم میخوام که اگر خانوادهشون در این میانه این نیروها هستن، اگر همسایه‌شونه، اگر کسی رو میشناسن، اونها رو هم متوجه این مسئولیت بکنن. همش فکر نکنن که خودمون کی میریم بیرون، چرا مردم نمیرن بیرون، چرا ما این کارو نمی‌کنیم، چرا ما اون کارو نمی‌کنیم. شما خب خیلی کارو دارین می‌کنین. الان در یک اعتصاب جمعی دارین شرکت می‌کنین. من مطمئنم که در اون بزنگاه لازم حضور هم پیدا خواهید کرد. ولی اینم یه بخشش مسئولیت خودشون، یه بخشش مسئولیت خود مردم ایران. و بازم من میخوام اتکا کنم به اون بخش پیام دیروز شاهزاده رضا پهلوی که شما جانتون رو فدای اینها نکنید و در این لحظه تاریخ ساز بشین. و شاید قشنگترین قسمتش اینه برای من که در ساختن ایران آینده مشارکت کنید. اون یه بخش خیلی مهمشه و این انتظاریه که دارم. و بعد توی قسمت‌های بعدی من واقعا میخوام صحبت کنم راجع به همه امتیازاتی که نیروهای نظامی میتونن ازش بهره مند بشن زمانی که واقعا به جای حفاظت از جان یک سیستم نامشروع و تمامیت خواه میان واقعا به معنای واقعی از مال و جان ملت خودشون حفاظت میکنن. و پس برمیگردیم که راجع به اینم واسه ما توضیح بدیم. خب می‌خوای صحبت حتما. و چه جایگاه پر احترامی دارن اگر این کارو بکنن. درسته. بله مرسی تینا جان. بریم انگلستان. مجید رضا رهنورد روی خط هستید. درود بر شما. درود بر شما در دو بانوی بزرگوار. امیدوارم که روز خوبی داشته باشید. سپاس از شما. خواستم فقط از همینجا اول با مردم عزیز ایران
این صحبت بکنن که به هیچ وجه ناامید نشن. هر خبری که داخل ایران هستش فقط اینه که اینا رو به این شکلی ناامید بکنن و گوش بدن به حرفای شاهزاده رضا پهلوی و ببینن که چه مسیری رو برای اونا داره روشن میکنه. دقت کنن به این حرفا، به هیچ وجه ناامید نشن و فکر نکنن که آیا اگر اینا نباشن چه خواهد شد. دشمن ما کسی که جان مال مردم رو به یغما برده این حکومت نامشروعه که 46 سال تمام ثروت ایران رو به باد داده و هیچ وقت به جوانای ما و هیچ وقت به آینده بچه‌های ما هیچ وقت فکر نکرد و هر زمان که اینا از این کشور پا بکشن و برن با اون ثروتی که ما داریم تو ایران مطمئن باشید که بهترین کشور رو توی منطقه ایران ما خواهد بود. بله مجید رضا جان، شما خودتون خانواده‌تون در ایران هستن؟ با اون نیروی انسانی که ما داریم. بله من خانواده‌ام ایران هستم. بله کدوم میتونم بپرسم کدوم شهر؟ بله خب کدوم تهران هستم. بله باشون در تماس هستید؟ باشون در تماس هستید؟ میخوام ببینم چی میگم، مشاهداتشون چیه؟ بله خیلی به سختی. به خاطر اینترنت درسته. وقتی باشون صحبت میکنید چی میگن؟ هم خبرهای خوب هست هم خبرهای خوب. این که واقعا خبر خوبش این که واقعا مردم تو این درک میکنن همدیگه رو، به کمک هم هستن. چه تو صفایی که الان پیش اومده، صحبتایی که دارم میشنوه، واقعا بعضی موقع تایید خوشحال میشه که چقدر تو این دوره سخت و تو این دوره گذر به فکر همدیگه هستن و تقسیم میکنن اون چیزایی که هستش و واقعا به فکر همدیگه هستن. خب پیش میاد که خبرهای بعدی هم هست که یه سری مردم مشکلات دارن، یه سری تو ارتباط برقرار کردن، تو تهیه مایحتاج مشکل دارن، ولی واقعا یه سری خبره مادرم هم میشنون که واقعا آدم میگه چقدر خوب که مردم تو این حال به فکر همدیگه هستن که مطمئن و این یه امیدیه بین اینا که این دوره تمام خواهد شد. بله یه همبستگی فوق‌العاده. اتفاقا ما مرتب خودتون اشاره کردین خونه هاشون رو در اختیار مسافران میذارن. گفتم همش میگم اون ویدیوی مکانیکایی که تو جاده دارن خدمات میدن به مردم و اتفاقا یه تصویر خیلی تاثیرگذاری که دیدم که گفته میشد که مربوط به دیشب بود، تصویر یه نوازنده‌ای بود که داشت ویولون میزد. یعنی شما میدیدین صدای موشک و حالا موشک‌هایی که دارن پدافند رو میدیدید در آسمان، ولی داشت مینواخت برای هم‌میهنانش تا احساس آرامش کنن در این شرایط جنگی. منم دیدم، خیلی تصویر تاثیرگذاری بود. متاسفانه مجید رضا قطع شدن. میرین تهران با محمد نازنین روی خط هستید. درود بر شما. سلام، وقتتون بخیر. اول از همین الان که دارم باهاتون صحبت میکنم نیرو هوایی صدای پدافند که نه، صدای کوبیده شدن موشک‌ها داره میاد. حالا کجاست معلوم نیست. میخواستم بگم که ما ایرانی‌ها مدال گرفتیم از دنیا به خاطر تحمل تمام غیر ممکن‌ها، سختی‌ها، مستحق این مدال بودیم. ولی چند روزی که داره میگذره شرایط فعلی الان از نظر فکری، سیاسی، جانی، تهدیدها، حالا تصویر حال هوایی که خودمون تو تهران داریم همین الان شبیه شهریه که بمب اتمی خورده، مثل بازی بلک آپس کال آف دیوتیه. شما هر جا رو سر میچرخونی یه جایی داره دود میکنه، اصلا متوجه نمیشی که این الان ابر یا دوده. البته امروز که دیگه به شما حاشیه شهر هم معلوم نیستن، اینقدر این پایین کوها انبارها زده شده که شما دیگه نمیتونی حاشیه شهر رو ببینی، مملو از دوده. اگر انفجاری دوباره رخ بده بعید بدونم اون انفجار معلوم باشه لای این دود. یه سری صحبتایی داشتم آقای خامنه‌ای. یه روز اومدین گفتیم هر کی ز علی دم بزند هموطن ماست. با عراق، سوریه، یمن، فلسطین، همه اینا که فدای یه تار موی ایرانی. از اونا مهمتر شما با ایران چیکار کردی؟ اون آقای برنامه پاورقی هنوز هستی؟ اجرا داری؟ هنوز همه حرفا رو میزنی؟ دنیا رو به سخره میگیری؟ میگی مردم خیالتون راحت؟ آقای داریوش ارجمند همیشه تو همچین مواقعی شما وسط صدا سیما داشتی
یه شخصی طرفداری میکردی، الان کجایی؟ اگر الان تهران توی خونت نیستی، به کل اون کسایی که شرایط رفتنشو نداشتن جفا کردی. مردم ایران واقعا فکر میکنن قبل از اینکه به دنیا بیان انگار مرتکب یه قتلی یا اشتباهی شدن که خدا هم گفته بفرما ایران واسه تاوان جزا، واسه سپری کردن دوران محکومیت. آخه ما کاری نکردیم، اصلا وقت نشد ما کاری بکنیم. چند سالتونه محمد جان؟ من متولد 1365، نزدیک به 40 سال. بله. خب تازه آغاز جوانیه. میدونید که معیارهای سنی هم تغییر کرده امروز. یعنی قبلا، یعنی دوران نوجوانی، دوران جوانی و میانسالی، بازه‌های زمانیش تغییر کرده. بنابراین شما الان در جوانی هستید. بله. ولی 40 ساله های مملکت بله ما خودتون میدونید دیگه، باید عداشو در بیاریم که 40 سالمونه، ولی تجربه هایی شاید 60 ساله داشته باشیم. بله. و یه چیزایی داره اتفاق میفته که ما تا تجربه نکردیم. یعنی ما تنها تجربه بدی که نداشتیم همین اتفاقات این 2-3 روزه که الان جدیدن دیگه هم داریم سپری میکنیم. بله متاسفم. فقط میخواستم یه امیدی هم بدم، همش نمیشه ناامیدی باشه، ولی امیدمون روزای خوبه ایشالله که تو همین برج میلادی که اسمشو میکنیم برج یادگار مهسا، کنسرت های از کلها گفتید اسم نیارم، خب خیلی دوست دارم یک اعجاز رو به شکل لایو توسط 2 هنرمند واقعی کشورم اینجا نزدیک ببینم و اینکه ایشالله روزای خوب. اونایی که نرفتن موندن بدونن تنها نیستن، خیلی ها هستیم با اینکه ما اگرم قراره اتفاقی برامون میفته اینجا برای ماست، ما نمیدیم، ما هستیم. بله خیلی ممنون محمد جان. مواظب خودتون باشید. در کنار شما زمانی که بیایید ایران اونجوری در کنار شما بچهای مناطق میشستن حتما. و اینکه امیدوارم که این باری که شما کشیدید در این 14 در ایران، اون باری که به قول شما سنی میشه آدم بگه 40 سال، ولی بار روانی و اون فشاری که بوده شاید خیلی آدمو به لحاظ سنی توی جای دیگه قرار بده. ولی امیدوارم که شرایط ایران به سمتی بره که واقعا جبران شه و شما هم به لحاظ سنی هم به لحاظ همه چیز همون شادابی دوران جوانی و امید برای ساختن دوباره به همون شکل براتون برگرده. محمد نازنین خیلی ممنون، خیلی خوشحال شدیم که ما تماس گرفتیم. خطشون پرید. امیدوارم هر جا هستی سلامت باشی. بریم دبی پیش سارا. سارای نازنین روی خط هستید، درود بر شما. سارا جان اگر صدای تلویزیونتون رو کم کنین ازتون ممنون میشم. اوکی. میریم پیش فاطمه سپهری از ملارد. درود بر شما، روی خط هستید. خطشون پرید. دوستان اینجا دارن می نویسن که صدای انفجار اومده. مانیا عباسی نمیشه صدای انفجار. بله. امیدوارم که هر جا هستید دوستان، میگن در سمت لویزان صدای انفجار بله اومده. ما در شبکه‌های مجازی مناطو اگر که دنبال کنید لحظه به لحظه داریم گزارش میدیم و ویدیوهایی رو دریافت کردیم از انفجارهای پیاپی در تهران. اگر که شما هر جا هستید، انفجار در حوالی فرودگاه پیام، همچنین در شرق تهران در منطقه لویزان که خودت هم بهش اشاره کردی، میگن فرودگاه هوافضای پیام کرج، فافا نوشته میگه اونو زدن. اقدسیه تهران. اگر که شما در این مناطق زندگی میکنید لطفاً با ما تماس بگیرید. میدونم اینترنت دچار اختلال هستش و مشاهدات خودتون رو در این شرایط با ما به اشتراک بذارید. دلیلی که ما اینجا هستیم، سعی میکنیم بیشتر ساعات شبانه روز در کنار شما باشیم، همین هستش که این ارتباطات با توجه به اختلالات و سانسوری که در جریان از اختلالات در اینترنت وجود داره، این ارتباط رو حفظ کنیم بین ما و شما و بتونیم که از آخرین ها و اون چیزی که هم شما به ما بگید هم ما بتونیم شما رو در جریان رویدادهایی که پیش رو هست لحظه به لحظه قرار بدیم. امیدوارم که هر جا هستین سلامت باشید. با گوش من گفتن در چند نقطه تهران، اقدسیه، لویزان، کرج صدای انفجار شنیده شده. اگه همونطور که تینا گفت اگر به شبکه‌های اجتماعی ما برین، به خاطر شمایی که
انقدر در کنار ما هستیم و اعتماد دارین و لحظه به لحظه بر ما گزارش میفرستید، میتونین اخبار رو از اونجا دنبال کنید. واقعا یعنی من شگفت زدم وقتی صدای رو شما اینجا مینویسید، ما 5 دقیقه بعد ویدیوش به دستمون میرسه و تازه با این مشکلات اینترنت یعنی همون فاصله که این قطع و وصل میشه عزیزان استفاده میکنن تا بتونن ویدیوها رو بفرستن. بیشتر ویدیوهایی که دریافت شده همونطور که سالمه هم اشاره کردش در حوالی فرودگاه پیام در کرج هستش و در لویزان تهران. اما من یک ویدیویی رو هم دیدم که حوالی نوبنیاد در تهران بوده. باز هم میگم اگر شما در این منطقه زندگی میکنید ما منتظر دریافت تماس هاتون هستیم و شاید بد نباشه که یه بار دیگه و در این لحظه یه مروری کنیم روی اون موارد ایمنی که باید رعایت بشه، خصوصا در زمان انفجار اگر که حتی بهش نزدیک هستین. خواهش میکنم که از اتاقهایی که پنجره‌های بزرگ دارن خارج بشین، نزدیک پنجره نباشین. خواهش میکنم که اگر نزدیک محل انفجار هستید موبایل رو در نیارید فیلم بگیرید، اون لحظه خیلی مهمه. اگر نزدیک هستید برید به اتاقهایی که کمترین پنجره رو دارن. معمولا شاید حمام بهترین محلی باشه که میتونید اونجا وقتی صدای پدافندا رو میشنون این کار رو انجام بدن، چون آژیر که کشیده نمیشه که. دقیقاً یعنی وقتی صدای پدافنده، صدای انفجاری که بهشون خیلی نزدیک هستش، حمام بهترین گزینه هستش. میتونید برید اونجا باشید، یا اگر حتی در یک اتاقی هستید از پنجره فاصله گرفتید حتی میتونید دراز بکشید، دستتون روی سرتون باشه و نکات ایمنی رو خواهش میکنم تا جایی که امکان داره رعایت کنید. ما در شرایطی نیستیم که یک حکومت ملی داشته باشیم که مسئولیت جان شما رو به عهده بگیره. بنابراین تا زمان برقراری یک حکومت ملی ما شهروندان ایرانی باید خودمون مسئولیت همدیگه رو به عهده بگیریم و نسبت به همدیگه احساس مسئولیت داشته باشیم. آرمان اینجا نوشته که ابهر هم صدای انفجار اومده. نمیدونم حالا ما ازش گزارشی داشتیم یا نه، ولی اگر اتفاق افتاده باشه حتما گزارشش به دست ما میرسه. امروز صبح داشتم به آزاده میگفتم که من باورم نمیشه که من واقعا الان اینجا توی موقعیت قرار گرفتم. یعنی اینقدر برام عجیبه که بعد بشینم اینجا و بگم به هموطنان نازنینم بگم که نکات ایمنی رو رعایت بکنن، مواظب خودشون باشن. یعنی انقدر این 5 روز، امروز شد روز 6م، عجیب برای من گذشت که باورم نمیشه که هفته گذشته کجا بودیم، داشتیم چی کار میکردیم، داشتم سالیتاکم اجرا میکردم و الان نشستیم اینجا و صدای شما شدیم. گزارشاتون رو یادتون نره برای ما بفرستید، چون جمهوری اسلامی هیچی نشون نمیده. صدا و سیماشو که زدن، حالا رفتن توی دونه آلونک احتمالاً نشستن، هیچ چیزی زیر زمین دقیقاً. اونا دیشب یه چیز جوکی هم نشون دادن، دور هم دیگه جمع شده بودن، مهمون دور یه دونه میز خیلی بزرگ رنگ و رنگ، بعد بلند شده بودن یه حرکتای عجیب غریبی انجام میدادن، عین سیرک. میگم همه اینا رو میتونین بذارین جای برنامه مزخرفه بخش جوکرتون پخش بکنین، مردم بهتون بخندن. و هیچی نشون نمیده که در ایران داره چه اتفاقی میفته. دیشبم گفتم تصاویری هم که از اسرائیل نشون میده از کانال‌های خود اسرائیل میگیره. برای همین لطفاً گزارشاتون رو برای ما بفرستید به گزارشگر من و تو که شما صدای خودتون هستید، که ببینیم در ایرانمون داره لحظه به لحظه چه اتفاقی میفته. فکر کنم کم کم باید بریم با علی همدانی آماده است. بله، ولی بیشتر ویدیوهایی که ما داریم دریافت میکنیم همونطور که گفتم از حوالی فرودگاه پیام هستش در کرج و همچنین شرق تهران. بیشتر ویدیوهایی که دریافت میشه از دود و انفجار، بله، از لویزان، شرق تهران، از اون مناطق داریم دریافت میکنیم، حوالی لویزان که خودت هم اشاره کردی. ببین هیچ کدوم حتی از کانال‌های خودشون، چون من همه رو کانال‌های تلگرامی رو خیلی هاشون رو دنبال میکنم، همین کانال‌های حکومتی رو دنبال میکنم که از توش اون موقع خب سوژه در میبرن که مسخرهشون بکنم. وقتی شما میری توش هیچی نیست. هیچ نه ما اینجا نشستیم از راه دور داریم به شما میگیم که مثلا چه کاری بکنید، پنجره‌تون چاکو، اینا رو که نمیگن. تا الان اومده بودن اونجا جمع شده بودن، همشون دونه دونه وزرا میگفتن همه چی آرومه، همه چی در سطح شهر خوبه. خانم یکی از اون وزرا که من نمیشناختم اون خانم گفت حالا یه سری چیزهای کوچیکی هست ولی همه چی در روال عادی داره پیش میره.
وزیر راه و شهرسازی بودن. این وزیر راه و شهرسازی رو من فکر می‌کنم قبلا توی برنامه قبلا حسابی خدمتش رسیدم. میگم تصاویری که با علی همدانی میدیدیم خودش گویای این بود. یعنی من لازم نبود که حرف بزنن، شما همین آهنگ معروف همه چی آرومه رو هم میذاشتن روی تصاویر اینا و پخش میکردن برای پروپاگاندا و تبلیغاتشون. و من کیان توی ذهنم تماسش مون، خشمش از این که در شرایطی که ما هستیم و داریم تجربه میکنیم، حالا نگرانی که داریم، صداهایی که میشنویم، به ما هشدارهایی که داده نمیشه، پناهگاه‌هایی که نداریم، تلویزیون یعنی صدا و سیمای جمهوری اسلامی هم در چشممون میکنن برای نشون دادن اینکه هیچ اتفاقی نمیفته، با لبخند میزنن، مسخره میکنن. یعنی این واقعا یه درجه دیگه از توهین هستش به هم میهنان و حالا تحقیریه که اینا سعی میکنن تحمیل کنن به هم میهنان ما. اما خب ما دیدیم که در عرض 5 روز، امروز دیگه وارد 5مین روز شدیم، اگر اشتباه 6مین روز شدیم، در عرض 6 روز بزرگترین تحقیر جهان نصیب حکومتی شد که بیشتر از 4 دهه مشغول حرف زدن از اقتدار و جنگ و ایستادن پیش در مقابل صهیونیسم و ادعای محو یک کشور دیگه کردن و روز شمار نصب کردن رو در و دیوار شهرها برای اینکه اینقدر روز مونده تا نابودی اون کشور نصیبش شده. صدا و سیمای دور از واقعیت، نداشتن آژیر خطر، اینکه عزیزان ما باید من خوشحالم که ما اینجا هستیم. خب یعنی این امکانات وجود، اما یه لحظه فکر میکنم که شما تصور کنین که ما هم اینجا نبودیم. امروز هم میهنان ما به لحاظ این که از هم با خبر بشن، بتونن با هم ارتباط داشته باشن، بدونن چه مناطق هشداری که اونجا نرن، چه راهکارهایی میتونن داشته باشن، چه راهکارهایی حتی ایمنی میتونن داشته باشن، دریغ از این که این در این تلویزیون‌های صدا و سیماشون به غیر از این مجیزخانی و اون زنی که اون زن مجری که اینجوری میکرد و همون لحظه پشت سرش فرود آمد اینطوری کردنهاش، که بعد زنان ایرانی رو هم تهدید میکرد که برن صحبتاشو بشنون، که میگفتش که زنان ایرانی رو بعد برخوردی که اونایی که بی‌حجاب هستن و برخوردی که با اختلاسگر، نه خانم شما اختلاسگرانتون که آزاد میگردن، نمونهش بابک زنجانی هستش که دقیقاً قالیباف با همه فسادهایی که داشته، نه اگه که برخوردشون مشابه برخورد با اختلاسگرای شما بود که واقعا خیلی خوب بود، شما خواهان برخوردهای شدیدتری بودی. یک زن به نظر من کثافتی که نشسته اونجا، تازه مردم داره تهدید میکنه. حالا الان داشتیم میگفتیم مسئولین داشتن لبخند میزدن، شما توجه کردی پزشکیان ولی چه شکلی شده بود؟ پزشکیان کلا صورتش ترکیده بود، یعنی اصلا اینجوری خمیده افتاده. یعنی اصلا من فکر میکنم خودشون، حالا من کاری ندارم نشستم اونجا فیلم بازی میکنم یا میخندن و اینا، در لحظه بعد چه حسی داشتن، ولی شما همین صورت این دجال خامنه‌ای، این پزشکیان رو ببینید که اینا فرو پاشیدن، اینا از بین رفتن، خودشون هم میدونن که چه اتفاقی براشون افتاده. پزشکیان اصلا یه شکل دیگه، حتی کلا که کسی اصلا بازیش هم نمیگه، شاید از اینم ناراحته، یه خورده میگه آقا منم بازی بدین، چرا هیچ که من آدم حساب نمیکنه. ولی واقعا وحشت زده بود، صورتش خیلی ناجور بود، خیلی داغون بود. شما تمام اینا لرزه و وحشت به جونشون افتاده. یعنی شما همین روزاست که میبینید در مقامات بالاشون که فراری بشن. الان دیدی که شما همین پزشکیان هم به وزراشون گفته که کاراتون رو بدید به معاونینتون. فرمانده کل قوا، همون عمود خیمه که خودت میگی، فرمانده کل قوا هم مسئولیت‌های خودش رو در واقع به اون شورای سپاه پاسداران که البته اونم که وجود نداره، من نمیدونم واقعا. این خاتم الانبیا هم که گفتی، من یه چیز راجعش بگم، میخواستم یه چیز بگم یادم رفت. ما وقتی که ایران بودیم یه اصطلاحی داشتیم، میگفتیم اینو خاتم الانبیا، میگفتیم خاتم الاغنیا، برای اینکه جیبشون رو فقط پر کنن. یه مش دزد بودن، یه مش آدم، یعنی یادم مثلا از بچگی ما ببین میگفتیم مافیایی بودن که بهشون میگفتن خاتم الاغنیا، یعنی یه مش دوز. یعنی میخوام بگم مال الان نیست، موقعی که منم ایران بودم، از زمانی که خیلی کودک بودم، مردم اینقدر آگاه بودن که شما چی هستین که اسما رو اینجوری عوض میکردن، نمیگفتن خاتم الاغنیا، میگفتن خاتم الاغنیا، که حالا اینجوری داره دونه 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 اینایی که میان میشین رئیسشو میزنن. خب فکر میکنم که علی همدانی آماده است که بیاد و با آخرین خبرها با شما باشه. برای همین میریم سراغ علی همدانی، ولی باز برمیگردیم و صدای شما هستیم در اینجا.
ساعت 4:15 به وقت تهران، 1:45 چهارشنبه بعد از ظهر به وقت ما اینجا در لندن. لحظات و ساعت‌های عجیب و غریبی می‌گذره. همونطور که می‌دونیم بعد از آنکه یک خلاصه نوشتاری از پیام خامنه‌ای توسط تلویزیون حکومت منتشر شد، بعد از حدود 1 ساعت ویدیویی از او بیرون آمد که کیفیت صداش بسیار پایین بود، مشخص صدا اکو داشت، تکرار میشد، پژواک داشت و مشخص بود که در مکانی ضبط شده که امکانات فنی همیشگی رو نداشتن یا امکانات اینکه دوباره این رو ضبط بکنن و ادیتش بکنن، تدوینش بکنن نداشتن. به هر حال اتفاق عجیب و غریبی بود. این پیام شکل پیام مانند پیامی بود که روز جمعه خامنه‌ای منتشر کرده بود. پرده قهوه‌ای پشتش بود، یک تصویر خمینی و یک پرچم حکومت اسلامی و خامنه‌ای حدود 9 دقیقه پیام ضبط شده و نه زنده، در این شرایط که مردم نیاز دارن که بدانند که او چه فکر می‌کند، چون ایشون ولی فقیه و رهبر حکومت اسلامی هستند و رهبر قدرت اول منطقه. به هر حال پیام خامنه‌ای رو تا لحظاتی که پخش می‌کنیم یکی از عجیب‌ترین پیام‌هایی هست که تاکنون شنیدید. در ایران لحظات بسیار بسیار تاریخی رو ما داریم زندگی می‌کنیم. در همین حال که من با شما صحبت می‌کنم از جنوب غرب تهران در شهریار، شهر قدس و خیابان نوبوینات در بخش دیگر تهران و همینطور خیابان سئول که نزدیک است بالای میدان ونک صدای انفجارهای مهیب شنیده شده. ما داریم ویدیوهایی رو دریافت می‌کنیم و به نظر میاد که شهرک چمران رو دوباره مورد هدف قرار دادن. ساعت حدود 10:04 بوده که این اتفاق افتاده. به صنایع مکانیک در حکیمیه تهران ما ویدیوش رو نشون دادیم خدمت شما که حمله شده. به هر حال خبر فوری رو یک بار دیگه تکرار میکنم، در چند نقطه تهران و حومه انفجارهای مهیبی شنیده شده. در شهرک قدس و که در نزدیکی شهریار هست در تهران، در خود شهریار و در خیابان نوبنیاد و سئول که در شمال میدان ونک است گزارش‌ها حاکی است که انفجارهایی رخ داده، حملات هوایی صورت گرفته. تصویر تهران رو کسی فرستاده که از بالا نگاهش کرده، دود سراسر شهر تهران رو باور کرده. تصاویر ناباور نکردنی هست از شهر تهران. آنطور که میدانیم شما تنها گزارشگران ما هستید. لطف کنید به محض اینکه به اینترنت دسترسی دارید لطفاً با ما تماس بگیرید، تصاویرتون رو بفرستید، ولو اگر چند ثانیه هست لطفاً بفرستید، یا به ما تلفن بزنید. شماره تلفن گزارشگر رو ما بارها پخش می‌کنیم: 0044 75 90 899 999. تلفن واتساپ و تلگرام ما، شماره واتساپ و تلگرام ماست. ببخشید. قرار هست نخست وزیر بنیامین نتانیاهو لحظاتی دیگر عصر امروز به وقت اسرائیل کابینه امنیتی رو تشکیل بده، جلسه‌ای داشته باشه با کابینه امنیتیش. همینطور لحظات قبل یک بیانیه ارتش اسرائیل صادر کرده، بیانیه بسیار عجیب. در این بیانیه آمده: شهروندان عزیز ایران، ما وضعیت سخت شما را در سایه شرایط دشواری که رژیم برایتان ایجاد کرده درک می‌کنیم. در روزهای اخیر پیام‌های زیادی از سوی عزیزانی دریافت می‌داریم که از آینده نامعلوم کنونی نگرانند. حتی کسانی که خود را از اعضای نهادهای امنیتی رژیم معرفی می‌کنند احساس ترس، ناامیدی و خشم از آنچه در ایران می‌گذرد را برایمان ابراز می‌کنند و از ما می‌خواهند با مقامات اسرائیلی تماس بگیریم. این را ارتش اسرائیل گفته. تا به گفته این بیانیه ایران به سرنوشتی مانند لبنان و غزه دچار نشود. در اینجا لازم است این نکته را روشن کنیم که ما مرجع مناسبی برای این گونه درخواستان نیستیم، ولی کمترین کاری که میتوانیم بکنیم این است که شما را از طریق این لینک به وبسایتی ارجاع بدهیم، چه بسا آنجا راهی تازه برای بهبود وضعیت خود بیابید. حتما توجه داشته باشید و اطمینان حاصل کنید که از فقط با استفاده از VPN خارجی با ما میتوانید تماس بگیرید. لینکی رو در این بیانیه گذاشتن که من در پیام هایی که در تلگرام آمده میتونم ببینم. در تلگرام ارتش اسرائیل به دلیل تماس زیادی که نهادهای امنیتی کردند، نهادهای امنیتی حکومت اسلامی تماس گرفتن با ارتش اسرائیل و بهشون گفتن که ابراز نگرانی میکنند که ایران به غزه و لبنان شرایطش تبدیل نشه. در نتیجه ارتش اسرائیل هم دعوت کرده مردم برن به موساد، یعنی مقامات امنیتی جمهوری اسلامی برن با موساد تماس بگیرن. اما پیام خامنه‌ای، پیامی که اول به صورت نوشتاری خلاصه‌اش حاضر شد،
نوشته‌اش را تلویزیون حکومت خواند. کیفیت تصویر و صدای این پیام بسیار بد است. ما می‌دونیم که معمولاً پیام‌هایی که خامنه‌ای منتشر می‌کنه شسته و رفته است. پیامی که او از تلویزیون پخش کرد پیام مستقیم و زنده‌ای نبود و تدوین شده. این پیام مشخص نیست از کدام مکان این پیام رو فرستاده، گرچه ظاهر این پیام مانند پیامی است که او 23 خرداد در آغاز جنگ اسرائیل با جمهوری اسلامی فرستاده، اما کیفیت صدای این پیام مطلوب نیست. گویا از مکانی اضطراری با امکاناتی کم این پیام را ارسال کرده. مطلب اولی که مایلم عرض بکنم تمجید از رفتار ملت عزیزمون در این قضیه است که اخیراً دشمنان برای کشور پیش بردن. ملت ایران نشان داد که هم متین، هم شجاع، هم وقت شناس این حرکت عظیمی که مردم در روز جشن قدیر نشان دادن به دنیا. حرکت عظیمی بود. اجتماعات مردم، راهپیمایی‌های مردم در همین چند روز، در نماز جمعه ها حضورشون، بعد از نماز راهپیماییشون، همه اینها نشان دهنده رشد ملت ایران و قوام عقلانیت و معنویت همراه با شجاعت و وقت شناسی در ملت عزیزمون هست. خدا رو شکر میکنم که الحمدلله این ملت مؤمن رو در این حد از توانایی ها و امکانات معنوی و مادی قرار داد. من لازم میدونم همینجا اشاره کنم به حرکت زیبا و پرمعنایی که اون بانوی مجری تلویزیون در مقابل اشاره خامنه‌ای به آنچه بود که بعد از حمله اسرائیل صورت گرفت روز شنبه که تعطیل عمومی بود در ایران، حکومت سعی کرد کمپینی رو درست بکنه که طرفداران حکومت در روز به اصطلاح جشن قدیر جنگ بشن. این حادثه تاریخی بود، ولی حتی تلویزیون حکومت هم رو منتشر نکرد. خبر فوری آمده، خبر فوری آمده بینندگان گرامی، خبر فوری آمده خبرنگار المیادین از حمله اسرائیل به ساختمان‌های در دانشگاه امام حسین در منطقه نوبنیاد. اطلاعات دانشگاه امام حسین دانشگاهی هست که متعلق است به سپاه پاسداران. ادامه پیام خامنه‌ای رو بشنویم. رخ داد که مسئولین دولتی با طرف آمریکایی به طور غیر مستقیم و با واسطه مشغول مذاکره بودن. هیچ موضوعی از سوی ایران وجود نداشت که نشانه این باشه که یک حرکت نظامی یا یک حرکت تندی سختی وجود داره. البته از اول حدس زده میشد که در این حرکت خباثت آمیز رژیم صهیونیستی آمریکا هم دخالت داره. با این حرفای اخیری که اینها میزنن این هست روز به روز تقویت میشه. ملت ایران در مقابل جنگ تحمیلی محکم میسته، همچنانی که تا حالا ایستاده. در مقابل صلح تحمیلی محکم میسته. پیام خامنه‌ای در واقع این هست که صلحی در کار نخواهد بود ظاهراً. این معانی رو من انتظار که صاحبان فکر و صاحبان بیان و قلم به خصوص مرتبطین با افکار عمومی جهانیان این مفاهیم رو بیان کنن، تبیین کنن، برای مخاطبین روشن کنن. اجازه ندن که دشمن با تبلیغات فریبکارانه خودش حقیقت رو دگرگون جلوه بده.
دشمن صهیونی یک اشتباه بزرگی کرده، یک جنایت بزرگی رو مرتکب شده و باید مجازات بشه و داره مجازات میشه. همین حالا داره مجازات میشه. مجازاتی که ملت ایران و نیروهای مسلح ما. پیام خامنه‌ای رو می‌بینید که از نقطه نامعلوم فرستاده. کیفیت صدای این پیام مطلوب نیست و نشان می‌دهد که از تجهیزات غیر حرفه‌ای برای ضبط این پیام استفاده کردن، برخلاف آنچه همیشه ما می‌دیدیم که حاکی از آن بود که پیام‌های خامنه‌ای معمولاً با کیفیت خوب می‌آمد. خامنه‌ای در این پیام با اشاره مستقیم به آنچه که دونالد ترامپ گفته بود که باید بدون چون و چرا تسلیم بشود، او گفت که تسلیم نخواهد شد و بله بشنوید. اخیراً رئیس جمهور آمریکا زبان به تهدید گشوده. ما رو تهدید میکنه. ما رو هم تهدید میکنه، هم با یک بیان سخیف و غیر قابل قبولی از ملت ایران صریحاً میخواد که بیایید تسلیم من بشید. بله، دیروز دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا در پیامی که منتشر کرد به طور مستقیم از خامنه‌ای و جمهوری اسلامی خواست که تسلیم بشن بدون چون و چرا. به هر حال آنچه که تماشا کردید پیام خامنه‌ای بود که از نقطه نامشخص ارسال میشد. همونطور که به شما گفتم، نخست این پیام به صورت نوشتاری و خلاصه بیرون آمد و بعد از 1 ساعت پیام تصویریش رو تلویزیون حکومت در حالی که حدود 1 ساعت و نیم داشت وعده میداد که این پیام رو پخش خواهد کرد، منتشر کرد. کیفیت این پیام مناسب نیست. همکاران من مشغول راستی آزمایی و مقایسه این پیام هستند با پیام قبلی که 23 خرداد علی خامنه‌ای منتشر کرده بود، روزی که جنگ اسرائیل علیه جمهوری اسلامی آغاز شد. مقایسه بفرمایید این پیام رو با پیامی که خامنه‌ای در روز 14 خرداد سر قبر خمینی گفت، آنجایی که اسرائیل رو تهدید کرد. مقایسه بفرمایید این پیام رو با پیامی که 1 هفته پیش از اون در حضور معلمان بیان کرد و آمریکا رو متهم به یاوه‌گویی کرد و گفتش که اورانیوم غنیسازی دست از غنیسازی اورانیوم باز نخواهد داشت و تصمیم گرفته است که اورانیوم غنی شده رو به هر حال در سطحی که هست نگه داره. یادمون میمونه که در سر قبر خمینی خامنه‌ای با یک لیست بلند بالا ظاهر شد و صحبت از دلایلی کرد که دوباره صندلی من پایین رفت که چرا اورانیوم غنی شده، ببخشید، بله، چرا اورانیوم غنی شده لازم هستش. و به هر حال پیام خامنه‌ای رو دیدید. بریم به چند پیامی که شما برای ما فرستادید نگاه بکنیم. ویدیویی آمده از انفجار تهران، همین حالا به دست ما رسیده. صنایع دفاع لویزون رو زدن. آخرین ضربه رو محکم‌تر بزن. آخرین ضربه رو محکم‌تر بزن. اونی که میگی نمیخوام بزنم و بزن. گزارش‌هایی داریم دریافت می‌کنیم که از ساعت 4 بعد از ظهر به وقت تهران صدای پدافند در چندین نقطه شهر تهران شنیده میشه. از جمله انفجاری در شمال شرق تهران شنیده شده و در حوالی لویزان هم یک حمله هوایی صورت گرفته. ستون‌های غلیظ دود در حوالی بزرگراه صدر گزارش شده و المیادین هم گزارش کرده که قرار هست پوتین و رئیس دولت امارات با هم در مورد جمهوری اسلامی صحبت بکنن. صدای انفجار مهیب در ماهدشت کرج همین لحظه گزارش شده. بله، میبینم که بسیاری به ما میگویند که اینترنت وضع بسیار بدی داره، گرچه حکومت میگوید که اینترنت رو ملی یا در واقع داخلی نکرده، اما به هر حال تماس‌ها با داخل ایران به سختی صورت میگیره. در سرخ حصار دوباره ما گزارشی داریم که ظاهراً صدای شدید انفجار شنیده شده. همین حالا از جردن گزارشگری به ما گفته که همونطور که البته خبرش رو داشتیم هم در منطقه سئول سر نیایش پشت باشگاه شاهنشاهی موسوم به انقلاب صدای بسیار بسیار شدیدی شنیده شده. در اقدسیه تهران هم همین حالا دارم میشنوم که
دود بسیار غلیظی دیده میشه. همزمان از فرودگاه پیام، یک فرودگاه قدیمی هست در تهران، مصرف نظامی داره، پیام کرج در ماهدشت هم گزارش شده که این فرودگاه مورد حمله قرار گرفته. از تهران پارس من میبینم گزارش‌هایی داریم. از چهارگوشه تهران گزارش‌ها از انفجار حکایت می‌کند. گزارشی دارم میبینم همین حالا از لویزان آمده به ما که انفجار مهیبی آنجا صورت گرفته. سرخ حصار هم که براتون گفتم، در پردیس هم میبینم که انفجار صورت گرفته. چهارگوشه تهران متاسفم که خدمتتون بگم مورد انفجار قرار گرفته. پیام خامنه‌ای رو از یک مکان به اصطلاح امن شنیدید که البته دولت آمریکا و دولت اسرائیل گفته این مکان امن نیست و از محل اختفای خامنه‌ای اطلاعات دارند. البته ما میدونیم که در هنگام جنگ طرفین با هم جنگ روانی هم میکنند. به هر حال پیام خامنه‌ای اولین چیزی که فکر میکنم گویا بود و به صورت عمومی هم گویا بود این بود که او و تیمی که همراه او هست که لابد حلقه است بسته از معتمدان به او، به دلیل اینکه تا اینجا دیدیم که بسیاری از نزدیکان او حذف شدند، در نقطه‌ای هستند بدون امکانات فنی ضبط تلویزیونی و طول کشیده بود تا این پیام از نقطه‌ای که خامنه‌ای هست تا تلویزیون حکومت و حتی وبسایت خودش برسه. همونطور که میدونیم دیروز اعلام شد که مقامات حکومتی اجازه استفاده از اینترنت رو ندارن. بعید میرسه که به هر حال جمهوری اسلامی و حکومت اسلامی رهبرش و مخفیگاهش به هر حال اتصالی داشته باشه به شبکه ارتباطاتی که استفاده میشه برای ارسال اخبار و تصاویر. یک بار دیگه خبر فوری رو اعلام میکنم از اقدسیه، از خیابان سئول در نزدیکی باشگاه شاهنشاهی یا به قول اینها انقلاب، از جردن تهران که فکر میکنم همون حوالی در واقع باشگاه شاهنشاهی باشه که این گزارش ها داره میاد، از شرق تهران، از سرخ حصار و از پارچین ما گزارشی داریم در نزدیکی قم، از لویزان در شمیرانات من میبینم که گزارش شده. ظاهرا در جاده لواسان و لشکرک هم انفجاری صورت گرفته. عرض کنم خدمت شما که بسیار دارم میخونم که برخی از کارمندان ساختمان وزارت دفاع ظاهرا لحظاتی پیش در منطقه حکیمیه در شمال شرق تهران هم مورد حمله هوایی قرار گرفته. به هر حال گزارش هرچه که هست از حمله هوایی هست. از خیابان هلال احمر تهران هم همین لحظه ساختمان هلال احمر درست پشتش ظاهرا گزارش داریم که انفجار شده. یک گزارش همین حالا به دست ما رسیده از تهران. تماشا بکنید از چند زاویه مختلف به انفجارها نگاه کردن. این تصاویر همین حالا به دست ما رسیده از سرخ حصار، فاز 11 پردیس هم من میشنوم که گزارش از انفجار هست. کانال 14 تلویزیون اسرائیل گفته که در حال حاضر ارتش اسرائیل در حال هدف قرار دادن مراکز مرتبط با برنامه هستی حکومت اسلامی هستش. دقایق پیش ارتش اسرائیل گفته نیروی هوایی این کشور موج جدیدی از حملات رو علیه مواضع نظامی در جمهوری اسلامی در تهران آغاز کرده. همینطور که به شما گفتم از حکیمیه تهران ما گزارش‌های متعددی داشتیم. شهرک بهشتی، ساختمان صنایع دفاع در حکیمیه تهران، از پردیس، از سرخ حصار، از خجر من میبینم که گزارش داریم. از خیابان مژده در شمال تهران، اگر که اشتباه میکنم لطفا من رو تحسیس بفرمایید، در خیابان مژده در شمال تهران در نیاوران گزارشی از یک انفجار داریم. از بولوار ارتش، از خیابان جردن، از تهران سر غربی همینطور گزارش‌هایی داریم از قزوین و کرمانشاه که مورد حمله قرار گرفتن. از ساختمان صنایع مکانیک و همینطور صنایع دفاع از حکیمیه تهران هم گزارش رو داریم. از پارچین در نزدیکی قم هم گزارش از حمله داریم.
از شهریار، شهر قدس، خیابان نومودیان و همونطور که گفتم سئول در نزدیکی جردن هم داریم. همونطور که گفتم گزارش‌ها آمده که در پشت باشگاه شاهنشاهی موسوم انقلاب در نزدیکی پارک شاهنشاهی ملت هم به هر حال انفجارهایی صورت گرفته. در مهرشهر و کیانمهر هم من دارم میبینم گزارش‌های از انفجار داریم. همونطور که من به شما گفتم فرودگاه قدیمی پیام که در مهرشهر هست آنطور که به شما گفتم بله من همینطور دارم خبرها هم میشنوم. در فرودگاه پیام مهرشهر فرودگاهی نظامی هست هم ظاهراً انفجاری صورت گرفته. این همان فرودگاهی است که در رسوایی ایران کنترا ازش استفاده شده بود. خبرها رو پی بگیریم. واقعا من نمیدونم چی باید بگم در این لحظات وحشتناکی که انفجار داره صورت میگیره در هر نقطه تهران. در محدوده ونک به ویژه من دارم میبینم که انفجار صورت گرفته. دود غلیظی همه شهر رو در بر گرفته. ارتش اسرائیل در حال حمله به اهداف نظامی جمهوری اسلامی در تهران هستش. کانال 14 اسرائیل هم این رو تایید کرده و ارتش اسرائیل هم بیانیه داده که جلوی من هست. امروز صبح وزیر دفاع اسرائیل در توییتی به زبان عبری نوشته بود که این سقوط یک نظام دیکتاتوری است. اجازه بدید در حالی که تهران در آتش بدبختانه میسوزد نگاه بکنیم به شبکه خبر تلویزیون حکومت چی دارن پخش میکنن. کاش یکم صداش رو هم ما بشنویم. میشنویم صداش رو، ببینیم اینا دارن چی میگن اصلا در زمانی که حملات هوایی صورت گرفته. در واقع میتونن مراجعه بکنن و اونجا خدمات خاص، یعنی مثلا اتاقهای تک نفره استفاده بکنن یا سطح خدمات بالاتره بدون اینکه از جیب پرداختی صورت بگیره. این خدمت آنچه که تماشا می‌کنید در حین یک جنگ تمام عیار، وقتی که نیروهای جنگنده‌های اسرائیلی در سراسر ایران در حال پرواز هستند، در یک زمان چندین نقطه از پایتخت ایران انفجار صورت می‌گیرد، تلویزیون حکومت، شبکه خبر که خودش قربانی انفجار شده بود، از یک استودیوی مخفی مشغول پخش آن است که می‌بینید، در حالی که رهبر حکومت هم در نقطه نامعلوم پیامی ضبط شده با کیفیت پایین ضبط منتشر کرده. به هر حال باور نکردنی تصاویری که نگاه می‌کنید از نارمک آمده. بله همین حالا به من گفتن که دوباره ارتش اسرائیل اعلام کرده که اهداف نظامی حکومت در تهران مورد هدف. بریم به نارمک. نارمک ساعتی چه؟ پشت کوه فکر کنم خوجیر یا همون پارچین باشه. خیلی سنگین دارن میزنن. بله در نارمک تهران در شرق تهران بود که این تصویر رو برای ما فرستاده بودن. خوجیر پارکیست زیبا در شرق تهران. اجازه بدید یک بار دیگه نگاهی بکنیم به سرخط خبرهای امروز. تا این لحظه به نظر من خبرها کهنه میشوند و همه شما این خبرها رو زندگی میکنید، اما ظاهرا خدمات بانکی در تهران در چندین بانک ظاهرا مختل شده. کارکنان دولت گفته که تا 6 روز دیگر تمدید شده. امروز مسعود پزشکیان دستور داده به وزراش که به معاونان خودشون تفویض بکنن اختیاراتشون رو، لابد از ترس کشته شدن. و من دارم تصویری رو میبینم که رسانه‌های اسرائیلی منتشر کردن از نصب تصویری از آقای ترامپ در تل اویو. به انگلیسی نوشته شده Mr. President finish the job، یعنی آقای رئیس جمهور کار رو تمام کنید. بله لابد درخواست هست از رئیس جمهوری آمریکا، به خاطر اینکه آمریکا دارای تجهیزات و جنگنده‌ها و بمب‌هایی است که میتونن با عبور از چندین متر سختی سنگ، صخره و کوه تأسیسات فوردو رو که در 90 متری زیر زمین هست مورد حمله قرار بدن. اما در خبرها همینطور به شما گفتم که فاطمه مهاجرانی سخنگوی دولت گفته که کاهش سرعت اینترنت، حمله سایبری به زیرساخت‌ها دلیلش است. گفته دولت تا زمانی که وضعیت اضطراری نباشه به سمت اینترنت ملی نخواهد رفت. سخنگوی دولت گفته از آنجایی که حفظ امنیت امروز در اولویت قرار داره، در برخی موارد کارشناسان مجبور خواهند بود که سرعت اینترنت رو کاهش بدن. ما شامل حمله سایبری به زیرساخت‌هایمان بودیم که لازم است به دلیل همین دلیل سرعت اینترنت رو کم بکنیم. امروز
خبر آمده که چندین بانک از جمله بانک‌های پاسارگاد و سپه در نتیجه اختلالات اخیر در شبکه نتونستند به مردم خدمت بدن. مشکل دریافت پول نقد از آبربانک‌ها وجود داشته و این مقام دولتی گفته با توجه به این اختلال تقاضای مردم برای دریافت وجه نقد بیشتر شده. با توجه به اینکه بیش از 90% تبادلات مالی افراد الکترونیکیه، طبیعی است که تقاضا بیشتر باشه. همه اینها در حالی است که دیشب به هر حال جمهوری اسلامی کوشید تا حمله موشکی جدیدی را علیه مواضعی در اسرائیل انجام بده. مشخص نیست این حملات تا چند تا موفق بوده. تصاویر زنده‌ای که دیشب از تل آویو نشان داده میشد و البته جمهوری اسلامی اونها رو نشون نداد چون حملات موشکیش ظاهرا موفقیت آمیز نبوده. هیچ کدام از این موشک‌ها به هیچ جا نرسیده است. اما بشنوید از وزیر خارجه اسرائیل که متن نامه بلندبالایی رو منتشر کرده به رئیس دوره‌ای شورای امنیت سازمان ملل و آنتونیو گوترش دبیر کل این سازمان. او در این نامه با ارائه استدلال‌هایی سعی کرده که منطقه اسرائیل برای آغاز حملات خود علیه اسرائیل در هفته گذشته رو توضیح بده. او گفته پس از دهه‌ها اقدامات خصمانه مخفی از سوی جمهوری اسلامی و تهدید رهبرانش برای نابودی اسرائیل به این کشور هیچ گزینه دیگری نداده بود به جز جنگ. او نوشته این صرفاً لفظی نیست. ایران یک برنامه استراتژیک برای از بین بردن اسرائیل دارد که شامل اقدامات و برنامه‌ریزی‌های مشخصی برای دستیابی به این هدف هست. همین لحظه که با شما صحبت می‌کنم باز دوباره تصاویر دریافت شده. بیننده‌ای برای ما نوشته شرق تهران به شدت زیر بمباران است و تصاویری هم از انفجارهایی در چند نقطه تهران آمده. امیدوارم اگر این تصاویر رو می‌بینید در تهران هستید حس بی‌پناهی نکنید. مطمئن باشید هزاران هموطن شما به فکر شما هستند. اگر این تصاویر رو نگاه میکنید در حالی که در بیرون از پنجره خانه شما صدای انفجار شنیده میشه، در این استودیو هزاران کیلومتر دورتر از خاک ایران هر صدای انفجاری که از طریق تصاویر به دست ما میرسه قلب ما رو هم با شما منفجر میکنه. انقدر این لحظات عجیب هست که وقتی دیروز بعد از پایان پخش برنامه‌های زنده بعد از 11-12 ساعت من به دنیای عادی بازگشتم، هر صدایی حتی بسته شدن در هم باعث می شد که من از جای خودم بپرم. نمیتونم خودم رو جای شما بگذارم. من در منطقه جنگ زده زندگی کردم در کابل و میدونم هر انفجار چه حسی به آدم میده. بریم نگاه بکنیم به تصاویری که چند لحظه قبل از پشت باشگاه شاهنشاهی انقلاب به دست ما رسیده در شمال تهران. آنچه که تماشا میکنید انفجاری بود که پشت باشگاه زیبای شاهنشاهی در پارکوی تهران بالای سئول اتفاق افتاده بود. ساعت به وقت لندن 2:13 و به وقت تهران جنگ زده 4:43 هستش. تصاویری که نگاه میکنید لحظه به لحظه از تهران به دست ما میرسه. بدونید که اینجا هموطنانی دارید که به یاد شما هستن. لطف کنید تصاویر خودتون رو برای ما یادداشت بکنید. لحظاتی قبل خبر آمده که انفجارهای مهیبی در جای تهران اتفاق افتاده. اتفاقات امروز در ادامه اتفاقات و انفجارهایی هست که از ساعات اولیه بامداد در شمال و شرق تهران رخ داده. این تصاویر رو نگاه کنید. فاز 8 پردیس ساعت 2:30 نصف شب. پردیس امشب 26مه؟ 27 خرداد پردیس رو زدن. حالا کجاشو نمیدونم. وای خدا رحممون کنه. بازم منو میزنم. یا امام زمان. وای دارم میزنن همینجور. پردیسه این کجاه؟ بهمون خیلی دور نی.
نه تهران اینجا کجا پردیس این چیزه بود کجا به اون نزدیک الان. آقا اون روزی گفت چی؟ نه این طرف فناوری این ور بود، اصلی این ور رو زدن، الان اینجاست. دوره داره میزنه. دیدی گفتم حال کردی. صدا اولی اومد. یه چیزی تو زرن ترکوندن، نیا کن. یا اول پس روشن شد هوا. یا خدا وای دودو نگاه کن. وای 10 تا فکر کنم زد، 10 تا 15 تا زد. یه چیز عجیب زد. دودو نگاه کن. قارچی ها میبینی؟ وای هنوز صداش نیومده. قارچیه واقعا قارچیه. یا خدا چی زد؟ ابوالفضل این چیه؟ یا حسین چقدر نزدیک این کوه، چیه؟ چرا اینقدر بزرگه؟ آتیشو ببین. وای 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 اصلا همه جا روشن شد. این چرا اینقدر وای حاجی کجاییم؟ پاهم پارکیم. نگاه کن. بله کامران. این محلی کامران داداش سرخساره. کوچه همه جا روشن شده. زدن کیری. پارک پایین. بابا این محله حاجی، این تو محل خودمون سرخسار نیست. سرخساره این داداش. کوها رو نگاه. ما پشت کویی. سرخساره این داداش. پارک پلیس سرخسار. تمام خبرگزاری‌های حکومتی از دسترس خارج شدن. ایرنا، ایسنا، ایلنا، تمام منابع خبری مشخص نیست آیا به دلیل شرایط اینترنت هست و ارتباط شبکه سراسری اطلاعات رو در ایران قطع کردن با دنیا یا به هر حال اتفاقی رخ داده. به هر حال ما در این لحظات لحظه به لحظه گزارش‌هایی دریافت می‌کنیم پراکنده با وجود محدود بودن ارتباطات با ایران. من می‌خواستم از همه کسانی که می‌دونیم دسترسی دارن به استارلینک، به تجهیزات ماهواره‌ای، اینترنت ماهواره‌ای دعوت بکنم اگر که این برنامه رو تماشا می‌کنید لطفاً به ما بگید چه اتفاقی داره میفته. شماره گزارشگر رو کاش که همکاران من روی صفحه بگذارن. 0044 75 90 899
999. شما با استفاده از ستارلینک یا اینترنت ماهواره‌ای میتونید دست کم به ما بگید که در ایران چه میگذرد. میتونید از طریق واتساپ نوشتاری، تصویری یا صوتی برای ما پیغام بفرستید. احتمال اینکه اتصال شما به ماهواره به دلیل پارازیت هایی که ممکن است در هنگام جنگ استفاده بشه قطع و وصل بشه، در نتیجه صبوری بکنید اگر که از طریق اینترنت ماهواره‌ای وصل میشید. اجازه بدید که به اتفاقی که در شرق تهران افتاده در حکیمیه فکر میکنم و ساختمان صنایع دفاع مورد حمله قرار گرفته نگاه بکنیم. صنایع دفاع لویزون رو زدن. گفت آخرین ضربه رو محکم‌تر بزن، آخرین ضربه رو محکم‌تر بزن، اونی که میگی نمیخوام بزنم و بزن. چقدر حیرت آور. در پس زمینه این ویدیو ترانه سروش هیچکس اینجا تهرانه پخش میشد. اینجا تهران، هرچی میبینید اینجا تهران از آلبوم جنگل آسفالت. به هر حال از اون ترانه‌هایی هست، رپ‌هایی هست که برای همیشه ماندگار خواهد بود. لحظاتی قبل از همونطور که به شما گفتم از پشت باشگاه شاهنشاهی انقلاب در محله در واقع شمال خیابان سئول جنوب پارکوی یا بزرگراه چمران در تهران ما گزارش انفجار داشتیم. من میبینم که هموطنان دارن کمک میکنن به شناسایی محل‌هایی که این اتفاقات افتاده. کسی بهم نوشته بود که قرارگاه عمار و سارالله و همینطور فرماندهی مرکزی نیروی انتظامی در اون حوالی هست که درست میگن. من روی گوگل مپ هم دارم میبینم. به هر حال ما به صورت مستقل فعلا نمیتونیم تایید بکنیم که چه اتفاقی کجا افتاده. من دارم پیام‌هایی که شما میفرستید رو میبینم. کسی نوشته ما حالا جردنیم، احتمالاً سر نیایش پشت باشگاه شاهنشاهی انقلاب اتفاقی افتاده، صدا بسیار شدید بوده. گفتم خدمتتون. همینطور یک هموطن برای ما نوشته حملات امروز حتی از روز یک شنبه هم سنگین‌تر، سمت پشت کوههای شرق و لویزان رو وحشتناک زدن. اجازه بدید که اینها همه در حالی که علی خامنه‌ای گفت زندگی در حالت عادی در تهران در جریان هست. ساعت 3:55 به وقت تهران هم خبر آمد که لویزان رو مورد هدف قرار دادن. البته ما تصویر دیگری از لویزان داشتیم. من دارم سعی می‌کنم انرژیم رو برگردونم و با هم نگاه بکنیم. امیرعلی یک کار بسیار جالب کرده. کاری که کرده این هستش که تصویر امروز خامنه‌ای رو، همکارم امیرعلی خراسانی، گذاشته در کنار 23 خرداد وقتی اولین بار خامنه‌ای بعد از حمله اسرائیل ظاهر شد و فکر میکنم در کنار تصویر دیگری پیش از آن که سر قبر خمینی صحبت کرد و برای دنیا شاخوشانه کشید. مقایسه بفرمایید. در حال آماده شدن هستش. داریم آمادهش میکنیم که برای شما پخشش بکنیم. یک بار دیگه هم گزارش اومده که در پارک سرخ حصار معروف به خجیر در شرق تهران هم انفجار مهیبی رخ داده. این رو براتون بگم، شاید جاش نباشه ولی میگم، داریم حرف میزنیم و برنامه خبری هست، منتها خبر فوری زمان نداره و من باید تعریف بکنم هر آنچه که میدانم رو. پارک خجیر آخرین جایی بود که شهبانو و شاه پیش از خروج از ایران برای ملاقات با نزدیکان به هر حال اونجا رفته بودم. فکر می‌کنم 24 ساعت پیش. فکر نمیدونستم که اصلا پارک شده این محل. در دزاشیب هم ظاهراً گزارش آمده که دست کم 3-4 بار رو 3-4 نقطه رو مورد هدف قرار دادن. تصویری نگاه بکنیم از بزرگراه نوبنیاد تهران که لحظاتی قبل مورد حمله قرار گرفته. بله، تصویری که قرار هست ببینیم از بزرگراه نوبنیاد. از مهرشهر زیبا، از فرودگاه پیام، یک فرودگاه قدیمی هست نظامی، هم این انفجار گزارش شده.
تصاویری که می‌بینید از فرودگاه پیام در مهرشهر کرج به دست ما رسیده. مهرشهر در حومه کرج، این فرودگاه بسیار نزدیک بهش از فرودگاه پیام مصرف نظامی داشته و از جمله هواپیمای حامل ماموران رسوایی ایران کنترا در واقع اونجا نشسته بودند برای مذاکره در میانه جنگ ایران و عراق در دهه 60. فرودگاه پیام انفجاری درش صورت گرفته. فرودگاه نظامی هست که مصارف نظامی داره. ما میدونیم که از این فرودگاه استفاده می‌کرده سپاه پاسداران جمهوری اسلامی. لحظه به لحظه پیام به دست ما میرسه. از پشت بام منزل هموطنی برای ما فیلمی فرستاده. من از همکارانم میخوام از منطقه تجریش تهران این فیلم رو فرستادن و گفتن از سمت صدا و سیما همچنان دود بلند میشه. به هر حال ما لحظه به لحظه گزارش‌هایی رو داریم از جای جای ایران میگیریم. دقایقی بعد از آن که علی خامنه‌ای پیام ضبط شدهش منتشر شد، یک نکته بسیار قابل توجه تلاش خامنه‌ای بود برای اینکه اشاره بکنیم به اتفاقات روز، شاید برای اینکه ثابت بکنیم که این پیام زنده و تازه هستش. زنده که نبود، تازه هستش. او اشاره کرد به اظهارات روز گذشته دونالد ترامپ و از جمله اشاره کرد به اینکه دونالد ترامپ گفته که خامنه‌ای و جمهوری اسلامی باید تسلیم بشود. او اشاره کرد به آن هدف قرار گرفتن صدا و سیمای حکومت و از سحر امامی تقدیر کرد. از سرای تهران پارس هم من گزارش انفجار دارم دریافت میکنم. کاش که یک نگاه دیگه اگر آماده هست بندازیم به شبکه خبر تلویزیون ایران، ببینیم که چی دارن پخش میکنن اینها. شبکه خبر تلویزیون ایران، ببینیم که چه داره پخش میشه. شبکه خبر تلویزیون ایران. بله، اسماعیل بقایی رو داریم میبینیم، سخنگوی وزارت خارجه حکومت اسلامی. بشنویم ببینیم چی میگه. خواهند کرد که آیا پدران ما، اجداد ما در اون زمان که باید می ایستادند با قوت در مقابل یک خصم غدار، آیا درست عمل کردند یا نه؟ و ما انشاءالله که در پیشگاه تاریخ روسفید خواهیم بود انشاءالله. و نکته دیگری که من میخوام جمع‌بندی فرمایشات جناب عالی هم باشه، بحث جنگ تحمیلی و صلح تحمیلی و هر گونه تحمیلی هستش. باز دوباره خیلی حیرت آور واقعا. کشور در آستانه سقوط، حکومتی در آستانه سقوط، خامنه‌ای جمله گفت، دوباره اینها غرغره میکنن جنگ تحمیلی نه، صلح تحمیلی هم نه. بقیه‌شو بشنویم. امور خارجه با توجه به اینکه هر کدوم از این واژگان در حوزه بین‌المللی صاحب یک تعریف خاص و مشخصی است. اینها که صحبت از اجداد ما میکنن در طول روزهای گذشته از اساطیر ایرانی مثل آرش کمانگیر استفاده کردن در سطح شهر، سریع تند به قول مردشون رئیسی. بله، تیر آرش ها شکافت آسمان شروع کردن بلا فاصله. یک آژیر در شهر نصب نکردن که هشدار حمله هوایی بده. برگردیم به تلویزیون حکومت. اسماعیل بقایی سخنگوی وزارت خارجه حکومت اسلامی رو می‌بینید. بله، در حالی که مملکت زیر آتش هست، سخنگوی وزارت خارجه حکومت اسلامی از اجداد صحبت میکنه و از جنگ ایران و عراق و شهدای مدافع حرم. اما پیامی که امروز خامنه‌ای منتشر کرد پیام عجیبی بود. کیفیت ضبطش بسیار نامناسب بود، همونطور که دیدید صدای مناسبی نداشت. به نظر می رسید که خامنه‌ای همون جایی نشسته که بلافاصله بعد از جنگ با اسرائیل پیامش پخش شد، اما کیفیت صدای پیام امروز مناسب نبود. من دوست دارم این پیام ها رو با هم مقایسه بکنیم و مقایسه بکنیم با عکسش رو در واقع مقایسه بکنیم. ویدیوی مقایسه هست، نگاه بکنیم ببینیم که این دو چه تفاوتی با هم میکنن. بله، تصاویری که میبینید یکی 24 خرداد هفته قبل و یکی هم امروز. تصویر 24 خرداد رو مقایسه بکنید امروز همه چیز به هر حال بسیار سعی میکنیم ببینیم که آیا پشت زمینه خامنه‌ای که امروز استفاده شده آیا همان است. رنگ نور فرق میکنه، صدا درست نبوده، چهره برافروخته خامنه‌ای به هر حال جالب هست. کاش که انگشترش رو هم نگاه میکردیم. میدونین که ایشون عادت دارن حسشون که عوض میشه انگشتراشون هم عوض میشه. تصویر دیگری به دست ما رسیده از انفجارهایی که در نقاط مختلف تهران گزارش شده. من به شما گفتم از حکیمیه تهران، از تهران پارس، از لویزان، از خیابان جردن، از شمال تهران خیابان مژده، همینطور از شهران ما گزارش انفجار داشتیم. از جای جای تهران امروز گزارش انفجار داشتیم. تصاویری هم از دریافت کردیم از تهران پارس. از نارمک تهران ما گزارش تصویری داشتیم.
امکان راستی آزمایی نداریم. ما به هر حال تصاویر تا میرسه ما به شما ارائه میکنیم. از شما میخواستم بله من دلم میخواد بعد از اینکه تصویری رو مشاهده کردیم بریم به یک فیلم مستند نگاه بکنیم به یاد آیلار حقی، خانه دوست کجاست، که در سال 1401 حدس بزنید کی کشتتش. همینا کشتنش. به هر حال این برنامه نیم ساعت ادامه خواهد داشت. از شهر قدس هم همین حالا دوباره من پیامی گرفتم از انفجار. نگاه بکنید به تصویری که از تهران پارس به دست ما رسیده. من همینجا از شما خداحافظی میکنم. در ساعت 5 بعد از ظهر به وقت تهران سالم باشید. به امید دیدار. نارمک ساعتی چه پشت کوه فکر کنم خوجیر یا همون پارچین باشه. خیلی سنگین دارن میزنن. توجه! این برنامه شامل صحنه‌هایی است که ممکن است برای همه مناسب نباشد.